بچه‌ها خیلی ریلکس باشون. اتفاق یعنی دیدی اصلا پادکست رو؟ آره با همش دیدم تقریبا. دمت گرم. آره دیگه خیلی ریلکسیم دیگه. خب اومدم بهت مسیج بزنم، اومدم ببینم شماره واتساپ تو دارم، دیدم شماره واتساپ تو ندارم، رفتم تلگرام زدم علیرضا اسکندری، دیدم یه هیستوری چت قبلیمون اومد، ولی البته دیگه تلگرام اکتیو نبودی به خاطر اینکه زده بود last seen a month ago. بعد اومدم هیستوری چت هاش هم نگاه می‌کردم، دیدم هیستوری چت اینطوری بود که علیرضا آقا این بوقچه کنسلیاش خیلی بالاست، داره کنسلی ریحون هم میبره بالا، تو رو خدا یه فکری بکن. بعد تو زدی آقا اینجا یه مشکلی پیش اومده داریم حل می‌کنیم، چون همیشه اصلا یکی از متریک هایی که ما داشتیم کنسلیشن بود دیگه. و خب خیلی هم تقصیر ما که نبود، شما داشتین کنسل می‌کردین اوردرها رو، بعد اوردرهای ما میرفت کنسلی، بعد میرفتیم جلسه سرمایه‌گذاری میگفتیم چرا اوردرهای ما کنسلش زیاده. دقیقاً. ولی من و علیرضا هم دیگه از سر بوقچه میشناسیم دیگه، یکم عقب‌تر از آواتک و اینا فکر. از آواتک. آره. یعنی موقعی که با هم کار کردیم سر بوقچه بود. آره. بوقچه خیلی بیزنس باحالی بود. البته از همون روز اول برای همه همیشه فکر کنم سوال بود، یعنی آیا یه همچین بیزینسی میتونه ساستینبل باشه یا نه، که تو فقط دلیوری نون بکنی. میتونه یه همچین چیزی ساستینبل باشه یا نه. یعنی من فکر از همون روز اول که شروع کردیم منتظر بودیم ببینیم تا کی این دوام میاره و نمیدونم حالا آخر عاقبتش چی شد. ولی من داشتم لینکدین تو نگاه میکردم، من بعد ریحون الان ترایبم، تو بعد بوقچه دیدم 50 تا جای دیگه هم بودی. بله. خب چه خبر، چی شد از اون موقع تا الان؟ خیلی اتفاق افتاد سهیل. خود بوقچه که خیلی قصه مفصلی داشت. من میتونم یکم از عقب‌ترش بگم، آشناییمون هم یکم شاید مرتبط باشه به اون. من از دبیرستان اینم یکم بده عقب. خوبه اینجا. آره. من از دبیرستان یکم این سیستم کاری اینطوری بود که خلاف جهت همه پارو بزنم و این داستانا. بعد به جای عربی رفتم شروع کردم چیز خوندن، برنامه‌نویسی خوندن. عربی؟ آره. چرا عربی حالا؟ عربی بعدم میومد. بعد اتفاقی فهمیدم. آخه منم داستانم همون بود. منم عربی زدم کرد، یعنی اگه عربی نبود شاید من جای کلا هستم نبودم. درس ادامه میدادم. آره خلاص عربیه من انداخت جاده خاکی. در واقع اینطوری شد که معلممون سال اول بود، با این کتابای برنامه‌نویسی مشکل داشتیم، خطور بود و اینا. این مال آقای جعفر نژاد قومی اگه یاد باشه، سی و سی پلاس پلاس و اینا درس میداد، یعنی کتاب مینوشت. بعد خیلی معروف بود اون موقع، سال مثلا 90 89 اینا. من این سال اول با ما بود، سال دوم سوم چهارم نبود. ما رفتیم دوم اومد دوم، رفتیم سوم اومد سوم، تا پیش دانشگاهی هم خلاص با ما بود و اینا. میومد تو کلاس من نگاه میکنم میگفت برو بیرون. من کل اون بازه زمانی خلاصه با این بنده خدا درگیر بودم و اینا. به جای برنامه‌نویسی به جای اون عربی 9 تا زبون یاد گرفتم. حالا 9 تا زبون که اون موقع خیلی زبون مطرح بود، الان دیگه نیست تقریبا اون شکلی که اون موقع دوره من بود. یه پروژه‌ای داشتم به اسم آواسنج. جشنواره خوارزمی و المپیاد اون موقع سوگلی‌های مدرسه توی این دوتا میچرخیدن. مدرسه ما خب ساپورت می‌کرد این داستانا. من جز اون دسته بودم که خیلی المپیاد بیس نبودم، رفتم شروع کردم به سمت خوارزمی و جشنواره خوارزمی و اینا کار کردن با یکی از دوستام که موسیقی کار میکرد. ما با هم دیگه یه پروژه‌ای آوردیم بالا به اسم آواسنج و اون داستان آشنایی من با محسنم از طریق تد و این داستانا از طریق همین آواسنج بود. من اون موقعی که توی تدکس تهران صحبت کردم فکر کنم 16 سالم بود و دبیرستانی بودم. این پروژه اینطوری بود که استاد موسیقی رو شبیه سازی میکرد، سیگنال پروسسینگ انجام میداد و تو میشستی جلوش مثلا تار و ستار میزدی، این دو تا ساز ایرانی که حالا خیلی هم سخته نسبت به پیانو و گیتار و سازهای خارجی، این دونه دونه اینا رو تطبیق میداد و میگفت بهت که چی رو درست زدی چی رو غلط زدی و بعد چی کار کنی. ماهیتاً چی بود؟ اینطوری بود که مثلا تو میشستی جلوی این انقدر تمرین میکردی شبیه مثلا استاد حسین علیزاده میشدی، شبیه مثلا لطفی میشدی، شبیه هر کس دیگه میشدی، چون هی بهت میگفت کجا این کار خود استادم نمیتونست بکنه. الان ولی از این سافرات خیلی زیاده، نمیدونم مال زمانی که احتمالاً اینا نبود، یعنی ایده اورجینال بود. آره پنجره پشت من اوور اکسپوز کلا، حالا بعد ستینگ های اونا رو بگیرم، ولی احتمالاً اگه من حالا تاریک در اومدم دیگه ببخشید بچه‌ها ولی سعی می‌کنم تو ادیت روشنش کنم. آره خلاصه راجع به آواسنج داشتیم میگفتی. آره خیلی چیز باحالی بود. این مال قبل از همه بوقچه و این داستاناست. آره خیلی قبل‌تر، مال دبیرستانه. من با این مقام خوارزمی آوردم و اینا، رفتم دانشگاه تهران بدون کنکور و
شدم دانشجوی نرم افزار دانشگاه تهران. بدون کنکور رفتی دانشگاه؟ آره. ولی کنکور دادم بالاخره. کنکور دادم، عربی هم توش بالا زدم. ولی رفتم دانشگاه شریف و من میرفتم سر کلاسای شریف میشستم دوره دبیرستان. از محیط و بچه‌هاش خیلی خوشم نمیومد، تایپ من نبودن. امیر کبیر هم همینطور، یه چند باری رفته بودم و اینا. من سر کلاسای پردازش سیگنال ارشد برق میرفتم وقت کارم و خیلی دیوونه اون بازی اون ور بودم. یه خیلی حالت نردی داشتم اون موقع که این اتفاق داشت میافتاد تو دبیرستان. بعد خیلی هم عاشق اون کاری بودم داشتم انجام میدادم. این برنامه‌نویسی من دیوونه کرده بود. قشنگ یه جنس خالقیتی با خودش داشت که من قشنگ کل زندگیم دنبالش بودم انگار. اون موقع هم خیلی زندگی نکرده بودم، مثلا کل زندگی میشد کلا. خیلی کار قفلی جالبیه. اگه یاد باشه بچگی که تا صبح میتونی بیدار، تو با کدوم کار دیگه میشه یه جورایی اینطوری؟ حالا نه که اصلا بقیه کارهایی همچین خاصیتی ندارن و تو نجارم باشی تا صبح میتونی بشینی با کارت حال بکنی، ولی یه اکسپرشن خاصی داشت، یه فلوی مثلا منظورت درسته. من 2 تا کار قبل از این کردم. من دیوونه کار کردن بودم. بعد بابام همیشه میگفت تو 20 شو برو تابستون هر کاری خواستی بکن. بعد من این 20 شدنه 3 سال من انیمیشن 3D کار کردم، 2 سالم شاگرد نجاری بودم تو 5 سال قبلیش. یعنی از مثلا فکر کنم 5م دبستان به بعد من هر تابستون کار کردم. هی مغازه و من مغازه صحافی هم کار کردم. 20 هم شدم دیگه. یعنی اون 20 رو دادم به بابام، تابستون اجازه گرفتم برای کار کردن. به نظرم چیزی که بین این 3 تا حداقل تا اینجاش که دارم میگم مشترک خالق بودنه. یعنی چه اون چوبه، چه اون متریال 3D که تو باش میتونی دستکاری کنی، از توش مثلا یه صورت در بیاری، یه میکروفون در بیاری، یه میز در بیاری، چه اون برنامه نویسی ابزارهای خیلی کم و ساده‌ای داره. یعنی اره و نمیدونم چوب و میخ و مثلا چکش و اینا برای همه نجارای دنیا یکیه. تو مجبوری خالق باشی. فیدبکش هم فکر کنم بالاست. یعنی تو تون هی کنسول لاگ بگیری ارور ببینی، هی یه چیزو عوض کنی هی نگاه کنی، هی عوض کنی هی نگاه کنی، هی ارور میخوری هی ارور. یعنی این باعث انگیج شدن میشه. یعنی یکی از قوانین گیمیفیکیشن هم اینه که تو باید خیلی سریع فیدبک سیستم داشته باشی دیگه. یعنی تو مثلا تو یه گیمی هم که میخوای انجام بدی اینه که تو سریع کاری میکنی، سریع اتفاق میفته، دوباره سریع عوض کنی، دوباره بعد یه کاری بکنی. من فکر کنم یکی از المنت های برنامه‌نویسی مثلا بقیه کارا تو نمیتونی قفلی آخه 10 ساعت بشینی. میدونی؟ ولی من فکر کنم این حالت برنامه نویسی به خاطر این داستان فیدبک لوپ سریع که داره، هی لاگ بگیری، هی ارور رو ببینی، هی ارور رو واسه دوری ارور دیگه ببینی، دوری یه کار دیگه بکنی، دوری یه کاری بکنی، عین بازی میمونه. دقیقاً. یعنی که المنت فیدبک فکر کنم باعث انگیج شدنش میشه که بقیه کارا این مثلا تو بخوای حالا میز بسازی تا بخوای ببینی میز چجوری شده و قشنگ شده، حالا میتونی بزنی تا نگاش بکنی اینا، ولی فکر کنم مال برنامه‌نویسی یکم سریع‌تره. آره. هورمونش هم فرق میکنه. مثلا کسی که درگیر فوتبال میشه با یه هورمون دیگه درگیره به نظر من. من اسم هورمون میذارم واسه اینکه ساده‌تر فکر کنم بهش. اینجا خیلی مسئله چیزه، مشکل حل کردن، یعنی یه متد انگار حل کردن یه مشکله که خیلی قشنگه. مثلا تو باید بشینی تمومش کنی، بعد پاشی، بعد اونجا تازه به اون ریوارد داده میشه، میدونی؟ تا وسطش هم بلنشی هیچ اتفاقی نیفتاده، یعنی انگار هیچ کاری نکرد. و این ماجرای خلاصه برنامه‌نویسی بود و من اینطوری اومدم جلو، رفتم دانشگاه تهران که حالا قصهش خیلی مفصله اون تو چه اتفاقی. تو بس با برنامه‌نویسی شروع کردی؟ بله. پس چرا کریتیو دایرکتوری؟ جالب ترانزیشنش عوض شد. من سوم یه مسابقه شرکت کردم، سوم دبیرستان بودم، به مسابقه دانشجویی شرکت کردم. توی دانشگاه شریف بود. اسپانسر اون مسابقه، فکر نمی‌کنم مثلا به ما بگن بیاین. اسپانسر اون مسابقه راهنما بود. اسم مسابقه هم فکر کنم آی پلاس بود اگه اشتباه نکنم. آره. قبل از اصلا خوارزمی و این داستانای خوارزمی و اینا بود. دوره‌ای بود که تازه مجموعه‌های خارجی داشتن میومدن تو ایران و مثلا اولین مثلا تازه اتفاقای سرمایه‌گذاری داشت میافتاد. نشون بهشون که راهنما تازه مثلا روی کافه بازار اومده بود، اینوست کرده بود، بعد همش بحثش بود، مبلغش رو مثلا آدما میگفتن. اتفاقات این شکلی. آشنایی من با مجموعه راهنما از اونجا اتفاق افتاد. ما تو مسابقه اول شدیم با اینکه تنها تیم دانش آموزی بودیم. هم جایزش خیلی جایزه قشنگ و جذابی بود. کلی از هزینه‌هایی که ما روی خانواده و اینا گذاشته بودیم در واقع کاور کرد و برداشت. هم آشنایی من با آقای وحوشی خیلی خیلی اونجا جرقش خورد و خیلی ایشون پیگیری کرد که ما این ارتباط حفظ بشه برامون تو اون 2-3 سالی که من درگیر مدرسه و این داستانا بودم.
و من پنجشنبه کنکور دادم، شنبه صبح استخدام راهنما شدم. استخدام راهنما اون موقع راهنما به عنوان یه وی سی بود یا نه؟ نه اون موقع هنوز وی سی به عنوان وی سی کار نمی‌کرد، سرمایه گذاری می‌کردن ولی وی سی نداشتن. حداقل اون چیزی که من یادم هست از دوره مثلا 18 سالگی میاد. آدمایی که اون موقع بودن، من مدیرم شد آقای مسکین، مهدی مسکین که میشناسیش فکر کنم. نه. مامانپز بعد الانم که روم ویو و فرید خواهشی، نمیدونم آدمای خیلی عجیب غریب و تالنتد مثلا پیدا شده توسط همین آقای وحوشی اون موقع، ولی هنوز انترپرنورشیپی رو نداشتن به این شکلی که داری میگی. نه خیلی خیلی تالنت اون موقع خیلی اون موقع آن دیسکاور تالنت بودن، یعنی آره خیلی به دانشگاه ربط داشت اگه یاد باشه، مثلا هم گفتن آدم شریفیه، آدم فلانیه. و من رفتم بین اینا، من عاشق برنامه‌نویسی بودم. اولین مدیر من آقای مسکین گفتش که بشین اینجا کد ننویس. من گفتم یعنی چی کد ننویسم، بشینم اینجا چیکار کنم و اینا، من دیوونه این کارم. گفت حالا بشین تا ببینیم چی میشه. بعد یه سری آرتیکل اینا هی به من میداد، من شروع کردم به زور اینا رو خوندن. انگلیسی من موقع خیلی خوب نبود، زورکی من شدم پروداکت منیجر. یه اپی اون موقع داشتیم به اسم هدفون اگه یاد باشه. در واقع ما یه سیستمی داشتیم اسم بیپتونز که خب داشت ترک میفروخت و اینا، ترک های قانونی موسیقی ایرانی میفروخت و خیلی هم قوی بود. سالیان سالم روش سرمایه گذاری شده بود. با ناشرین موسیقی قرارداد داشتیم و این داستانا. هدفون رو می‌خواستیم بزنیم که یه سابسکریپشن، من لوگوش هم خیلی دوست داشتم که اون ه با سیما بود و قرار بشه اسپاتیفای ایران و نزدیک هم بود که بشه. فکر نمی کنم میشد. بیپتیونز رو نمیگم، من اصلا قبل از اینکه وارد این دنیای بازی بشم من اصلا با موزیک شروع شد. یعنی حالا دارم راجع به 1998 حرف میزنم. 1998 گوگل 98 اومده. ببین مثلا حالا من دارم جو میدم ولی مثلا بگو 99 2000، چون تازه واقعا ببین آخه ما وقتی اینقدر دارم میرم عقب میگم 98 گوگل بود، تازه اومده بود، به خاطر اینکه ما اون موقع یه شبکه‌ای بود بی بی اس تک اسپیس بود، با هایپر ترمینال تو وصل می‌شدی، اصلا یعنی عکس اسکی بود و بعد هی با تکست میرفتی کار می‌کردی. بعد مثلا اون موقع آهنگای سروش هیچکس و نمیدونم اینا همه توی این لایبرری های این شبکه‌ها بود. هنوز وب به اون حالت براوزر که تو ویژوال بری توش نبود و آهنگا رو اونجا می‌ذاشتن همه. بعد تا اینترنت اومد و یکم وب بیس شد و یکم داشت مودما رو بعد می‌رفتی جدا می‌خریدی، بعد می‌رفتی مودم 56 که جدا بعد می‌رفتی پایتخت می‌خریدی اگه خیلی پیگیر بازی بودی. مثلا ما اون موقع شروع کردیم هم چیزی زدیم. حالا نمیخوام حرفتو قطع بکنم ولی این داستان موزیک و مدلش و نمیدونم این داستانا اینا رو میتونیم راجعش بعدش یکم به صحبت بکنیم که چرا فکر می‌کنیم نمیتونست بشه. خیلی بازار سختیه. یعنی به نظر من بیزنسی که توش پول نیاد خیلی سخته بزرگ کردن. حالا من یه خبری شنیدم، نمیدونم میدونی یا نه، یا نمیدونم مثلا خبر به اصطلاح کانفیدنشیالیه یا نه، ولی گوشیم من نگاه، ولی من دو سه تا گوشی میبینم تو تصویر ولی هیچ کدوم مال ما نیست انگار. داشتی وسط پارتی هستم بزن. یه خبر کانفیدنشال طوری که من شنیدم، نمیدونم کانفیدنشال یا نه ولی شنیدم که راهنما رادیو جوان خریده، لیبلش رو نه ولی سایتش رو، اپش رو در حقیقت. اینو من نمیدونم، یعنی فکر کنم ولی میک سنس میکنه دیگه. بیپ تیونز پیگیر این قضیه بودن، هدفون بیپ تیونز. اگه این اتفاق بیفته که خیلی اتفاق باحال و جذابی و اینا، ولی ماهیتاً اون ماهیت حقوقی که اینجا میتونه کار بکنه فکر نمیکنم خیلی علاقه من باشه به اون. نمیشه اصلا نمیتونم بکنه. اصلا موزیکو تو نمیتونی تو ایران داشته باشی. یادم یه اپ خارجی زده بودم به اسم شافل، نمیدونم اون چه اتفاقی افتاد ازش. موزیکو تو ایران نمیتونی داشته باشی، مثل اینکه صنعت پورنو تو ایران داشته باشی، نمیشه. از اون قضیه رد شدیم. من اولین تجربه‌ام بود. یه چیزی که اونجا اتفاق افتاد این بود که من سنم بین بچه‌ها خیلی مشخص نبود. آدمایی که اون کار می‌کردن دور و بر ما خیلی همه سنای بالاتری داشتن از من. بعد مثلا یک سال اینا هم طول کشید تا همه فهمیدن که من مثلا سنم چقدر و اینا، به خاطر اون ماهیت مدیریتی. کوچیکی ولی فکر کنم چقدر اون موقع یا الان؟ نه الان کلا یعنی دیگه نسبت به ما فکر کنم مثلا تو 74 دیدی اصلا. اوف خب شما چندی بودین؟ 66 هم من. نمیاد به تو ان نمیاد بهم یعنی یعنی خوب موندی. یعنی پیرم، پس 66 یعنی پیر که نه در 60 که هیچ وقت پیر نبود. نه راست شما باید این 80 ها رو ببینین تا معنی پیر رو متوجه بشین.
من باشون کار میکنم واقعا ترسناکن، حس پیری میدن به آدم. 70 خیلی به 60 حس پیری نمیدن، ولی این جدیدا به واقعا به بزرگتر از خودشون حس پیری میدن. به سن نیست داداش، واقعا به سن نیست. یعنی من بهت میگم من رفتم مکزیک، فکر خیلی حالم بد بود، اینجوری دیگه پا میشدم اصلا باید 5 تا سیلی میزدم تو سر خودم تا چشه باز شه و خسته بودم و 2 ساعت کار میکردم میافتادم و تا رفتم آفتاب خورد بهم و هوای خوب و دریا، فهمیدم که آقا مشکل من نیست، من خیلی خوبم، خیلی هم فرشم، الان میتونم تا صبح برات بودم. جای داشت اذیتمون میکرد و داره میکنه. ولی به اینجا داشتیم میگفتیم که کسی نمیدونه سنت چقدره. آره کوچولی بودی. بعد که سنم مشخص شد تو سایت راهنما نوشته بودن کودک کار، این لیبل منو خیلی باحال بود. و این لیبل کوچیک‌تر ولی مثلا یکم جلوتر از بقیه بودن، این همیشه از بدو زندگی با من بوده. جلوتر نبوده همیشه، میدونی همیشه انگار متفاوت بوده بهتر بگم، چون خیلی از کارهایی که من کردم منجر به مثلا موفقیت به عنوان مثلا تایتل موفقیت نشده. مثلا این بوکچه که اولش هم صحبتشو کردیم. من یه جایی تصمیم گرفتم از هدفون بیام بیرون. چند سالت یعنی بود که وارد بازار کار شدی؟ این کار دقیقاً 18 سالم. اوکی. یعنی پی ام شدنم 18 سالگی بود. و خودم رو خفه کردم واقعا. من تازه اون موقع رفتم کانادا. او ولی منم همون موقع شروع کردم. منم خیلی زود تو بازی بودم. من از موقعی که یادمه تو بازی بودم، اینجوری فکر میکنم. من بیشتر روحیاتم درک شد تا مثلا تخصص و مهارتم. یعنی واقعا روحیات من بیشتر به سمت مثلا پروداکت منیجری و کلا منیجری بود. مخصوصا دانشگاه تهران به من یه اکتشاف داد. یعنی من دیوونه یه چیزی شده بودم که بهش تعلق نداشتم. رفتم اونجا فهمیدم که اصلا اون چیزی که من خودم باش خفه کردم به اسم برنامه‌نویسی اون چیزی نیست که من میخوام تا آخر عمر انجامش بدم. و من قرار نیست اون آدم نرده باشم که بشینه خودش رو خفه کنه چند ساعت، یا من چیزای دیگه اصلا علاقه دارم. من عاشق آدمام، دوستم باشون حرف بزنم، دوستم باشون کار بکنم، دوستم باشون مثلا کامیونیتی بسازم. اون کسی که مثلا چه روزنامه دیواری مدرسه رو کوردینیت میکنه همون کسیه که داره فلان جا مثلا فلان مسافرت رو کوردینیت میکنه، همون کسی هم هست که پتانسیلی میتونه یه اپ رو مثلا کوردینیت بکنه. پس خودتو، چون این خیلی موضوع مهمیه وقتی راجع به مدیریت و منیجمنت صحبت میکنی، پس تو پیپلز گای، یعنی آدمی که دوست داری با بقیه سر کله بزنی. خیلی زیاد. و این چیزی که من سهیل علوی شخصا دوزاریم هنوز نیافتاده که آقا تو اگه میخوای دست از کارت بکشی، یعنی میخوای این کار نکنی، پس باید با آدما سر کله بزنی و اون اسکیل رو باید اکوار بکنی. و من هنوز خودم یه مقدار اینجا آقا من هنوز ولی میخوام بازی کنم، من نمیخوام بیرون زمین کوچ باشم، من میخوام تو باش. آره میخوام یعنی شوت بزنم. من الان یه اتفاقا چالشی که باش درگیرم اینه که من اینجا فکر میکردم که این کسی که داره کار انجام میده منم و با بقیه کاری ندارم. بعد یه جایی این حس مدیریت اومد بالا و حتی بالاتر از این قرار گرفت، ولی اینم اینجا بود. یعنی من خودم بازی میکردم. اگه مثلا بوکچه‌ای بود، سایت بوکچه رو من زده بودم، بقیه کارشو بقیه کرده بودن. مثلا با پیکش من کار نداشتم، ولی من اینجا بودم بالاخره. الان چالنجی که من دارم اینه که اینو صفر کنم، واسه اینکه واقعا من نمیتونم کاری بکنم دیگه. یعنی نه هیچ چیزی بلدم، نه کاری باید بکنم و دست به هر کاری هم میذارم خراب میشه بیشتر از اینکه این واقعا سخت ترین کار زندگی من در حال حاضر که درگیرشم. میرسیم جلوتر بهت میگم که چیه و چه شکلیه، به خاطر اینکه من به نظر خودم تو کار خیلی غلیظم. و اصلا میگن کلا تو وقتی توی لول مدیریتی حالا فاوندری هستی، تو دیگه محصول رو نمیسازی، تو تیمی رو میسازی که محصول رو میسازه. دقیقاً. غلظت خیلی پررنگه برای من. یعنی دیدی مثلا من بر تو اتفاق افتاده یا نه، توی جمعی ببینی که یه نتیجه اتفاق افتاده، بعد بگن خب سهیل چون اینطوری مثلا تو مثلا بگی چرا این اتفاق افتاده، بگن که خب اگه تو هم بودی مثلا ما بدون اینکه به تو بگیم هم اگه بهت میگفتیم احتمالاً تو همینو میگفتی. یعنی بدون اینکه تو تصمیم گیری کرده باشی انگار به جا تصمیم گرفتن. یه حس غلظت زیادی وجود داره که به نظرم برای اینکه دوباره آدم یاد بگیره باید فراموش کنه. این فراموش کردن خیلی کار سختیه. بهش میگن the curse of knowledge. آندرن کردن و وحشتناکه. اصلا چه میدونم الان به من بگن
بیا میخوام بفرستیمت فضا، بیا برو مثلا از اول ببین نجوم چی و اینا، این احتمالاً آسان‌تر از اینه که الان من بگن این روشی که داری استفاده می‌کنی برای مثلا مصاحبه استخدام اشتباهه. فلسفه سربازی هم همینه. سربازی هم قرار از بیخ ببرن شخصیت تو از اول خراب بکنن، دوباره از صفر بسازن میه بالا. من سربازی هم رفتم و خیلی قصه قشنگی داره. بیام جلوتر تونتر؟ نه من فکر کنم با تو خیلی بشنم صحبت کنم. خب اوکی. من دوست دارم حرف بزنم و خیلی لذت بخشه برام دوباره مرور کردنش. و هر جاش که نیاز بود بازترشه بهم بگو. اومدم شدم پروداکت منیجر، با سری تیم و اینا شروع کردم کار کردن. راهنما هی داشت بزرگتر میشد، ساختمونش عوض شد. تیم ما رفت توی اون ساختمون جدید چهارباغ و دامنه ارتباط هم با آدما هم هی داشت زیاد میشد. آدمای زیادتری رو میشناختم. بعد تیم‌ها اینطوری بود که توی ساختمون فلت تو چند طبقه، مثلا تیم ما بود پشت سر ما تلویزیون میشست، پشت سر ما جملک میشست، پشت سر ما فلان تیم میشست. بعد این بچه‌ها با هم دیگه مثلا پلی استیشن بازی میکردن، غذا میخوردن و اینا. یه کامیونیتی عجیب غریبی بین ما شکل گرفته بود که همه با هم کمک میکردن به هم و خیلی دوستای خوبی بودن و فارغ از تکنولوژی و نمیدونم زبون برنامه‌نویسی و این چیزا، آدما اونجا خیلی همه انگار داشتن برای یه ماهیت استارتاپی یا مثلا ماهیت تکنولوژی ایران انگار می‌جنگیدن همه. این هنوز قبل از بولد شدن اون داستانه، یعنی اگه بخوایم مثلا آواتک و یه نقطه عطفی توی جو شرایط استارتاپ اکوسیستم بنویسیم، اینا همه قبلشه. نه اینا یک سال بعد از شروعشه. یعنی اینا مثلا هدفون و اینا که تو داری میگی همه بعد از 2014 94 اینا که دارم میگم. اوکی پس خیلی هم قدیم نیست. نه نیست. 94 بعدش 95 و 96 و 97 اون دوره‌ای بود پس که همش داریم همیشه راجع به یه بازه زمانی صحبت می‌کنیم. همون بازه‌ای که پول اومد، بازه‌ای که پس انگار قبل از اون هیستوری ما نداشتیم تو ایران اصلا از داستان استارتاپ. یعنی از همون قبل 94 95 چی نبوده. آخه هیچی نبود، اصلا اینترنت نبود. ولی خب کافه بازار اینا مگه نبودن؟ خیلی کوچیک بودن. یعنی پنتریشن اینترنت هم خیلی پایینه. بعد تکنولوژی اصلا جای دیگه ای معطوف بود. یاد باشه مثلا کافینت و نمیدونم اینا تکنولوژی کارت اینترنت و نمیدونم. بعد تفریح آدم هم چیز دیگه. اینترنت پرسرعت هم باید با کارت ملی و نمیدونم کارت شرکت اینو اونو این باید میگرفت. اصلا غیر قانونی انگار بود. یه حالتی داشت مثلا وقتی می‌خریدی انگار ماهواره بود اینترنت. دقیقاً. حس قشنگ یه چیزی بود که مثلا من دارم بقیه ندارن و مثلا احتمالاً من به یه چیزی وصلم که اینو دارم تو خونمون و اینا. بعد تفریح آدم‌ها هم فرق می‌کرد. یعنی مثلا بزرگسالا هم میرفتن گیم نت، بخاطر اینکه به اینترنت نمیتونستن وصل میرفتن اونجا با هم دیگه میشستن بازی می‌کردن. انگار میدونی انگار مثلا یه دنیای دیگه، مثلا پارک اگه یاد باشه، مثلا پارک به عنوان یه هاب مثلا تفریحاتی بود برای خانواده‌ها و اینا، نه گوشی و موبایل و اینا، اصلا هیچ چی نبود و گرون هم بود. و یه موومنت عجیب غریبی شد و پولم اومد تو ایران، خیلی اتفاق قشنگی شد. من یه بازی از هدفون دلمو کندم به دلیل اینکه خیلی ما درگیر شدیم با جایی که پول ازش در می اومد. وس value added services. آره و واسو یه توضیح ریز بهمون میدی که چون بحثش هست توی دو تا پادکست قبلی من 2-3 بار این کلمه اومد. گفتم یه توضیح اگه میتونیم راجعش بدیم که اصلا چی هست، این دو تا مثال هم بزنید چیه. آره و چرا دزدیه. چرا دزدیه من نمیدونم. من واقعیت این وارد اون فضا نمیشم هیچ وقت، واسه اینکه به نظرم خیلی خیلی پیچیده‌تر قضاوت در موردش و کار هر کسی هم نیست قضاوت کردن. نه من فکر نکنم مثلا کلمه وس به خود تنهایی بار منفی داره. نه اصلا بار مثبت داره اتفاقا. value added services یعنی تو یه اصلا ماهیتاً برای سرویس های بزرگیه. مثلا یه شرکت هواپیمایی وقتی یه آب معدنی مجانی به تو میده توی هواپیما، وقتی که درخواست کنی این value added اون سرویسیه که داره به تو ارائه میکنه. حالا ممکنه افزودشه، میتونه پولی هم ازت بگیره، میتونه هم نگیره، ولی ماهیتاً تو سوار هواپیما شده بودی که برسی به یه مقصدی. توی وسی که حالا توی ایران در موردش مثلا بحث میشه و اینا، این معطوف روی سیم کارت و در واقع بحث ایرانسل همراه اول و این شرکتایی که پرووایدرهای سیم کارتن و اون خدمات جانبی مثل SMS و نمیدونم آهنگ پیشواز و فلان و فلان. مشکل وصل تو ایران ترانسپرنسی و شفافیتش بود دیگه. یعنی تو نمیدونستی بابت چی بدون کانسنت خودت داری شارژ میشی، کنسل کردنش هم راحت نیست، حواست هم نیست. یعنی این بود فازش.
میدونی که تو نمیدونی که بابت این اس ام اسی که تو گرفتی تو رو دارن شارژ میکنن. آره. به من بگو شاید من نخوام دفعه بعدی بگیرم. آره. یه بارش هم اضافه گرفتی. یه حالا حافظ میفرستادی 10 سنت. دقیقاً یه حس سابسکریپشن ناخواسته داشت. آره. که فکر میکنم تنها مسئله بعدا میفهمیدی، یعنی بعدا میرفتی بیلو میگرفتی گفتی ای آقا این چیه. دقیقاً بعضیشون سالانه اصلا حساب میکردن با تو، یعنی یه قبضت بیشتر از بقیه میومد. ولی خیلی مخاطب داشت، یعنی یه از این سمتش هم کسی نگاه نمیکنه. این واقعا یه گمبلینگ بزرگ بود، یعنی آدما میرفتن مثلا برای بنز و بی ام و خودشون رو قاچ میکردن و آدمایی بودن که مثلا شرکت رو انداخته بودن دست هر نفر 40 تا چی بود مثلا مثالش اینطوری بود که آقا در این قرعه کشی شرکت بکنید برای برد مثلا یه بی ام دبلیو، بعد مثلا بابت شرکت و قرعه کشی تو بدونی که بدونی مثلا یه پولی شارژ شدی. نه مثلا تو 10 تا سوال جواب بعد میدادی مسابقه‌ای، میرفتی جلو، هر یه دونه اشتباه جواب میدادی چیز میشد، حذف میشدی. اگه میرسیدی به آخری میرفتی تو یه قرعه کشی که مثلا 5% آدمای اون مسابقه رسیده بودن بهش، ولی تو داری پول میدی بابت این اس ام اس ها بدونی که بدونی. بدونی که بدونی نیست. اگه مسابقه داری شرکت میکنی که داری هر اس ام اس که میدی دونه پول میدی. البته خب یه دلیلش این بود که پیمنت راحتی بود. آره. میدونی یعنی گیتوی پیمنت حل شده بود. یعنی اینجوری که تو قبلا بعد میرفتی یه جایی پول میدی، الان اینجوری که داشت من میکنه، یعنی انقدر ایز اف یوزش بالاست که رو بیل موبایلت مثلا تو شارژ میشی، حالا اینم 1000 تومان بده بره دیگه. بعد انقدر تو اون بیله به قول تو چیزای دیگه هست که اصلا من نمیدونم معنیشون چیه. مثلا من چرا بعد آبونمان مثلا این کلمه رو من نمیفهمم چیه. از بچگی این بوده، مثلا نمیدونم چرا هست. یا مثلا مالیات چی بعد مثلا توی اون چی میشه، اصلا چه اتفاقی میفته و اینه. ولی یه نکته که من همیشه برام سواله و میگم که کار سختی قضاوت کردن در موردش اینه که شرکتی که داره اینو پروواید میکنه، مسابقه رو پروواید میکنه، جایزه رو میده یا داره طراحی میکنه که تو این کیس مثلا راهنما یا شرکت‌های دیگه بودن اون موقع و کار میکردن، درصد کمی از این درآمد رو دارن، خیلی کم. خب عدد خیلی بزرگیه و درصد خیلی کمیه. من همیشه برام سوال اینه که درصد خیلی کم، عدد خیلی بزرگ، عدد بزرگیه. آره عدد بزرگیه، درصدش خیلی کمه. میخوام میگم پول بزرگ احتمالاً تو جیب همون آدمیه که بسته رو ساخته، صاحب کازینو. و برای من همیشه سواله اگه تو به اون شرکت کوچیکه اون پایین گیر میدی و میگی که ببین تو مسئله ساز شدی، تو الان باید مثلا ببندی، یا تو مثلا الان این درآمدی که داری دزدیه، یا مثلا سریع باید متوقف شن همه شرکتایی که دارن مسابقه‌های واسه طراحی میکنن و اینا، اون بزرگه کیه؟ اون بزرگه داره چیکار میکنه؟ و بزرگم نه به معنی مثلا یه چیز عجیب غریبه، آقا اونم باید فکر میکرده. یعنی شرکتی که پرووایدر بستره خودش داره بیشترین پول در میاره، چرا نمیری اونو بگین آقا وصل نداشته باش دیگه کلا؟ و همه وصل ها اونقدر بد نیستن. مثلا یه آهنگ پیشوازه واقعا چیز جذابی، آدما واقعا استفاده میکنن، خودشون هم خیلی چیزش میکنن، پروموتش میکنن توی چیزای مختلف. خیلی حالا جالبه مثلا این تکنولوژی اینطوری آهنگ پیشواز و اینا رو من اول ایران دیدم، بعد اونور دیدم. یعنی ایران مثلا توی یه سری خیلی چیزا، ایران توی چند تا چیز خیلی عجیب غریب، خیلی حالا نمیگم پایونیر بودا، ولی از تکنولوژی آوت دیتی استفاده کرد که اونور استفاده نکردن، ولی نمیدونم چرا بعداً اونور باب شد. مثلا یکیش همین داستان این سرویس های ولی ادد سرویس پرووایدرها، مثلا همین آهنگ پیشواز و اینا رو بعداً نور، حتی اونا اگه یاد باشه اونا از طرف اپ و اینا رفتن نشد. یعنی مثلا موقع با این جاوا کوچیکا بودن که تو رفتی آهنگ از دانلود می‌کردی و اینا، از اون ور رفتن نشد، بعد بی خیال شدن. ولی ایران با این SSID چیه، با این همه کاری می‌کنی. USSD. آره USSD با اون اصلا من ندیدم اون USSD، مثلا اینو مثلا تا ندیده بودم، فقط ایران هست همین چیزی. ستاره مربع. فکر کنم نقش موسیقی تو ایران خیلی پررنگه. نه اصلا کلا این از امکان این USSD استفاده کردن فکر کنم یه تکنولوژی outdated باگیه، ولی ما تو ایران داریم استفاده می‌کنیم چون اونور این اصلا استفاده نمیشه. دقیقاً. اصلا انکریپتد هم نیست و اینا. و خب شرکت پرووایدرات هم خیلی خصوصی ترن. اینجا باز مثلا یه کلی‌تر، حالا مثلا دو تا شرکت خصوصی هم تنگش هست. خیلی عجیبه برای منم. مثلا یه سری تکنولوژی هستن تو ایران خیلی طرفدار بیشتری دارن و خیلی سریع مثلا چیز میکنن، پنتریت میکنن، ولی واقعا سختن. مثلا USSD واقعا سخته، میدونی مثلا کد یادت بمونه، بزنی ببینی چی میشه، بعد وایسی نتیجهش بیاد دوباره. الان هم که سخت‌تر هم شده تا اینکه یه دکمه‌ای رو مثلا روی اپی بزنی تق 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 اون اتفاق بیفته. بس اینم باز داریم، نمیدونم سریع هم هست، خیلی فاست. آره. تلتکسته.
اصلا خیلی چیزای عجیب غریب، مثلا الان اینکه یه نفری ریالو بکنه مثلا تتر واقعا کار پیچیده‌ایه، مثلا اگه عددش یکم بره بالا نه بعد فلان جا، ولی آدما الان با سر رقم اعشار اینو بلدن. یا مثلا اون دوره‌ای که کد بورسی تو ایران اول کرونا زیاد شد، واقعا ثبت نام کارگزاری و مثلا گرفتن کد چی بود اسمش، اینا همه ایده است. یعنی ببین واقعا اینا که میگن ایده‌ای که بشین تو همون فکر کنی همون ایده عجیب غریب در میاد. ایده اینه که آقا کد بورسی چجوری بگیری، ایده اینه که بعد تو یه فلوی که داره آلردی اتفاق میفته رو پیدا بکنی و واقعا ترسناکه. اون طرف هم مثلا تکنولوژی ساده تری اصلا استفاده نمیکنن ازش. دیدی دیگه مثلا سرویس هایی که هستش رفتین سمت جایی که پول ازش در میاد، پس یعنی رفتین سمت سرویس های وصل. ولی مثلا تو به عنوان پروداکت منیجر اونجا یه سافتوری بود که یو آی داشت. آره بیا همچین چیزی بود. آره ما یه اپی بودیم کافه بازار، فقط اندرویدی بودیم. چند تا کار خیلی باحال کردیم. مثلا به جای اینکه فقط موسیقی آنلاین و سابسکریپشن بیس رو چیز کنیم، اومدیم اجازه دادیم که یه پلیر خوشگل آدمو داشته باشن به جای گوگل پلی و گوشی‌های اندرویدی، مثلا موزیکس مچ و نمیدونم اسپاتیفای و اینا، و موزیکای آفلاینشون هم آوردیم توی اون موقع آفلاین خیلی باب‌تر بود تا آنلاین. کاری که اولی ما اسپاتیفای کرد وارد مارکت بشه. دقیقاً. و دسترسی می‌گرفتیم به فایل‌های موزیکشون و می‌رفتیم توی اونا و اونا رو قشنگ نشون میدادیم و اینا. اگه کاورشون هم اشتباه بود اینا کاور رو درست می‌کردیم. یه سری کار باحال و جذاب و اینا می‌کردیم. اسمش چی بود این اپ؟ همین هدفون. آره هدفون یه پلیر بود در حقیقت. دقیقاً پلیر شد. ولی مثلا نمیتونست بره مثلا از جای دیگه فچ کنه، حتما باید روی توی اپ، چون مثلا دیدی الان یکمش تو تلگرام، یکمش تو مسیجات، یکمش این ور اون ور. آره اون موقع نبود. نه اون موقع یه دونه فولدر بود تو گوشی و فقط اصلا خود گوگل پلی اینا فقط اون فولدر رو میخوندن. و پلاس اینکه اگه به اینترنت وصل بودی میتونستی سرچ کنی، آلبومای موسیقی اینا رو می آورد و خیلی جذاب بود و اینا. فقط این دو تا مسئله ما داشتیم. یکی این بود که این مدلی نبود که ناشر موسیقی بفهمه چجوری ازش پول در میاد. مثلا ما 3000 تومان سابسکریپشن میگرفتیم از آدم اون موقع، عدد بزرگی بود. کافه بازار رو مدل سابسکریپشن داشت، ماهانه تو پول بدی شارژت بکنه؟ نه، پس وان تایم پیمنت بود احتمالاً. اگه 12 ماه مثلا 6 ماه می‌خرید خب طبیعتا ارزان‌تر بود، ولی میفهمیدی که قطع میشه، چون هم کیفیت میومد پایین‌تر، یعنی بیت ریتش میومد پایین‌تر، هم دسترسی محدود میشد و این داستان. اگه پول میدادی. آره. ولی پلیر آفلاین بود و کار میکرد. خیلی اصلا به خاطر پلیر آفلاین میریختن و دانلود هم نمیشد، فقط میتونستی گوش کنی آهنگو، یعنی فری میتونستی گوش کنی و خیلی جذاب بود روی اینترنت. آره مثل رادیو جوان کنونی. ولی اتفاقی که افتاد این بود که ما با اون آدمی که ناشر بود کانترکت داشتیم سر پلی، تعداد پلی که بهش پول میدادیم. بعد خیلی از آلبومای هیت، مثلا موقع مرتضی پاشایی مرد، آلبومش خیلی آلبوم هیتی شد، یا مثلا آلبوم محسن یگانه که اومد، آلبومای مثلا آلبوم همایون شجریان اومد، آلبومای خیلی مهمی توی تاریخ موسیقی مخصوصا پاپ ایران اون تاریخ منتشر شدن. ناشره با اینکه قرارداد داشته این داستانا، توی بازی بین بیپ تونز و هدفون که دوتا در واقع اینجا شده بودن دوتا رقیب، اولویتش این بود که اول تا وقتی هیت ترک بفروشه، بعد که تموم شد بیاد مثلا پلی بفروشه، یعنی لایف تایم پلی بفروشه، ولی اون لحظه اول که هیت همه میخوان آلبوم رو بخرن اصلا بیاد آلبومو بفروشه، در صورتی که روی هدفون پلی بشه. آره در حتی اگه بره تو هدفون پلی بشه. خیلی مشکل سختی بود دیگه، وحشتناک بود. اینو لاستار اف ام اولین کسی بود که سعی کرد با اسکرابل حلش بکنه. اینجوری بود که آقا من بدون توجه به اینکه کجا داره پلی میشه، داره آفلاین، حتی آفلاینات هم که بعد سری بعد که اینترنت وصل میشدی تعدادشو دوباره سند میکرد. تو داری توی ویندوز میدیا پلیر داری گوش میکنی، رو وینامپ گوش میکنی، راجع به رو وبسایت خاصی داری گوش میکنی، همه دیتا رو به همه اسکرابل که شروع کرد ازش یه چارت هم جنریت کردن که these are the most مثلا popular songs. چون بیلبورد واقعا تو نمیتونی، مثلا بیلبورد و اینا واقعا یه چیز هند کیوریتده، میدونی که آقا مثلا این آهنگ تو رادیو انقدر پلی شده و اینا همه رو مثلا با دست در آوردن. ولی این مسئله که فقط روی یه پلیر هم باشی خودش دوباره یه داستانی بود. ولی اینا همه پس قبل اسپاتیفای، قبل از پنتریت کردن اسپاتیفای، چون ما موقع ایده‌اشو از اون میگرفتیم. ولی پس آره خیلی ما به اسپاتیفای نگاه می‌کردیم، چند تا دیگه هم بودن از اسپاتیفای قوی تر بودن، پاندورا و اینا. بعد خیلیشون هم مرج شدن. آره دیزر دقیقاً. بعد تیدال اومد اگه یاد باشه، بعد جیزی جیزی آره، بعد بیتس اومد، بعد بیتس شد مثلا اپل خرید، خیلی مثلا اتفاقا بعد اپل میوزیک اومد و اینا، یعنی یکم جلوتر از هدفونه. ولی بعد یه سری اپ اومدن که حالا دیروز پادکست دیروز من با یه نفری بود که تو گروث اسپاتیفای بود، اصلا دیروز همون بحث ما موزیک بود. ایول اصلا یکم الان
فرش هم راجع به تاپیک مطالعه کردی اومدی سر کلاس؟ نه من خب کلا خیلی فالو میکنم مثلا کمپانی که دوستشون دارم. من کمپانی که دوستشون دارم چون خیلی فالو میکنم، بعد استاکاش هم بد نمیخرم چون اخبار رو با دیفالت دارم، نچرال به صورت ارگانیک اخبار رو دارم، نه که دارم فالو میکنم برای اینکه ببینم. ولی خب اسپاتیفای اینا یه مقداری مثلا خیلی آخه اسپاتیفای میدونی که از نظر انجینیرینگ هم کالچرش باحاله، یعنی مثلا تیم مثلا تو بچه انجینیرینگ هم مثلا تیم کالچر مثلا اسپاتیفای و چه جوری مثلا این کلان و اسکواداشون رو میچینن و اینا رو هم مثلا اونو میخوننش. من خیلی قبولشون دارم به عنوان یک شرکتایی که انتظارشون و هدفشون از خودشون ساستین کردنه و میجنگن برای اینکه یه چیزایی مثل فرهنگ رو روش سرمایه‌گذاری کنن واسه اینکه میدونن حالا این پروداکت ممکنه یه روزی نباشه. حالا هست دمش هم گرم که هست، خیلی باحاله. اپرنتلی بازی بس که بازی اصلا بازی پروداکت نیست، بازی لیبلاست فقط اون پشت. مثلا این اون چیزاست که آدما بیرون نگاه میکنن میگن او اسپاتیفای فلان. من مثلا یوتیوب میوزیکی ام و عاشق یوتیوب میوزیکم و به نظر من از اسپاتیفای یه سرگردن بالاتره و من اصلا دوست ندارم موزیکمو با آدما شیر کنم. موزیک یه چیز شخصیه بر من، خیلی جدی ام روی این. اصلا حتی مثلا من دوست دارم اگه یه جایی من قرار موزیک پلی کنم، مثلا آدما به این که من دارم به عنوان یک آدمی با سلیقه مثلا مشخص موزیک پلی میکنم مثلا احترام بذارن، اگه دوست ندارم بگن عوضش کنم فعلا. ولی دوست ندارم مثلا ببینن همین الان موزیک گوش میکنم. من فکر کنم اسپاتیفای به این شورا رسید چون اسپاتیفای یاد باشه وقتی اومد پلتفرم بود، یعنی اپ های دیگه روش میتونست اینستال بشه. تو میتونستی مثلا بیا بعد خیلی فاز این که this is a social network for music آدما رو خیلی معرفی میکرد اگه یاد باشه. آره. مثلا من میمدم تو رو میدیدم سریع. آره. الان هنوز فیده هست ولی فیده رو میتونی دیسیبل کنی، یعنی فقط در همین حد گذاشته که فقط ببینی دوستات چیکار دارن میکنن، ولی فکر کنم به این شعور رسید که شاید نباید موزیکو سوشال کرد. میدونی خیلی شخصی تر از این صحبت هست، یا با دوستات نیست، یه آدمای جدید دیگه باید پیدا کنی. ناراحت شدم یه بار یه چیزی شنیدم و اینا، بعد مثلا ناراحت اونطوری نیست. من یه بار یه مطلبم تو ویرگول نوشتم در موردش. یه کنار که دوستان بودم و اینا با یه دوست سومی قرار داشتیم نیومده بود و اینا، داشت اسپاتیفای آهنگ پلی میشد تو دفتر اون دوستم. بعد اون دوستم آنلاین شد تو اسپاتیفای و شروع کرد یه موزیکی رو پلی کردن. میگفتش که ببین همین الان بیدار شد، این تو هموم داره اینو گوش میده. بعد خیلی به نظر من نقض پرایوسی نیستا، ولی اصلا انگار مثلا ما برای همچین چیزی نیومده بودیم اونجا. بعد داشتیم نمودش حرف می‌زدیم انگار مثلا اوه ببین حالا یارو داره الان خواب بیدار میشه. یکم جنسمون رفت. یکی از بحث‌های دیتا پرایوسی هم همینه دیگه، یعنی تو فکر می‌کنی که بحث اینه که این داره به چه آهنگ گوش می‌کنه، ولی تو داری ساعتی رو نگاه می‌کنی که اون پا شده و داری جاج می‌کنی. یعنی خیلی بحث گنده‌تر از اون چیزی که آدم‌ها فکر می‌کنن که آقا مگه چه مشکلی داره یارو ببینه من موزیکم داره گوش می‌کنم، ولی تایم استمپش هم داره می‌بینه. واسه چی تو این ساعت باید اصلا 4 صبح واسه چی تو بیداری داری آهنگ گوش می‌کنی؟ میدونی تو بعد تو میتونی پس فردا ادعا کنی که آقا این آدم کشته 4 صبح هم بیدار بوده. آره. بعد کرو یه چیزی که خیلی در مورد اسپاتیفای جذاب بود، من موقع خیلی افتادم تو فاز مارکت ریسرچ و مارکت ریسرچ به معنی اینکه خیلی بنچمارک‌ها رو نگاه می‌کردم، سعی می‌کردم چیزای خوبشون رو بیارم بیرون و یه کاری هم که اونجا یاد گرفتم این بود که اتفاقا دنبال مثبت‌ها نرم، دنبال منفی‌ها برم، دنبال شکست‌ها، دنبال اونایی که نیستن، اسمشون اسپاتیفای نیست، اسمشون پاندورا نیست، اسمشون یکی دیگه بود چی رادیو نمیدونم اینا نیست. آردیو یکی دیگه چون خیلی دیزاینشون خوب بود. آره خیلی خوب بودن. وای آی هرت رادیو. آره اونم و امثال اینا. من رفتم سراغ یه سری آدمایی که زیر خاک بودن، یه سری بیزنس‌ها که رفتن زیر خاک، ایرانی و خارجی. تو آیمیمو یادته؟ نه آیمیم چرا من دیروز از این پسرم پرسیدم یادش نمیاد مهدی. آیمیم که فاوندرش هم خیلی باله، استارتاپ قبلیش هم یه استارتاپ معروف موفقی بود که بعد بیارم یادم نیست. آیمیم لوگوش چه شکلی بود؟ آیمیم نوشته بود واقعا، آیمیم کوچیک با همه حرف کوچیک. پلیلیست شیر می‌کردن آدما، یعنی تو می‌تونی پلیلیست درست کنی و پلیلیست شیر. چون همیشه مشکل موزیک لایسنسینگ دیگه، تو میتونی با هم کلی کار بکنی ولی لایسنسش مال تو نیست، نمیتونی باش کاری بکنی. اینجوری که آقا باشه تو پلیلیست می‌خوای شیر کنی دیگه، لایسنس ها رو من هندل می‌کنم، برو هر پلیلیستی دوست داری شیر کن. یاد چیز میافتم مثلا اینا که میشنم، یاد این میافتم که احتمالاً مثلا من به نسل بعد بگم یا مسنجر دیگه واقعا نمیدونن چیه. آره الان فکر کنم ندونن. آره یا حتی اگرم بدونن شنیدن. مثلا تایپ و یا مسنجر یاد گرفتم، سوم دبستان بودم مثلا. من فارسی از BBS تایپ میکردم، یعنی از زمانی که اصلا هنوز وب ویژوال نشده بود. من با کنترل تلویزیون تایپ رو یاد گرفتم. داشت من با موز هواپیما میچرخوندم یارو چرخ میشناس. حالا یه داستان جالب بگم این وسط برگردم عقب. داشت من با مداد خونه رو نقاشی میکردم. من یه پسر دایی دارم همسنمه. بعد ما خونهمون اینطوری بود که مادر بزرگم طبقه وسط بود، ما پایین بودیم، پسر دایی اینا بالا زندگی میکردن.
و پاتوق ما خونه مادر بزرگم بود و یه حیاتی که دایما اونجا مثلا اون موقع زندگی میکرد کفتر بازی و این داستانا میکرد. نه به معنی کفتر بازی، به معنی اینکه عشق حیوان اینا داشت، مثلا منم الان عشق دارم و اینا. ما اون حیات همه زندگیمون بود و بزرگ شدیم توش اینا. این پسر دایی من وضعیت مالیشون خب خیلی بهتر از ما بود اینا. مثلا من آتاری و پلی استیشن 1 و پلی استیشن 2 و نمیدونم نینتندو، گیم بوی و اینا رو همه رو اولین بار دست پسر داییم دیدم و هیچ کدوم نداشتم. بعد اینطوری بود که من صبح به صبح میرفتم بالا خونه اینا بازی میکردم باش، بعد برمیگشتم پایین دوباره خونه‌مون و هیچ نداشتیم. چقدر فرق داشته زندگیای ما. آره. اولین باری که من کامپیوتر رو دیدم و مال خودم بود، یه کامپیوتری بود داییم از دبی آورد، بابای من اینو گرفت ازش، خریدن این در واقع. بعد خودشون رفتن مسافرت، من بازی خونه نبودم، خونه مادر بزرگم بودم، طبق پایین طبق بالا. بعد اینا برگشتن، اون شبی که اینا برگشتن مهمونی بود، یعنی اولین باری بود که این کامپیوتر داشت روشن میشد. من خیلی کرم بودم تو بچگی، معلومم هست فکر کنم این دستم مثلا 3 بار شکسته، ابروام و اینا، من خیلی منم هم ابروم شکسته هم زیر چونم با ADHD درگیر هستم و بودم و اینا. اون موقع این به جای اینکه این کامپیوتر میدونستم چجوری روشن بشه، یه کیس IBM بود، یه مانیتور فیلیپس، کیبورد IBM و موس هم نداشت، اینه که زیر مانیتور قرار میگیره. اولین مواجهه من با کامپیوتر این بود. من رفتم پشت کامپیوتر، به جای اینکه جلوش روشن کنم دکمه رو بدم بالا روشن شه، رفتم پشت کامپیوتر دیدم یه دکمه است مشکیه کوچیکه با دست ناخن فقط میره توش. رفتم یه دونه چیز برداشتم اینو اینوری کردم 220 شد 110 روشن کردم، کامپیوتر منفجر شد. و این اولین مواجهه من با کامپیوتر بود. 4-5 سال کامپیوتر نداشتم دوباره و همینطوری از دور کامپیوترها رو میدیدم و مثلا باشون، ولی من بیشتر از بقیه بلد بودم چون میرفتم اونجا مثلا اینطوری بودم که فرصت کمی داری، بعد هر چی میخوای اینجا انجام بدی و بلد بشی و فلان و فلان و بیسار. کامپیوتر آتاری نمیدونم اینا رو من خیلی زیاد بلد بودم. یعنی خاطرها رو برگشتم عقب بگم این اولین مواجهه من با کامپیوتر بوده که هواش کردم. اصلا من فکر کنم که دلایلی که شاید به سمت آنترپرنورشیپ هم رفتی اینه که از ترس از فیل شدن ریخت. ببین منم دقیقاً همین تجربه مشابه تو دارم، یعنی با کامپیوتر داشتیم کیس میکشیدن روش که هم نمادی از این بود که کثیف نشه و اینا، هم نمادی از این که این فعلا لاکچریه. آره ما داریم بقیه ندارن. آره بعد کلا هم این چیزها آخه بابا اون موقع ریموت کنترل هم میکردن تو کیسه. چه کاری بود می‌کردن واقعا. بعد اون موقع چیز من یادمه نه، بعد یه نمادی هم از این بود که این خاموشه، این الان یعنی استفاده ازش این اکسسیبل نیست، این الان این از این ساعت تا این ساعت بسته است، آنلاکش باید بکنیم. و من یادمه من کیاوش دوستم لاین کینگ اومده بود بازیش تو 5 تا فلاپی دیسک بود. من فلاپی دیسکو تو اجازه نداشتی بکنی تو، یعنی بعد بحث ویروس هم داغ بود و بعد خراب میشه و از این داستانا خیلی زیاد بود. و من یادمه همیشه مثلا من مامانم پشت تلفن داشت صحبت میکرد، من یواشی میپریدم کیسه رو یکم میدادم بالا یعنی اون کاورش میدادم بالا روشن میکردم، فلاپی رو میکردم تو، شروع کردم فایل رو کپی کردن، بعد میرفتیم میومدی تا بگه مثلا پلیز اینسرت دیسک 2، بعد دوباره بیا اون کارو بکنیم. و منم مثلا چیز شدم، یعنی مثلا منم کامپیوتر رو ویروسی کردم و بعد دعوا میکردن و بعد میوردم بیرون درست میکردین و بعد دیگه من فکر کنم از اونجا این حالت این که آقا خب خراب میشه دیگه، میدونی اشکال داره باید بشه دیگه، بعد بریم چیکار باید بکنیم بعدش دوباره. بعد دیگه فکر کنم این داستان کوچش خطای اصلا اونجا شروع شد. یعنی من فکر کنم اصلا بحث آنترپرنورشیپ این نیست که یه سری آدم خیلی موفقن، بحث اینه که یه سری آدم براشون مهم نیست یه چیزی چی میشه. آره اینه. من پدرشون فوت شده درسته، خودم اتش کنم یادمه که این اتفاق افتاده بود. من پدرم و مادرم در کنار پدرم، چون قسمت عاطفیش با مادرم بیشتر هندل شده، قسمت اصلی کتک کاریش اینا با بابام هندل شده. بابای من خیلی خیلی حمایت کرده از من توی فیل کردنم. من یه مرضی داشتم، این دستگاه الکترونیکی که بچه که بودم کلا عشق این خراب کردن دستگاه الکترونیکی بودم. یعنی هر کی میرفت مثلا مهمونی، این بچه‌ها مثلا این در کمدها اینا رو می‌بستن، من میرفتم خونهشون در یخچال و نمیدونم تلویزیون رو قایم میکردن، چرخ گوشت رو برمی‌داشتن اینا، که من به جون اینا میافتادم در واقع. مثلا خاطره من توی خانواده اینه که علیرضا میومد و هر چیز برقی بود و خلاصه یه کاریش میکرد. مثلا بهترین هدیه تولدی که گرفتن از دایی کوچیکم بود، داشت شب تولد من اومد و یعنی دیر اومد، کادو نگرفته بود، فردا صبحش اومد و اصلا نمیدونم چرا، اصلا موقع کادو اینا نمیفهمیدم چیه،
یه دونه ماشین ریش تراش فیلیپس داشت، خراب شده بود، این ستیقه های گرد. اینو داد به من، گفتش که عزیزا این کادو تولدته. اینا من موقع زیر تخت یه دونه چیز داشتم میکشیدم بیرون، یه دونه جعبه چوبیا هم وسیله‌ام اینا اون تو بود. گفت این کادو تولدت خرابش کن. یعنی یه جورایی انگار وایب همه این بود که آقا تو باید این کارا رو بکنی و فیل کردن خیلی برای من آسون بود. من همیشه تو این پروسه وقتی فیل کردم توی جاهای مختلف، روحی، روانی، نمیدونم کاری فلان اینا، پدرم خیلی منو حمایت کرده. کتکش هم زده، گفته ببین مثلا تو گند زدی، ولی نقش تربیتی و نقش موثری که تو جسور بودن من داشته واقعا زبان زده. و در این حال خودش یه کارمنده، میدونی مثلا هیچ انگار مثلا هیچ بکبونی از این که خودش یه چیزی رو داشته باشه که به تو بده نداشته، ولی در این حال یه کیف میکردی که انگار تو داری یه کاری میکنی و من نهایتا میتونم حمایت کنم، نمیتونم متوقفت کنم، نمیتونم هیچ چیز دیگه ای. اصلا اون داستانی که راجع پدرام میگی، من فکر میکنم یه بچه‌ها رو یه اکستنشنی از خودشون میبینن، یعنی ادامه راه خودشون میبینن، یعنی اونو به عنوان یه ایندیویدوال جدا خیلی نمیبینن. اینکه آقا این مثلا من اگه این کار نکردم این کار نکردم الان علیرضا داره میره این کارا رو میکنه. و من فکر میکنم مثلا این توی جای خیلی خوبه، چون یه کیس دیگه تو ذهنم الان دارم بهش فکر میکنم و توی کیس هم خیلی بده. تو کیس بابای من یه چیزی که خیلی من با بقیه خانواده ها فرق بینش میذارم، نمیدونم شاید من این حسو دارم، ولی بابای من خیلی استقلال رو به من داده. میدونی مثلا بقیه اینطوریه که تو ادامه راه مایی، یا تو اون کاری که ما باید میکردیم و نکرده ایم، ولی بابای من اینطوریه که برو هر کاری خواستی بکن. خب یه وقتایی هم تیکشو میندازه. مثلا من رفتم بخچه رو انداخته بودم، میگم من این همه هزینه کردم، رفتی بالا پایین، دهن ما رو سرویس کردی، دبیرستان، دانشگاه، خوارزمی فلان، الان نونوایی باز کردی، شاطر شدی، همچین چیزی گفتم بابا وایسا ببین چی میشه، اگه خوب نبوده اینا بیا مثلا چیز کنیم با هم دیگه صحبت میکنیم اینا. ولی واقعا از تصادف، نمیدونم از سربازی، از مثلا چیزایی که رکن فیلیر دارن تو زندگی آدما، تنها کسی که من از نظر چجوری بگم استراتژیک بهش تکیه کردم بابام بوده، از نظر عاطفی، چون همیشه مثلا این کانتاکت بین من و بابام بوده. از نظر عاطفی هم مادرم، یعنی مامانم نمیدونسته چه اتفاقی افتاده، نمیتونسته مثلا بدونه چیه. مثلا یه خاطره بهتون بگم، بازم خاطرهای جذاب و جالب بخچه است، چند تا از این خاطره ها دارم و اینا از فیل کردن بخچه. ولی میخوام ببرمت، یعنی میخوام پروسه استوری تلینگ تو ببرم به سمت اینکه شما رفتین توی هدفون پلیرر ساختین و بعد میخوام برسیم به بخچه. یعنی اگه فکر میکنی اونطوری میتونی رپ هاپش کنی که برسی، چون من میخوام به بخچه هم اصلا یکم راجعش صحبت کنیم که بخچه چی شد که اصلا تو به وجود آوردیش. آره بخچه ما رفتیم جلو، هدفون رفتیم جلو، بذار اینجا اینطوری بگم، اونو نوشتم که یادم نره. ولی فوکس رو گوشه بودیم رو وس. آره تا اینجاشو نگاه کن، من یه مقداری درگیر بیپتونز بودم به خاطر کانتنت. RBT که همین خدمات آهنگ پیشواز بهش میگن RBT، آهنگایی با بیت ریت خیلی پایین که توی تلفن پخش میشه. یکم درگیر اون بودم با ایرانسل و همراه اول، یکم درگیر هدفون بودم، مقدار زیادی درگیر هدفون بودم. آواسنجو کلا گذاشته بودم کنار. یه چیز دیگه هم که داشتم این بود که من با یکی از دوستای دانشگاهم یه بیزنسی شروع کردم به اسم صداگرافی که نمیدونم دیدیش یا نه. ما یه تابلوهای صدا میدادیم بیرون که چیز بودن، این سیگنال صدا رو روش پرینت میکردیم، یه کیو آر کد اون پایین داشت و کیو آر کد چیز میشد، وقتی میگرفتی روش آهنگو پلی میکرد و ما با این ترکوندیم و یه عالمه چیز یاد گرفتیم توش و مخصوصا این که پرسونال برندینگ خیلی خوبی برامون اتفاق افتاد. آقای ووشی هم اونجا یه پول شخصی به ما داد، گفتش که این پول رو مثلا شما خرج کنین، اگه شد اگه نشد هیچی دیگه. بعد پولم خیلی پول بزرگی بود، حالا عددش مثلا بگم شاید مثلا شما خندتون بگیره اینا، ولی 5 میلیون بود. من اون موقع 800 تومن حقوق میگرفتم، یه جام درس میدادم مدرسه، 800 تومن هم اونجا حقوق میگرفتم. آخرین گوشی بازار رو خریدم یه سالی که این عددا بود، 1,200 شد. یعنی 2 تا 800 تومن که میشد 1,600، مثلا به پول امروز احتمالاً میشه 40 میلیون. یه چیز تو این مایه ها. اون موقع 5 میلیون به ما داد، گفت ببینین اگه شد نشدم نشده دیگه، ما هم مثلا جنس سرمایه گذاری رو ندارم. من موقع توی راهنما توی هدفون بودم. بعد رفتم یه روز بهش اینو نشون دادم، گفت عجب چیز باحالیه، من دوست دارم که روش کار کنیم و اینها ببینیم چی میشه.
که بعد مثلا ما می‌خواستیم بفروشیمش به بیپتونز و نشد خلاصه. اما چون بازار فیزیکال بود، یعنی بازار دیجیتال تا حدی دست خودشون بود، نواک و اینا اومده بودن کلابریت کرده بودن باشون، بازار فیزیکال مرده بود و فیزیکال خیلی بازار جذابیه. صداگرافی هم بود، یعنی من 3 تا کار موسیقیایی کرده بودم. ایرانسل یه پیشنهادی داد که ریتم ایرانسل رو در واقع بسازیم که با مدل سابسکریپشن روی اعتبار سیم کارت باشه، همین کاری که وصل میکنه. و من رفتم بالا پایین و اینا، من چون درگیر کار بودم و اینا، با اینکه کار رو انجام دادیم در نهایت و یه بیپتونز زرد رنگ شد با مشخصه های هدفون، یعنی یه این گربه های خیابونی شد به نظر من، ولی کار داد، جواب بود و یه مارکتینگ استراتژی بود برای ما، چون ما یه وایت لیبل دادیم بیرون که بیسد آن پیمنت اعتبار سیم کارت کار میکرد و خیلی هم سودآور و درآمدزا و اینا بود، فارغ از این که خودش هم فروخته بودیم به دور. تجربهش خیلی قشنگ بود برای من، ولی من یه روز به بچهای راهنما گفتم که من حس میکنم سوار یه تایتانیک شدم و میدونم که قرار غرق شه و هنوز راه نیفتادم، میخوام پیاده شم. اینا هم گفتن اگه بچه مثلا تخس و شرور و من فلانی. بیپتونز رو میگفتی؟ هدفون رو میگفتم. و هدفون رو بیپتونز من نمیگی توی یه بازی زمانی تقریبا دیگه داشتن یکی میشه کاملا یکی نمیشدن، نه دو تا تیم مختلف، 2 تا استراتژی مختلف داشتن. 2 تا اتفاق خیلی ولی جالبه یه چیزیا که تو اون بازی زمانی مثلا یه سری آدم مثل همین راهنما و اینا سرمایه گذاری میکنن روی موزیک پلیر، یه شور بالایی میخواد خیلی زیاد، که تو مثلا تو اون موقع بفهمی که مثلا این همچین چیزی میتونه بیزنس باشه و مارکت باشه و پول دراریم و بذار من برم پول بذارم روش اصلا. میدونی به نظرم برمیگرده به اینجا اونجاست که برمیگرده به فکر کسایی که پشتشن و عشق آدمایی که پشتشن. مثلا خود آقای راهنما اگه بشناسینشون، میشناسین؟ فرهاد راهنما. من ساسان رو باید بشناسین. کلا خیلی فیلینگ های خوبی هیچ کدوم از این داستانای راهنما ندارم، یعنی میدونم، ولی من چیزی که میفهمم، ولی اینم بگم این کانتر مستقیم نداشتم ولی پشتم حرف زدن شنیدم که حال نکردم باشون. این یه چیز طبیعیه، من یه چیزی بعدش اضافه میکنم. خود من این جمله رو تموم کنم. فرهاد راهنما، پسرشون ساسان و علیرضا و بقیه آدم ها، مخصوصا آقای وحوشی، علاقه وحشتناک به موزیک دارن، به موسیقی و غرق میشن توی موسیقی و شعر ایرانی و مولانا و هنر و عاشق ایرانن، عاشق هنر ایرانن و شمه این نمود بیرونیش این میشه که حتی اگه بیزنس داشته باشن که فقط پول بس صرفش کنن، اوکی هم باهاش، میگن خب ما این همه کار کردیم، پول درآوردیم، حالا چرا پول خرج نکنیم. و خیلی این تفکر فاندر توی این خب پول حالا ولی زیر سوال نمیبرم تلاش و کوشش ها، ولی خب ایزی مانی درآوردن با وصل دیگه که انقدر راحت میتونن خرج بکنن. به نظرم هر سرمایه گذاری احتمالاً ایزی مانی درآورده، یا از پدرش بهش به ارث رسیده یا جر خورده و نتیجه شده ایزی مانی درآوردن، یا ایزی مانی میگم کلمه بعدی نیست، اتفاقا کار اسمارتیه، مثلا گوگل ادز هم ایزی مانیه. آره، یعنی تو حجم پولی که داره میاد نسبت به کاری که میکنه خیلی بیشتره. دقیقاً. و به نظرم آدما یا شانس دارن یا با یه احتمالی میفتن تو این فضای دیگه. یعنی مثلا احتمال چیه؟ من الان پولدار نیستم ولی ممکنه پولدار بشم، احتمالش رو دارم میبرم بالا و اگه یه روزی پولدار بشم سرمایه گذاری میکنم در اندازه خودم. من پولدار نشدم دارم سرمایه گذاری میکنم، ولی یعنی من با حرف مخالفم، چون این بحث میره به اون سمتی که پس اونایی که آنترپرنورن رو سرمایه گذاری میکنن بچه پول دارن و این نیست. من با حرف خودم مخالفت میکنم جلوتر، چون منم یه سرمایه گذاری جذاب دارم که فکر کنم در بدبختی ترین حالت ممکن زندگی انجام میشه، دستیار و با بیچارگی این قطره پول ریختیم توش که این شده. یه چیزی بگم در مورد اون قسمتی که گفتی در مورد آدم ها. من خیلی به این نتیجه رسیدم که قضاوت خیلی کار سختیه و هر کسی یه قصه‌ای داره تو زندگیش که ما داریم نتیجه یه عالمه بالا پایین رو در یک لحظه قضاوت میکنیم. نمیدونیم کیه، چیه، کجا بزرگ شده، با چی درگیر بوده،
چه اتفاقی براش افتاده، آنگاه این چه تصمیمی گرفته، نتیجه اون تصمیم شده، پس آنگاه چه تصمیمی گرفته و به علاوه اینکه ما یه دنیای پیچیده‌ای رو داریم دور بر خودمون اسپشیالی تو ایران تجربه می‌کنیم. این خیلی خیلی همه پارامترهای گنگ و گنده و بزرگیه. مثال بزنم برات، یه مثالی که obviously اتفاق افتاده. تو از ایران که رفتی یه توییت کردی، یاد میاد که خیلی توییت سر صدا کرد، یاد میاد. من یه آدمی بودم که اون موقع از دور تو رو میشناختم و دور به معنی این که توی اکوسیستمی بودیم، با هم دیگه کار مستقیم نداشتیم جز همین کانتکتی که با هم در مورد بقچه و ریحون اینا داشتیم. و اون توییته یه تصویر اشتباه از تو برای من در طول این سالیان ساخت. خب اینجا پاس شد رفت تا طبقه دوم طبقه 16، یعنی واحد دوم طبقه 16 که من اولی و دومی با هم گوش کردم. موقع من تو فیروزه کار میکردم و گفتم که ای بابا من این وسط خیلی هم گارد داشتم در مقابل تو، یعنی اینطوری نبود که این راحتی اینو بذارم کنار. حتی اینطوری بودم که این همون توییت هست، داره با یه مدیوم جدید داره به خورد من داده میشه و چقدر مثلا بی‌انصافیه اون توییته و چقدر فلانه، چقدر بیسار اینا، واقعا که زمان ازش گذشته بود. یعنی من سهیل علوی رو با یه دونه توییت بردم دادگاه، محاکمه که کردم هیچی، اعدامش هم کردم تو ذهن خودم. حالا بلند شده دوباره میگه من زندم و مثلا چه میدونم اشتباه فکر کردی یا من اصلا منظورم این بوده، با تو هم نبودم، تو اصلا به اونا ربطی نداشتی یا هر چیزی، اصلا تو چرا ناراحت شدی؟ سوالش اینه. من بازم دارم میگم نه بمیر. خب این اتفاقیه که من توی زندگیم یه مثلا بازه فکر کنم 7-8 ماه پیش، بیشتر یه سال پیش، خیلی هم سربازی توش موثره، اونم میگم بهتون، تصمیم گرفتم خیلی بوردرلاین باشم. یعنی توی چیزی که به من ربطی نداره یا توی کانتکستی که یه پارامتری توش ربطی نداره اجازه ندم که اون پارامتر منیپولیت کنه، تغییر بده تصمیممو یا قضاوت برام ایجاد بکنه. مثلا من تصمیم گرفتم شرکتم به دایورس ترین شکل ممکن از آدم‌ها باشه. یا آدم مذهبی یا یه آدم غیر مذهبی، یا آدم نمیدونم چه میدونم اینوری یا اونوری، یا یه آدم سیاسی یا غیر سیاسی یا چپی یا راستی، که اینا که اصلا من نمیفهمم یعنی چی. اگه من یه بیزنسی دارم یا یه محیطی، یه کانتکسی دارم که توش این مهمه، باید لحاظ کنم اون پارامتر، ولی اگه مهم نیست نباید لحاظش کنم. اتفاقا بعدش استفاده بکنم از اون فرصتی که داره این تفاوت ایجاد میکنه. من خیلی سعی کردم بوردرلاین اقدام کنم و جاجمنت کنم، بگم من این آدم رو تو این 1 2 3 4 تا پارامتر میخوام، 5 تا پارامتر دیگه هم داره به عنوان یه چیزی که بهش نگاه میکنم، ولی اینطوری هم که آقا هست که هست، و سعی میکنم نه تحریک کنم این 5 تا رو، نه اجازه بدم بهش بی احترامی بشه، نه هیچ چیز دیگه ای، ولی باش کارم نداشته باشم، بوردرلاین عمل کنم. به عنوان مثال مثلا من نمود بیرونیش تو همین دستیار رو اگه ببینین، دستیار یه پروداکتیویتی توله، یه اوقات شرعی هم داره. خب واسه اینکه اون یه ابزاریه که استفاده میشه و اون اوقات شرعی انقدر چیز جذابیه برای اون یه عده کوچیکی آدمی که ازش استفاده، کوچیک نه، یه عده‌ای که اونو دیدن و ازش استفاده میکنن، ازش هم زیاده، که اون آدما میان به ما دونیت میکنن و آدمایی که اوقات شرعی استفاده نمیکنن دونیت هم نمیکنن. یعنی میخوام بگم که من دارم از اون قسمت دارم پول در میارم. مثلا میدونی برای من یه دکمه است که پول، نه کسی فوش میده به من از این سمت، نه کسی مثلا قربون صدقه من میره از اون سمت، نه هیچ استفاده سوئی دارم ازش میکنم. من یک پروداکتی ساختم که اون لحظه که داشتم به دیزاینش فکر میکردم گفتم آقا این باید باشه نه باید باشه، گفتم اصلا چرا باید به این فکر کنی، همه دارن ازش استفاده میکنن، تو بذار با دیتا تصمیم بگیر. گذاشتیم با دیتا تصمیم گرفتیم باید باشه. بوردرلاین بودن توی زندگی آدم خیلی موثره و قضاوت و تعصب و اینا چیزایی که واقعا توی من خودم دارم، خیلی هم دارم. یعنی ولی من بیشتر بگم من اصلا اتفاقا من خودم آدمیم که خودمو جاجو فرض نمی‌کنم، میدونی، یعنی اولا خیلی برام تجربه پیش اومده که تو با یه نفر صحبت می‌کنی، بعد با اون یکی میری صحبت می‌کنی، می‌بینی اصلا داستان خیلی فرق می‌کنه، واسه هیچ وقت یه نفر رو گوش نمی‌کنم، هیچ وقت این داستان یه نفر رو. اگر این بحثی که داری می‌کنی تریگر شد بخاطر اول من گفتم راهنمایی اینا فازشون رو ندارم، یعنی اصلا جاجی نیست، گفتم فاز شاید ببینم یا حالش هم به حال بکنم. دیدم آقای ووشی توی ریحون من سوال پرسید وقتی که اونجا داشتم پرزنت می‌کردم، من چیزی دیدم، یعنی اکچوال یه سندی دیدم
که حال نکردم. حرف بعدی هم نزدن ها، ولی اونا منو جاج کرده بودن. میفهمم، کامل بهت حق میدم و به نظرم حتی این در مورد تو نیست، در مورد اونم هست. آره بعد من اصلا حالا میگم اینو فقط گفتم، من اصلا راجع اونم هست هیچ فکری نکردم، یعنی اصلا حوصله ندارم فکر کنم. باحاله. ببین من از این پروسه‌ای که با هم دوباره این کانتکت قرار گرفتیم حسم میتونم بهت بگم مثلا 200% با قبلش فرق داره تا الان که اینجامو مثلا نوع مثلا ویلکامینگ و اولین جمله‌ای که گفتی و من فلان و بیسار اینا میدونی، یعنی من تو رو قبل از اینکه ببینم هم حتی با همه فیلینگ خوبم باز 200% بهتر شده. حالا فکر کنم مثلا ما با هم دیگه مثلا بریم یه مسافرت، با هم دیگه مثلا یه شرکت راه بندازیم، با هم فلان کنیم، با هم بیسار کنیم، خیلی دوره اون آدمه و تو هم همینطور ازش، یعنی حق بعد بدم به اون کسی که داره به من اینو میگه و حق بدم به کسی که اون کار میکنه. یه چیز حالا توی کیس شکست رو شاید اینا رو تعریف کنم بعد که خیلی اینا جذاب میشه. ولی من شخصا یاد گرفتم به یه سری آدم مدیون باشم. برای من امیرخان وحوشی اون آدمه هست و چند نفر دیگه که تو مسیر زندگی من به من چیزی یاد ندادن. خب مثلا اینا دانشگاه نبودن برای من، اینا فقط یه اپورتونیتی جلوی پای من گذاشتن. یه بچه 18 ساله‌ای که هیچی حالیش نیست، حتی زبان بلد نیست. یه چیزی بگم، من کامل میفهمم چون منم از این آدما دارم، ولی من مدیون نیستم، من سپاسگزارم چون ادی اند اف دی اونم برای خودش داشته یه کاری میکرده ولی به نفع تو خیلی بیشتر بوده. آره. به این معنی که بری پس بدی نه، سپاسگزاری تا خیلی زمان خیلی زیادی، ولی مدیون فکر کنم نمیتونی نباشی. دین ندارم بهشون، یعنی من نمیرم چیزی رو پس بدم، خب حتی به پدر مادرم هم همین شکلی هم، ولی چیزم من ملا مرشدی هم باشون، یعنی پذیرای حرفاشونم، خیلی احترام میذارم بهشون و به نظرم آدما رو باید توی چیزی که توش قویان باشون این کانتکت. ببین حالا میگم من کلا حالا اصلا راجب آدم ها حرف زدن خیلی اصلا واقعا برای من جذابیت نداره، راجب شخص آدم ها و همین حرفی که داری میزنی، یعنی حتی راجب اون توییت هم که داری میگی من میدونم دارم اونجوری انقدر برام مهم نیست اصلا اون توییتو میزنم، انقدر برام مهم نیست که بقیه راجب من چی فکر میکنن، هر چی دوست داری برو فکر کن. من یه سری دوستای خودمو دارم، اونا دارم منو میشناسن. بعد تازه حالا اون توییت هم که داری میگی مردم خیلی جنریک، تو میخوای پس من استاندارد بکنی دیگه، پس من یه حرفی بیام بزنم که من توی اون لحظه که دارم اون توییتو میزنم همونم پر ایموشنم، کلی اتفاق برام افتاده که هیچی ازش خبر نداره و واقعا هم شاشیدم، یعنی واقعا همینطوری بودم که اضافه کارن ملت تو ایران و من حوصله حاشیه ندارم، میدونی، یعنی ما رو به حاشیه کشوندن. یعنی ریحون منی که داشت سالم داشت کار میکرد، تر و تمیز بود، من موقعی که ایران داشتم میرفتم بیرون خیلی یعنی من اصلا سرمایه، یعنی من سهاممو فروختم و بردن تو حاشیه تو حاشیه تو حاشیه تو حاشیه تو حاشیه تو حاشیه، اینجوری که داشت اومدی کار بکنی یا اومدی چی برنامه‌تو من نمیدونم، میخوای اول با من صحبت کنی، میخوای اشغال بکنی و حرف راجع به اینو اون بزنیم یا میخوای مثلا کار بکنیم. و ایران عاشق حاشیه است. ولی تو ته دلت میدونستی چیکار داری میکنی که ایران اومدم؟ نه تو کل این پروسه ریحون یعنی حسابت با خودت مشخص بود. آره من میدونستم که برگردم. اون توییت برات مهم نبود، درست میگم؟ گفتی من کارم کردم دیگه، من این حسو ازش دارم هنوز. نه من واقعا حالا خیلی جالبه که بگم اونایی که خودشون تو سیستمن خیلی اینجوریان که دمت گرم، یعنی اونایی که یعنی به اونایی که من واقعا شاید تارگتم بوده خود رال کرده، به خاطر اینکه خودشون میدونن چیکار داشتن میکردن. نه منظورم اینه که سهیل علوی از اینکه اومد و این کارو کرد و مثلا بعد تموم شد و رفت، خب تو این پروسه تکلیفش با خودش مشخص بوده و حال کرده دیگه، چیزی جزئی بوده. اذیتم شده، دهنش هم سرویس شده. توییتر اینجوری نیست که من شاشتم، توییتر که من ناراحتم از این همه پتانسیلی که آزاد نشد، راجع به ریحون هم نیست، راجع به کل اکوسیستم استارتاپیه. میدونی اینو میبینی یا نمیبینی؟ یعنی چرا اون برداشت از اون توییت داره میشه؟ اینی که نباید 1000 نفرم عین من بیاد همین همزاد پنداری بکنن که داداش منم شاشیدم به این قضیه با این وضعیت، مگه دهن هممون سرویس نشده؟ همزمانی با رفتن بود که اینطوری شد.
ولی بذار من برسم به مدیایی که ما ازش برای بقچه برای توی شکست بقچه اتفاق افتاد و اون ماجرای عجیب غریبای ماجراهای عجیب غریبی که حین بستن بقچه اتفاق افتاد با یه زاویه دیگه از ماجرای من این ماجراها پیش اومد و نمیدونم شاید هم کمک کننده بود. حالا بگم بهت اصلا داستان بقچه رو بگو، چی شد بقچه رو زدی؟ ما این بیزنس صداگرافی که داشتیم، من تجربه کار کردن تو صحافی داشتم و چاپ و اینا رو بسته‌بندی اینا رو بلد بودم. بسته‌بندی از نجاری بلد بودم چون ما تابلو در واقع محرق می‌ساختیم و اینا. اندازه‌های مثلا ریشیوهای فریم‌های روی دیوار و اینا رو خیلی خوب می‌دونستم آدم‌ها چی دوست دارن، چی می‌برن، برای کجا می‌برن و اینا. اینو بعدین تبدیل کردیم به تابلو. بعد تابلو رو فکر می‌کردیم آسان‌ترین کار ارساله. میدیم مثلا پست یا پیک یا اینو میبره میرسونه اونجا. اومده بودیم ارسال رایگان کردیم. مثلا این تابلو در میاد 30000 تومان، 30000 تومان از بزرگی بود، مثلا شاید الان مثلا 500000 تومان یا 1 تومان باشه. ولی هدیه پرسونالایز تو میتونستی به آدم بدی و کلی سورپرایز میشد و بازش هم میکرد نمیدونست چیه، گنگ بود تا میگرفت و خیلی ایموشن زیاد یهو منفجر میشد، یه جمعی فلان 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 میترکیدن، همه میگفتن عجب کادو خفنی و اینا. خیلی هم کادو میدادن صداگرافیو. اتفاقی که افتاد ما بی تو بی هم میفروختیم به دیجیکالا و یه عالمه کار میکردیم، این خارجی میفروختیم، داخلی میفروختیم، رو تیشرت، رو ماگ، اینا بعدن اضافه شد بهش. اما اتفاق اصلی این بود که ارسال اینجا دهن ما رو سرویس کرده بود. یعنی من فکر می‌کردم آسان ترین کار ارساله. اومدیم تو عمل دیدیم مثلا یه تابلو رو میفرستیم تا کرج بعد بره، ما گفتیم ارسالش رایگان 50000 تومان پول پیکش میشه. یه تابلو بعد اصلا اون موقع هم تیپاکس و اینا انقدر جدی کار نمی‌کردن، میفرستیم کج میرسه، میشکنه، فلان میشه، بیسار میشه اینا. این ارساله رفت رو مخ ما، تن و بدنمون میلرزید. یه اتفاق مهمی که اونجا افتاد این بود که ما ارسال صداگرافی رو حل کردیم به کمک یکی از دوستایی که اونجا من اتفاقی باهاش آشنا شدم، پویا محمودیان، اکس پرینت بود اون موقع، الان داستان منه بیزنس اصلیشون. این گفتش که آقا تو بیا این سیستم تو اتومات کن، آدماتو حذف کن، وصل کن به سیستم من توی چاپخونه که منم اند تو اند اتوماتم. من اینجا به بهینه ترین حالت ممکن این تابلوها رو برمی‌دارم میام میرسونم دم خونه مشتریه، نفر اول مشتری، نفر آخر پستچی، و بیا دو تا سیستم اتومات رو اینطور اینتگریت کنیم تو هم دیگه و این فضا رو بسازیم که این واقعا مکانیزم فکری من شد برای بعضی از کارام در آینده هستن که جایی که آدم نباید کار کنه، آدم نیروی انسانی در واقع بی خوده بعد حذفش کرد و جاش و هزینه‌ش و اینا همه رو باید حذف کرد، چون تو نکنی که دیگه میکنه و از روی تو رد میشه. ما اینو جابجا کردیم ولی دغدغه ارسال رو مخ من مونده بود. من زمانی هدفون اومدم بیرون، رفتم به راهنما گفتم که آقا من میخوام اینجا برم. آقای ووشی گفت کجا میخوای بری؟ اینا جایی مثلا مصاحبه کردی اینا؟ گفتم نه، میخوام برم ببینم چه بیزنسی میتونم راه بندازم برای خودم باشه این دفعه. گفتش که ما طبقه منفیه که اینجا تازه گرفتیم، هیچی نداره، صندلی بردار از طبقه‌های دیگه ببر اونجا، کارتو شروع کن، هر کاری خاصی بکنی اون پایین بکن، نرو از اینجا بیرون. گفتم یعنی چی نرم بیرون؟ گفت این طبقه در اختیار تو، هر کاری خواستی بکن، صبح بیا شب برو، هر موقع خواستی. هیچی هم نداشت که الان شده راهنما کالج که خیلی خوشگل شد و اینا، اونجا بخچه شکل گرفت. من دو تا از یکی از دوستام تو به اسم قاسم که شریک من بود توی دبیرستان و بعد کار مختلف ما با هم کردیم و اینا، برنامه نویس بود خیلی حرفه‌ای. قاسم اومد با من رفتیم اونجا، از هدفون اومد بیرون و رفتیم با هم دیگه اونجا. دو تا دیگه از دوستان ما هم به اون اضافه شدن. شروع کردیم آزمون و خطا کردن. اول من و قاسم بودیم، رفتیم تو خیابون، شروع کردیم از آدما پرسیدن که آقا تو دغدغه ارسالو بولد کردیم، گفتیم آقا تو چی می‌خوای که بهت برسه، بعد چیکار، مثلا مسئله ارسال چیه؟ شروع کردیم پرسشنامه پر کردن، ور رفتن با آدما، صحبت کردن تو خونه و خانواده و اینا. یه جایی دیدیم که ایول آدمای عده زیادی دارن میگن نون خیلی سخته خریدنش. رفتیم خودمون شروع کردیم نون خریدن، دیدیم که واقعا سخته. مثلا من برای خونه خالم نون می‌خریدم هر روز صبح، از بیدار شدنش و اینا این ابزرویشن شروع شد تا مثلا میرفتم سر کار چه خسته بودم و اینا. رسیدیم به یه مارکت ریسرچ دست و پا شکسته‌ای که یه چیزایشو بلد بودیم، یه چیزایش اصلا حالیمون نبود و اینا. دیدیم که دو تا انتخاب داریم، یا اینکه پیک از سرویس را بندازیم که پلتفرمیه که دو طرفش خالیه، بعد بریم هم پیک بگیریم هم مشتری بگیریم و اینکه این وسط داره چی جابجا میشه رو نمیتونیم کنترل کنیم، یا بیایم یه طرفو فیکس کنیم، بگیم یه کالا از یه ساپلایر مشتری فقط اوردر میده، پیک و فلان اینا رو هم خودمون اینجا ساپورت میکنیم و میریم برمی‌داریم تحویل میدیم.
توی این کالای شروع کردیم دست و پا زدن. این ور برای من خیلی جذاب نبود، نمیدونم چرا. سخت بود، خیلی سخت بود، خیلی گنگ بود که میشد الوپیک یه جورایی دیگه. 8 ماه قبل از الوپیک بود. اینجا هنوز تاکسیاب بود اسنپ، میدونی اسمش هنوز تاکسیاب بود. این اتفاقی که برای بقچه افتاد. ما رفتیم اینجا با یه اسمی به اسم زنبیل، اسم اون رو کردیم بقچه و یه زنبیل رو انتخاب کردیم. ما توی امیرآباد بودیم اون موقع. امیرآباد خاصیتی که داشت این بود که بین 4 تا اتوبان محصوره. ما آفیس ریحون دومیش امیرآباد بود. توی چیز بودیم نه؟ روبرو سینمایی بودیم. نه ما یه آفیس گرفته بودیم. سینما گلریز پایین تر یکم. تو اصلا تو آواتک و اینا هم که بودی امیرآباد احتمالاً زیاد چرخیدی دیگه توش. من دارم میگم امیرآباد. اون امیرآباد نه، اون امیرآبادی که داشتم میگفتم گلریز که تو اون یکیه. گلریز کجاست؟ نمیدونم. شرق، شما غرب بودین؟ یادم رفت. آره ولی ما امیرآبادی که آواتک تو امیرآباد دانشگاه. این ورش چمران بود، این ورش کردستان، بالاش حکیم یوسف آباد. من منظورم یوسف آباد. بالاش حکیم و چیز بودن که میبستن، پایینم که جلال و خروجی کلا امیرآباد و خود کارگر. ما گفتیم اینجا هر کاری بکنیم صداش بیرون نمیره. بعد شروع کردیم اونجا خودمون 4 تا ماشین داشتیم خونه یکی از بچه‌ها. صبح به صبح شروع کردیم چیز کردن، نون بردن. چجوری اصلا انجامش دادیم؟ شماره قاسم رو نوشتیم روی تراکت به اسم زنبیل، پخش کردیم توی امیرآباد. میشستیم یه نفر زنگ میزد، میرفتیم دوباره پخش میکردیم نونو، یعنی صبح زود بلند میشیم تا مثلا 10 اینا کار میکردیم. 10 می اومدیم ناهار اینا میخوردیم، یه قسمتی روی سایت و اینا کار میکردیم، یعنی همه چون تکی بودیم و اینا همه روی سایت کار میکردیم، سایت و اپ و فلان و اینا، مسخره بازیایی مثلا چیز. بعد باز دوباره شماره زنگ میخورد، سفارش هم همونطوری لابلاش میگرفتیم. اصلا برای نون خریدن وبسایت یکم سنگینه، شاید مثلا با اس ام اس مسیج شاید راحت تر باشه. دقیقاً مثلا ما بات تلگرام زدیم و ترکوند قشنگ. میرفتیم دوباره هوا که یکم مثلا خوب میشد اینا، همین مثلا حوالی این ساعت‌ها شروع می‌کردیم تا صبح تراکت زدن رو در و دیوار. و سفارش آنلاین نون. آره مثلا سفارش نون کلمه آنلاین کلمه بدیه برای نون به نظر. آره مثلا تحویل میدیم و اینا، اصلا یکم گنگ بود برای آدم، میاریم و اینا. از اولین سفارشمون فیلم هم داریم. حالا بعد فیلمش میفرستم اگه دوست داشتی اینجا میتونی بذاری برای بچه‌ها ببینن. یا آقای زنگ زد گفت شما واقعی، یعنی واقعا میارین؟ فردا من پونشم صبح. آقا خدا خیر، من چون خودم تلفن جواب دادم گفت خدا خیرت بده، من دست این زنم راحت کردی فلان بیسار اینا. بعد یه خوشحالی بعدش هست که ما اینو مثلا نمیدونیم چیکار بکنیم، یکی رو کاغذ داره مینویسه، یکی داره تو گوگل شیت وارد میکنه اینا. من رفتم بعد از 3 هفته پیش آقای ووشی گفتم این 30,000 تومان کف دست ما مونده، انقدر تا سفارش بردیم، انقدر تا نون، انقدر تا فلان، تو این پاکت ها این شکلی اینا رو فهمیدیم، چیکار بکنم؟ گفتش که خیلی خوبه، بیا شروع کن، بچه‌ها رو بیار. یه فاند اولیه 5 میلیونی به من داد. ما با این فاند کار شروع کردیم. چقدر سهام گرفت؟ حدوداً فکر کنم 20%. با 5 میلیون تومان. آره. بعد یه دونه 150 میلیون بعدش چند وقت بعدش گرفتیم و یه دونه 1 میلیارد و خورده‌ای هم بعدش. ولی خیلی ارگانیک، یعنی خیلی مثلا بگی نگوشییت کردیم و رفتیم دنبال اینوستور و اینا هم نبودیم. نه ولی پروسه اینوستمنت خیلی سخت بود. مخصوصا اینکه من تو بدنه راهنما بودم، بچه‌ام بودم، آدما منو خیلی اتنتیکیت نمی‌کردن به عنوان کسی که داره بیزنس میکنه. ولی اتفاق خوبی که افتاد این بود که اون دوره‌ای بود که راهنما تلاش کرد همه بیزنس هایی که داره رو همینطوری کلونی کنه و بفرسته بیرون. مثلا بیپتونز اومد رفت یه شرکت شد، تلویزیون اومد رفت بیرون یه شرکت شد، یه سیستم تبلیغات داشتیم اومد بیرون رفت شد تپسل. اینطوری خوب کار کردن پس. آره خیلی خوب، یعنی یه دور همه رو ریختن بیرون، بعد دوباره روشون سرمایه گذاری کردن و ارتباط بین این بیزنس ها رو وصل کردن. یعنی مثلا ما توی بیزنسمون با تبلیغات، با بچهای تبلیغی و با بچهای مثلا میاره و الوپیک و اینا کانتکت داشتیم. حالا یه سریشون من خودم برقرار کرده بودم، یه سریشون اینطوری بود که دیگه بالاخره برقرار بود. و من عاشق حرف زدن با آدم‌ها، این که مثلا برام بهشون بگم آقا ببین من کار خفنی دارم میکنم، تو باید مثلا با من دوست باشی و اینا بودم. رفت جلو. خیلی اتفاقای فراز و نشیبای زیادی داشت. من مواجهه اولیه‌ام با شرکت داری توی بقچه اتفاق افتاد. وقتی که فاند دومو گرفتیم رفتیم تو آفیس خودمون. یه آفیس جالب و کوچیک گرفتیم تو خیابون بهار، پیش این سیسمونی فروشیای اول خیابون بهار تو پیچ همرون.
شروع کردیم اونجا کار کردن. تیم بزرگ شد، خیلی تصمیمات عجیب غریب و بزرگ و کوچیک و اینا و بچه‌های خیلی عجیب غریب دانشگاهی و کاری و نمیدونم اینا و یه عالمه دغدغه با پیک موتوریا که مثلا ما اون موقع 60 70 تا پیک موتوری داشتیم، درگیر بودیم با نمیدونم تیکه تیکه ماجراهایی که توی این قصه پیک موتوری هست که فکر کنم خیلی هاشم تو میدونی، از باکس و فلان اینا، تا اینکه مثلا ما به خاطر این حساسیتی که روی نون بود، کلا نون خیلی چیز پیچیده‌ایه، ما هم به خاطر همین انتخابش کردیم. ولی مارجینش خیلی پایینه. شما یعنی پوله رو فکر کنم بیشتر رو دلیوری باید حساب می‌کردین تا روی نون چرا؟ یه سوال بزرگ استارتاپی اینه که نون چرا؟ و کرم منم بود، انقدر من این کرم رو جسورانه مطرحش کردم که همه گفتن اوکی اگه تو میتونی برو انجام بده و اینا، تا اینطور بودن که خب نمیشه دیگه، همین حرفی که اولش هم زدی. نون چرا؟ نون یه کالای سوپر اف ام سی جیه. آره هر روز باید اوردر بدی دقیقاً. اصلا باید بذاری رو اتوم، یعنی باید مثل آلارم باید ستش کنی. دقیقاً چیزیه که خانواده‌های ایرانی بهش گره خوردن. فقیر و غنی نداره، شرق و غرب، شمال جنوب نداره، بسیار جنس کمودیتیش پررنگه، قیمت گذاریش تقریبا فیکس در طول زمان، یعنی ما 3000 تومان هنوز. شغلیه که آدما یعنی نونوا و شاتر نمیتونن شغلشو عوض کنن، نمیدونم میدونی یا نه؟ نه نمیتونن عوض کنن. چرا؟ نمیشه، قانونا نمیتونن کار دیگه بکنن. کسی که یعنی چی؟ کسی که مجوز نونوایی میگیره و در واقع نونوا میشه نمیتونه تا آخر عمر شغلشو عوض کنه. این لاجیکش رو میدونی؟ فکر میکنم مال زمان چیز قبل انقلاب و ایناست، یه قانونی تصویب شد همونطوری هم مونده. احتمالاً مثلا چیز بوده، مثلا شغل خفنی بوده، یعنی مثلا توی تونستی یه مغازه نونوایی بزنی که به هر کسی نمیدادن، شغل مهمی بوده. آره. من یه خاطره شنیدم این چیز میاد، اتفاقا نونواییش هست، روبرو دفتر ما هم بود، اول پیچ شمرون توی خیابون شریعتی که اون موقع اسمش جاده قدیم بوده، نمیدونی یا نه؟ شریعتی جاده قدیم بوده، ولیعصر جاده جدید. توی جاده قدیم اولش یه نونوایی سنگکیه که مثل بابا بزرگ این آدمه همونیه که این اتفاق براش افتاده، که نام رضا شاه بوده، میاد توی شهر از پیچ شمرون میاد تو، از دروازه شمرون، به این میگه شنیده بوده که نونواها اعتصاب کردن و نون نمیدن، بهش میگه نون به من بده، این میگه نون نمیدم، میگه نون نمیدی برو تو تنور، یارو میره تو تنور یه لگدم میزنه، یارو میره تو تنور میسوزه، بعد میاد بالا همینطوری تهرانو و هر نونوایی که نون نمیداد رو میکرد تو تنور آدم رو، و مثل که از اونجا اومده. حالا من خیلی دقیقاً نمیدونم اینا، ولی نونوا نمیتونن شغلشون رو عوض کنن به هر حال، این پروانه‌شون نمیتونن عوض کنن اینا. فقیر و غنی رو گفتم، شمال و جنوب رو گفتم، ولی من اینو حالا میرم چک میکنم چون این با خودم جالب شد برام ببینم چیه. با مشکل چیز داره، اصلا مشکل بین‌المللی انسانی داره. حقوق بشریه مشکل. الان خیلی آسون شده چون شاترها رو کاری ندارن، مجوز دست یه آدمیه، مثلا دیدی مثلا رستوراندار که لازم نیست خودش بره پای تنور مثلا پیتزا وایسه، که 10 تا رستوران داره، ممکن بیزنسش مثلا بانک باشه یه چیزی باشه. الان اینطوری شده، ولی خب اون موقع اینطوری بوده که آقا شاتره، نباید شغلش عوض کنه به هیچ وجه. خیلی هم مورد احترام بوده، اینم خیلی نکته مهمیه. الان مثلا ما یه نفری ببینیم مثلا شغلش نونواییه، آدم‌ها احتمالاً دیدن که آقا بنده خدا مثلا گوگلی. از سختیاش بگم، از سختی بخچه یا سختی نونوایی؟ نون، هنوز نون. نون بسته‌بندی نداره، استاندارد نداره، هر نونوایی برای خودش یه قاعده خودشو داره و بردن این نونه برای خونه آدم ها هم همینطور. یکی نون خشک دوست داره، تر دوست داره، یکی به خمیر میگه نمیدونم نون خوبه، یکی به خمیر میگه نونتون خمیر شده، یکی به خشک میگه نون خوبه، یکی میگه آقا فلان شده. و ما یه عالمه مشکل تو بسته بندیمون داشتیم، مثلا 60 تا متریال ما تست کردیم، از جمله پارچه قلمکار اصفهان، از جمله پاکتی که نونو خشک میکنه، پاکت کاغذی، یا پاکتی که همین الان دارن ازش استفاده میکنن برای نون، پاکتیه که بهداشتی نیست و ما اینا رو انقدر فیدبک گرفتیم از آدما که اصلاح کردیم. ما خواهش هستیم به این بسته بندی خیلی فوق العاده برای نون و پارچه‌ای بود و اینا گره میخورد از بالا، فکر کنم دیده بودی. تا کسی که داره نونو میبره، جوری که داره نونو میبره، سنگای نون سنگکی دغدغه است تو بیزینس ما که خنده داره، تا ناخونای آدمه وقتی که بسته رو تحویل میده، یارو ازش پرسه تو این نونو با این دستت گرفتی
یا بوی بدن آدمه اونجا مهمه، نوع برشش مهمه و همه پارامترهایی که تو برای، حالا فرض کن اینو بذار در مقایسه با یه دونه بسته شیر، 90% مشکلات اینو این نداره، فقط یخچال میخواد. و اصلا گیرم که بهتره کنین و میتونستی آدم در آینده نگاه کنه که این بیزنس میتونه تو دل اسنپ باشه، تو دل ریحون باشه، تو دل دیجیکالا باشه، نه به عنوان یه بیزنس ایندیپندنت. آره میشد. و اصلا به خاطر این بود، یعنی ما رفته بودیم، من ایدئولوژیم پشتش چی بود؟ من همیشه یه ایدئولوژی دارم، با اون زندگی میکنم و بهم رویا میده برای چیز کردن. من میگفتم هر روز برم تو خونه آدما، شب از تو صد آشغالشون بیام بیرون و آدم فرداش دوباره منو بخواد. بخچه از اینجا در اومد. من هی گشتم گفتم آقا سیگار که این نیست، نمیدونم شیر که این نیست، فلانم که این نیست. تنها چیزی که باهاش من میتونم بازیگر در بیارم لذت نون خریدنه. لذتش خودش نه. خودش مثلا ممکنه بود با سنانم اوکی شه، با نون تستم اوکی شه. ولی اینکه آدم با همون قیمت بتونه نون سنگک داغ، نون بربری داغ بر صبحونه بگیره، یه استثنایی بود. استثنایی. پنیر و اینا میذاری تنگش شو. آره اصلا دیگه میترکون. مثلا ساده ترین راه این بود که کنارش یه پنیر ببری. و سود یه سبزی ببری. سبزی که قیمت هم نداره. یعنی قیمت تو باید بذاری روش. توی بخچه اتفاق جذابی که افتاد برای من، اولین بار بود که تجربهش میکردم، دومین بار بود در واقع. سفارش رو چرا کنسل میکردین؟ الان میرسیم بهش. خیلی قصه داره. ما بی تو بی هم خیلی میفروختیم. بی تو بی معنی بی تو بی نیستین، ولی خب ولی یوزر جوریشون مثلا چون معمولا یه جیمی آفیس هم یه جیمی دارن دیگه، مثلا یه جیمی میره مثلا نو میگیره میاد. آره. میدونی ما میگفتیم داداش کوچیکه. آره یعنی مثلا اگه بخوای یوزر جوری نگاه کنی که ببینی کی داره اون کارا رو انجام میده، کارا رو توی شرکت کی داره انجام میده، کارا رو یعنی توش. و اتفاقا بیزنس ها بعد به نظرم خیلی جذاب میبودن برای شما سر صبح و اینا، ولی اونا یه جیمی خودشونو دارن. مگر اینکه جیمی میشد مثلا تارگت دموگرافیک تو. دقیقاً. آفرین. ما دو تا گروه داشتیم، یکی شرکت‌های دولتی یا بانک‌ها، کارگزاری‌ها، اینایی بودن که صبح زود باز می‌کردن و مجبور بودن صبحونه بخورن. که ما هی دست و پا زدیم توی اینا، از معاون و مدیر بانک هی مذاکره کردیم، آخر رسیدیم که اون کسی که اینجا تصمیم گیرنده نهاییه چیزه، این آبدارچی است. بعد نوع متقاعد کردنش هم خیلی سخت بوده. بهش گفتیم آقا ببین تو باید صبح پاشی زودتر بیای فلان کنی، نه چون در بانکو که نمیتونی باز کنی بعد بری مثلا اونور چیز کنی، که بیا من بعد اینو میارم یه هفته مجانی میارم برات اصلا. یا مثلا این وسط یه کادویی برای یارو میبردیم، برای همه کسایی که بی تو بی بودن یه گیفتی میبردیم مثلا، که اینو میدادیم به اون آدمه. هر جایی تقریبا یه روشی داشت. مثلا برای من بی تو بی سلز اونجا اولین بار بود تقریبا داشت اتفاق میافتاد. بجز حالا مثلا دیجیکالا اینا که قبلا باشون کار کرده بودم. ماجرای دوم این بود که یاد گرفتیم که پول لازم نیست از اون جایی که داریم باهاش سر صدا میکنیم در بیاد. پول اتفاقا میتونه از اون جایی که بی تو بی در بیاد. و بی تو بی 60% 70% سفارش های کانسیستنت ما بودن که واقعا پول ازشون در میومد. مثلا ما نیاز به اپ نداشتیم. سیستمشون مثلا اینطوری بود که اون سلزمن ما اینو ثبت می‌کرد، خودش اینو تکرار می‌کرد. خیلی اپ سنگینه کلا. فاکتور ماهانه می‌فرستادیم، پولو می‌گرفتیم، تموم می‌شد. اصلا آدم نمی‌دونست بخچه چیه. ولی ما آدم‌هایی که نونو می‌خوردن رو کردیم مشتری بی تو سی خودمون. یعنی بانکی که کارمنداش اونجا بودن میگفتن این چیه؟ این بسته چرا هی میاد؟ از کجا میاد؟ یا مثلا به این آدم سپرده بودیم ما میری روی میز اینا تراکت بذار. یعنی تو بانک ما تراکت پخش می‌کردیم. دیگه از این بالاتر فکر نمی‌کنم چیزی باشه. که اصلا دردسر و اینا هم برامون زیاد ایجاد شده توش. ما یه جایی فهمیدیم، بهتر بگم من فهمیدم چون خیلی سخت شد که توضیحش بدم. ما یه عالمه انرژی صرف لاجستیکمون کردیم، چون طبیعتا همین که داری میگی سخت ترین کار برای ما لاجستیک بود، هست و خواهد بود و برای هر کسی که این کارو بکنه. ما یه جایی فهمیدیم که آقا ما بالاخره یا یه مارکتینگ کمپانیم یا یه لاجستیک کمپانی. اگه مارکتینگیم بریم فوکس کنیم روی نون و با این نون بزرگ شیم، بریم یکم استراتژیای مثلا پروداکتی و ورتیکال کردن و این داستانا رو مثلا پیش ببریم و بیایم از این فضای یکم پولم در بیاریم که خیلی جذاب بشه، لاجستیک رو آوتسورس کنیم به یه پارتنری. اگه پارتنرمون اگه قراره که خودمون پارتنر باشیم یا دو تا شرکت بشیم یا چیز کنیم یا مارکتینگر رو بذاریم کنار، بگیم آقا ما یه پیک سوپر افیشنت ساختیم تو تهران، میانگین مثلا زمان ارسالش 18 دقیقه است، لاست مایل دلیوری آلموست یه جوری تقریبا دیگه. حالا مثلا ما مدلمون اینطوری بود که از مدلمون تقریبا مدل هابن اسپات بود
و چون چند تا اوردر رو پیکاپ میکرد و حتما باید نونوایی پیکاپ میشد، نمیشد نونو مثلا ما به کامیون فکر کردیم، به نونوایی توی کامیون فکر کردیم، به مثلا به هاستای مثلا مشخص برداشتنش فکر کردیم، ولی نشد اون چیزی که باید بشه در نهایت. خود نونوایی هست جاش دیگه. آره نونوایی هست. نونوایی خیلی باحاله. نونوا هم خیلی ما رو دوست داشتن، یعنی یه جایی به بعد از دشمن شدن دوست ما، دعوا میکردن جای ما، چون ما هم بسته‌بندیامون رو به اینا میدادیم به عنوان چیز فروش، سودش هم خیلی خوب بود براشون. مثلا بسته‌بندی ما میفروختیم بهشون 2000 تومان، اون میفروخت 5000 تومان. ببین چند تا نون بعد بفروشه 3000 تومان سود کنه. ببینم شما پس یعنی بسته‌بندی بغچه رو نونوایی انجام میداد؟ من فکر کردم پیکه میره پیکمون انجام میداد. ولی ما به نونوا هم یه بسته‌بندی داده بودیم به عنوان هم چنل مارکتینگ، هم درآمد خودمون، هم درآمد نونوا و ترکونده بودیم. بعد اگه اینجا رو نونوایی تصور کنین، نونوایی اینطوری بود که مثلا ما تو ماه رمضونای غرفه داشتیم اندازه مثلا این مبله. خب هر کی می اومد دم در برش میگن خونه، بودی سفارش بذار برو. خب یعنی دیگه بازی می‌کنیم با آدم‌ها. یه سوال، یادت میاد که مثلا در بهترین حالت رونیوتون توی ماه چقدر بوده؟ یا تو روز مثلا بگو چند تا فروش داشتین؟ ما رسیده بودیم به تقریبا 350 تا اوردر تو روز. عددش رو بخوام به توضیح، بس صبح فقط این یعنی دیگه از ساعت داشت بیزنستون، از دیگه 12 به بعد کنسله؟ ما دو تا چیز داشتیم، یکی 7 صبح بود اگه اشتباه نکنم، 7 صبح تا 11 4 ساعت، یه دونه هم 4 تا 8. حالا اگه ماه رمضان بود این میچرخید میمد روی تایم اذان. برای هر اوردر یاد میاد چقدر سود می‌کردین؟ اولا یه سود عملیاتی خیلی کوچیکی مثلا 1000 تومانی می‌کردیم، چون ما از نرسالمون 3500 بود که 1000 تومان از این میرفت برای بسته‌بندی تقریبا. روی اسکیل پیک ها و اوردرها و فلان و اینا با مدل درآمدی که عوض کرده بودیم و اینا، بین 700 تومان تا 500 تومان مثلا هر اوردر اگه توی تعداد زیاد پول مینداخت برای دلیوریش. خیلی عجیبی بود. بعد این پروجکشنتون گروث رو نشون میتونست بده؟ آره میگم مسئله ما تعداد اوردر بود و ریتنشن. آره ولی پس اکسپنشن ولی نداشتین اصلا. اکسپنشن نداشتیم. مثلا ما توی ریحون جدا از اینکه یکی از قفلیامون تعداد سفارش بود، بسکت سایز هم بود و یعنی که اوردر رو گنده بکنیم. نه ما می‌خواستیم اوردر کوچیک بمونه اتفاقا. آره خب میگم ولی برای یعنی چون بسته‌بندیمون 2 تا میشد، تو داشتی خیلی به مشتری فکر می‌کردی، ولی برای بیزنستون این اتفاق بدی بود دیگه. یعنی مثلا ماها بعداً حتی اینطوری بود که آقا نوشابه می‌خوای اضافه بکنی، نمیدونم یه 2 تا بستنی برای دسر هم بزن تنگش، این بسکت سایز باید بره گنده تر. چون ما اون موقع حالا خیلی خنده داره، اون موقع ما بسکت سایز 25000 تومان بود. من الان اومدم چند وقت پیش دوباره اوردر بدم، هیستوری 5 سال پیشم نگاه کردم با هیستوری اوردر الانم، الان ماشاءالله دیگه بسکت سایز هم غذا تو 2 تا پیتزا بگی 400 500 هزار تومان باید بدی. میدونی ما 20000 تومان بودیم اون موقع. ما اگه RFM حساب کنیم ما روی ریسنسی و فریکونسی خیلی تمرکز داشتیم، یعنی KPI ما مثلا روی ریسنسی و فریکونسی بود و مانیتوری گذاشته بودیم کلا. ولی گروث رو چقدر می‌دیدی مثلا به چند تا اوردر تو روز برسه؟ ببین ما دقیقاً نقطه‌ای بودیم که باید اون کار ویژن می‌کردیم و کردیم. حالا بهت میگم چیکار کردیم. یعنی تو مثلا به 1000 تا اوردر برسی؟ ما قبل از 500 تصمیم می‌گرفتیم. تو به 1000 تا اوردر می‌رسیدی $1 سود می‌کردی، 1 میلیون تومان در می‌آوردی تو روز. ما قبل از 500 بعد اون کارا رو می‌کردیم. و حتی به نظر من تو اسکیل 200 خب چی بود اون کاره؟ ما رفتیم شروع کردیم با الوپیک. اتفاق دیگه من اینجا یه نقطه بذارم، برگردم یه کاری که برای خودم کردم توضیح بدم بهت، چون اینجا خیلی جذابه. من یه دیسکانکشنی بین من و دانشگاه اتفاق افتاد و من دیدم که من مال اون محیط نیستم. ترم یک یه دونه پیام دادم تو این گروه مبانی کامپیوتر که آقا من این درس رو بلدم، شما برای کسایی که مثل من از المپیاد و اینا اومدن بیاین بونس در نظر بگیرین توی تکلیفاشون و اینا، که اینا قاچ نشن برای تکلیف زدن، کسی که کد بهینه میزنه و اینا. بعد اینو من فکر کنم دارم برای استادم میفرستم، ولی برادکست شد تو دانشگاه تهران. بعد اینطوری بود که مثلا من تو میز مثلا بوفه نشسته بودم، آدمو داشتم به یه آدمی به اسم علیرضا اسکندری فوش میدادم و اون آدمی به من بودم و من داشتم تو اون جمع میشنیدمش و میگفتن این عجب دان خودشیرینی و اینا. از اینجا شروع شد تا اینکه من عاشق ریاضی بودم و ریاضی 1 و 5 افتادم. نمیدونم مسئول آموزشمون اینطوری بود که مثلا با تو کار میکنی اصلا چرا میای دانشگاه، یعنی ببین در و دیوار داشتم به من میگفتن تو نباید بیای اینجا و کلی اتفاقای عجیب غریب توی دانشگاه برای من افتاد. نهایتا من فاصله گرفتم از دانشگاه.
این وسط خیلی اتفاقی از طریق یکی از دوستام با یه شخص خیلی ارزشمندی به اسم آقای کامران اعتماد مقدم آشنا شدم. ایشون مسئول دوره آموزش MBA سازمان مدیریت صنعتی بود. سازمان مدیریت صنعتی به من میدونی یا نه؟ فکر کنم تنها بیزنس اسکول سالمیه که تو ایران داره کار میکنه توی این دوره خاص MITMش که خیلی جذابه. و ایشون گفتش که بیا اینجا تعهد بده. من اونجا سخنرانی کردم و اینا. گفت بیا تعهد بده اینجا که من لیسانسمو میارم، بیا فوق لیسانس شرکت کن اگه قبول شدی و اینا. من گفتم فوق لیسانس چی فلان اینا. گفت اینجا همه آدما مثل تو ان و اینا، یکم حالا سنشون بالاتره ولی خیلی جالبه برات، بیا اینجا شرکت کن اینا. گفتم باش. رفتم امتحان دادم و قبول شدم و رفتم و فلان و بیسار اینا. شدم دانشجو اونجا دوباره. اونجا هم بازار کوچکترین چیز بودم. حالا اینجا کوچکترینی بودم که بقیه همه دور برم به معنی واقعی کلمه موفق بودن. مثلا نفر بغلی من 7 تا کارخونه داشت، مثلا سومی فوق لیسانسش بود، نمیدونم اون یکی مثلا از آمریکا برگشته بود، این یکی فلان بود، این یکی بیسار بود اینا، که بعدم با همشون هم کار کردم توی همین کار بعدی که در واقع درگیرشم و الان هم هستم. بیزنس های سنتی، صنعتی، نمیدونم چیزای عجیب غریب، خیلی عجیب غریب برای من، خدماتی، وارداتی، صادراتی، اصلا چیزای من نمیفهمیدم و من بر خوردم بین اینا. یک شنبه ها من کل زمانم اونجا بودم. صبح زود میرفتم تو ماشین میشستم و اینا، الوپیک و اینا رو که تازه داشتن چیز میشدن اینا، لوکیشن نونوایی رو میزدم. نونوایی اونجا همه رو من داشتم دیگه، رو نقشه و اینا همه دیتاهای کامل و اینا. از نونوایی‌های مختلف کیلومتری میشمردم تا اونجا که نشستم و اوردر میذاشتم، تو توضیحاتش مینوشتم، یارو قبول میکرد، زنگ میزدم بهش میگفتم داداش برای من 2 تا نون سنگک بگیر، پولش هم برات همین الان کارت به کارت میکنم، که ببینم اونا چند دقیقه‌ای نونو برای من میارن و چه جوری میارن و با چه کیفیتی میارن و یارو به چی فکر میکنه. ولی بعد مرام میذاشی یارو برات که بگی من برم برات نونم بردارم بخرم، حتی پول نمیگرفت. یعنی چی؟ یعنی پول اضافه نمیگرفت، چون عادت داشتم مثلا از سوپرمارکت این کارو میکردم. کم پیش اومده بود مثلا یکی دیگه آقا مثلا پولی هم به خودمون بده و اینا. توی چیز خودمونم اوردر میذاشتم با یه شماره ناشناس که بچهای لاجستیکمون ندونم منم، 2-3 تا هم اوردر میذاشتم و اینا. شروع کردم یه مدل بهینه‌ای بین پیک و نونوایی و اوردرها در آوردن که مدل رو عوضش کردیم. مدل رفتم با الوپیک صحبت کردم، گفتم آقا شما ما اینقدر اوردر داریم چی میشیم برای شما؟ اونا گفتن که شما میشین بزرگترین مشتری بی تو بی ما، که الان ما 80% رونیومون از داره از بی تو بی میاد. مثلا این بالا اون سال اون موقع است. چون شرکت‌ها خیلی این پروژه ما رو دوست دارن، نامه‌هاشون اینا رو صبح به صبح با این میفرستن اینا. دقیقاً تایمتون تایمیه که ما هیچ سفارشی نداریم، هنوز شرکت‌ها باز نشدن، همه جوره ما با هم اینتگریت شدیم. زمان ارسال ما مثلا اینجا بود نیم ساعت، اینا بودن 8 دقیقه. این مدله، یعنی همون اتفاق هم میافتاد، فقط ما باید بسته‌بندی و بریدن نون رو به اینا یاد میدادیم که اونم انداختیم آخرش رو دوش نونوایی. نمیدونم این هزینه اجرایی ما، یعنی کل اپریشن ما 18,000 تومان هزینه داشت، ما 3,500 تومان میگرفتیم. خب با اینا یهو میشد 7-8 تومان، یعنی عدد یهو جمع میشد، نصف میشد، کمتر از نصف. زمان بهتر، هزینه بهتر، کیفیت بهتر. اکسپند میتونستیم بکنیم تو تهران و پایین تهران مخصوصا و شهرستانا، چون الوپیک داشت اکسپند میکرد. یعنی ما دقیقاً همون پلن این که بدیم بره داشتیم اجرا میکردیم. روز اولم ما با مدل اینستاکارت می‌خواستیم کار کنیم مثلا، یعنی می‌خواستیم مثل پرسونال شاپر باشن. این دقیقاً سوار به اون بود که حالا الوپیک اومد، ولی کسی که با بیدود داره میره، کسی که با اتوبوس داره میره میتونه نون بگیره دستش ببره برای همسایه، چرا نتونه؟ حالا تو شهروند هستی داری برای مثلا خانواده‌ات خرید می‌کنی، اگه می‌بینی اوردر همسایه بغلی داره اونم بگی ببر فلان و اینا. این پرسونال شاپینگر ما می‌خواستیم راه بندازیم که نشد. و من یه روز رفتم به چرا نشد، رفتم به راهنما گفتم که شما که سهامدار میجر ما هستین، من همچین چیزی رو بردم جلو، API وصل کردم، همه چی آماده است، این فقط یه امضا میخواد پایینش. اونا گفتن ای ولی چه کار باحالی، دمت گرم، خیلی ایده جذاب بیزنسی و خفنیه. این تایمی بود که دیگه آقای ووشی هم دیگه داشت کلا اکسکلود میشد از فضا و اینا گفتن خب اوکی ما یه بیزنس دیگه داریم که نزدیکتر به ما توی ویسی خودمونه به اسم میاره، بی برو با اینا کار کن ببینیم چی میشه و اینا. من با میاره یا خب دوست بودم و خیلی هم دوستی صمیمی و قوی داریم و خیلی بچهای جالب و هیجان انگیزی ان، کلی چیز ازشون یاد گرفتم، خیلی خیلی آدمای باحالی ان.
با میاره یا شروع کردیم کار کردن و نشد، چون اونا خط همت به بالا رو سفارش می‌بردن، ما خط همت به پایین مثلا 70% اوردرامون بود، برخلاف ظاهر تهران و مثلا الهیه و اینا ما واقعا 70% اوردرامون پایین‌تر. نه به خاطر اینکه دارم همون رو میگم تو اصلا حالا اون داستان الهی نمیگه، احتمالاً اونا مدلاشون رو خیلی وقت فیکس کردن، همون جیمیه داره میره کارا رو میکنه. دقیقاً سرای داره اون کار میکنه، فلان داره اون کار میکنه. بعد البته نه لایف استایل خیلی فرق میکنه. بعد ما اومدیم برای مثلا شهری که سعادت آباد منطقه جذابیه، خیلی جذاب، پاسدارا منطقه جذابیه ولی الهیه نیست. نه بعد برج هم خب خوبه دیگه، تو برج تو میتونی مثلا یهو به یه آدرس کلی 10 تا سفارش بدی که اصلا ساختمونای سرپرستیای بانک‌ها برای ما اینطوری بود، مثلا یه برج بود، مثلا 4 تا پیکمون اوردر رو همه اوردراشون رو می‌بردن میدادن به یه دونه بانک، 4 تا پیک. یه اتفاق عجیب بود. توی این ماجرا ما رفتیم با میاره، زمان اونا اینطوری بود که پیکاشون 11 میلیون بودن. بستگی داره کی تکی تر بود دیگه. من حالا بچهای میاره رو نمیدونم سافرشون، ولی مثلا مهشاد چون میشناسن و الان کاری که دارن تو کانادا میکنن، اونا الان دیگه کارشون روت اپتیمایزیشنه، میدونی، یعنی آقا همین که داستانی که میگی 4 تا پیک میرفی یه دونه، تو چجوری میتونی اپتیمایز بکنی؟ یه نفر بره بفهمه که بعد اینو بره و بهترین روتو برداره و بهترین تایمو برداره، میدونی، یعنی یه چیزی میکس ویزو میخوای و میکس ترافیک گوگل مپو میخوای، میکس همه اینا رو میخوای که تو بفهمی که آقا بهترین زمان برای اینکه بری نورد رو پیک اپ بکنی نسبت به حتی پدستریان ترافیک اون نونه. یعنی تو میتونی از گوگل حتی مثلا به API بزنی این نونوایی تو چه ساعتای شلوغ تره، میدونی، یعنی چندین و چند کار آدم میتونه بکنه تا اپتیمایز ترین حالت رو پیدا بکنه. آره. ولی من میخوام مثال بزنم، بچه میاره به نظرم زرنگ ترن. اگه پول یکسان در اختیار جفتشون باشه احتمال اینکه اونا برنده بشن بیشتره، چون خیلی زرنگ و سخت زرنگ‌ترن، حاصل ترن، یعنی حاصلینگشون بیشتره. ببین خیلی بیزنسی ان، مثلا به جای اینکه برن یه سافر بسازن با SMS کار را مینداختن. بعد همینو میگم، به جای اینکه مثلا یارو بره بگه اوردر من اینجاست من میخوام بفرستم به اینجا، اینا یه دکمه اندازه این گذاشته بودن وسط صفحه، یارو با دستش اینطوری تق میزد وسط این پیک ظاهر میشد. بعد میگه خب کجا ببرم؟ رستوران مجبور حالا رو کاغذ یه جایی مثلا رو سر یا رو دست یارو یه جایی بنویسه اینو دیگه. یعنی میدونی انقدر اینو بیزنسی ساخته بودن که پرفکت بود، پرفکت، و هنوزم هست به نظر من. میاره الان خوبه بیزنسش، تا جایی که من در جریانم خیلی خوب داره کار میکنه. و پیک از سرویس بی تو بی هم بود، یعنی هیچ بی تو سی در کار نبود اتفاقا، و اون چیز خوراک ما بود. حالا ما این ورم یه سیستم نرم افزاری داشتیم که اونو خیلی آسون می‌کردیم تا به هم دیگه اگه جرقه می‌خورد میترکید. پس تو خوشحالی که با میاره کار کردی این سرا ولو پیک؟ نشد که کار کنیم، میگم اونا بالای همت بودن ما پایین همت بودیم. اگه با الو پیک کار می‌کردی فرق می‌کرد تو این ریزالت قضیه؟ آره به نظرم بهتر بودن. کی؟ الو پیکیا. میاره ساعت 11 پیکاشون میومدن، حاضر نبودن زودتر بیان، ما 10 تقریبا اوردرامون تموم بود. آره. و یه عالمه چیزای دیگه. ما یه روز رفتیم این دوستان گفتیم که آقا بریم با رهنما گفتیم که بریم با میاره نمیشه به این دلیل، اونا اومدن گفتن که نمیشه به این دلیل، و این مرجن اکوزیشن اتفاق نمیتونه بیفته. حالا یکی از داستانایی که من گفتم که واقعا ایران یکم اذیت کرد، همین داستان گروه شدن ویسیا و اینکه به زور باید توی همون مجموعه می‌خواستی یه کاری بکنی و بعد بقیه اتوماتیک وار میشدن دشمنت. یعنی مثلا شاید تو اگه ایندیپندنت تر بودی واقعا الوپیک رو انتخاب میکردی، ولی حالا فکر میکردی یه سری مزایایی هست که بخوای بری با این اتفاقی بود که برای ما افتاد دیگه. یعنی به نظر من سینرژی که راکت اینترنت داشت یا حالا تیم اسنپ گروپ داشت که سری اسنپ فود و الوپیک و اسنپ تریپ و همین اصلا اسمار هم یکی کردن، سینرژی در این حد. ما یه همکاری با دیجیکالا نمیتونستیم بکنیم، ما یه همکاری با الوپیک نتونستیم بکنیم، ما یه همکاری، بعد تمام این صحبت ها به جنگ داخلی کشیده شد. یعنی ما اصلا قرار بود الوپیک بیاد بشه لاجیستیک ریحون، بعد همه با هم بریم تو دل دیجیکالا، بعد دیجیکالا بیاد دیجیکالا الان جتو زده خودش مثلا. یعنی تمام این مسخره بازیات وقت رو تلف کرد و قول پشت قول که آقا برنامه برای 6 ماه دیگه اینه. بعد تو مثلا ما نشستیم 6 ماه پروداکت ساخته بودیم، باورت نمیشه مثلا ما اینتگریشن الوپیک رو ساخته بودیم تموم، یه کلیک فقط مونده وایساده بودیم فقط تا دیلامون انجام بشه. 6 ماه تایم بچه‌ها رفت فقط بخاطر اینکه داشتن چیزی میساختن. این اگه مسخره بازی نیست که 6 ماه تیمو یه تیمو تمام دیولپمنت تایمشو فوکس کردی گوشی یه جایی، تقصیر کی داره میشه که دیل تو با آخر با قول اینوستر و هندشیکات انجامم نشده. یعنی من یکی از مشکلات که دارم میگم، من آدمی نیستم که بگم تقصیر کسی، آخرش تقصیر منه، میدونی، ولی
دیگه تو داری تو بیزنس داری هندشیک میکنیم یا آقا ما این برنامه رو گوشیم 6 ماه دیگه ما هم 6 ماه داریم این کارو انجام میدیم دیگه، ما هم کارمون رو کردیم. میدونی این تو ایران نمیتونی سو کنی یارو رو آخه، نه که نمیتونی ها، ولی نمیکنن چون نمیارزه، نمیصرفه، مسخره بازیه. مگر نرفتن مثلا سو کنن برای اینکه اکسکلوسیویتی اسنپ رو برن جلو؟ نمیکنن، نمیشه دیگه. به نظرم بالغ نبود هیچکی سویل اون موقع. نمیدونم تو نظرت چیه؟ هیچکی لانگ ترم فکر نمی‌کرد. آره. نمیتونستن هم بکنن. اون دو ستایی که ترکوندن، من جمله اسنپ، من جمله دیجیکالا، به نظرم بلوغ رو خریداری کردن. آفرین. یعنی لاجستیک از سرویس رو رفتن از یک کمپانی خریداری کردن. آفرین. یا کم چیزی نیست تجربه راکت. آخه ولی رفتن که اینجوری نیست که ما شورمون نمیرسید. مثلا من خودم شخصا وقتی می‌خواستم ریحون رو بزنم، من وقتی رسیدم ایران، من که اینجوری بودم که آقا آخرین کاری که احتمالاً می‌خوای بکنی اینه که بری تیم جمع کنی، پروداکت بسازی ریحون. من 2-3 تا کار می‌خواستم بکنم. یکی اینکه آقا من میرم فاند میگیرم، همین الان میرم یه سافر هندی می‌خرم. آره، یا میرم یه ایجنسی رو اکوایر می‌کنم همون رو بسازن که با 200 دوستام صحبت کرده بودم. ماها از پشنمون از سر بیزینس شروع نشد و این بابت این رفت تو پاچم. من اصلا اولین کاری که کردم رفتم با میثم صحبت کردم، میثم فیدلیو. گفتم آقا تو که این سال تو این بازی داری رستوران میزنی، دیتا رو داری، قراردادها رو بستی، یالا اینفورمیشن چیزا رو داری، یعنی این ریویو ها رو داری، ریتینگ ها رو داری، بیا منم میخوام الان سافر دلیوریشو بزنم، بیا با هم شروع کنیم. هنوز مثلا من تازه ران کردم. نه آقا ما دلیوری رفتیم تو کارش، نه حالا میثم الان رفیقمه تو کانادا، تورنتو. دیل نمیتونیم بکنیم با هم دیگه، میدونی؟ یعنی ما ایرانی‌ها یا اون موقع تو اون بازه از زمانی پشنمون نسبت به اینکه داشتیم من دارم آنترپرنورم خیلی بیشتر از دید بیزینسیه بود. یعنی تو دید بیزینسی اینجوری باشه مال تو داشت پولشو ولی بده به من. اون موقع اینجوری نبود. با میثم نتونستیم دیل بکنیم. با هیچی نتونستیم دیل بکنیم. تو با هیچی واقعا نتونستیم دیل بکنیم. میگم خود سپید با رفتیم با سپید صحبت کردیم. درینو نزن دیگه، من ریحون زدم دیگه، حالا میخوای بری تلک ببینی حالا میشه چی. ولی یه نکته که حالا استپینشه اینا پول ببین، ما چیپای پوکرمون مثلا 5 تا بوده. مثلا تو یه فاندینگ گرفتی 5 بار میتونی یه کاری بکنی ببین نشه یا نه. چیپای اونها یه جوری آن لیمیتد بود دیگه، هی میکردن نمیشد، یکی میکردن میشد. بازاری تر بود. پول بیزنسی تر. نه خب بلیت خریدشون بیشتر بود. یعنی حالا فقط حجم پول است به هر حال معنیش دیگه، ولی کلا ما میتونستیم یکی دو تا اشتباه بکنیم، یکی دو تا دیل بکنیم نشه و ما دیگه بعد بازی میرفتیم بیرون، چون چیپ هم تموم شده دیگه، نمیتونم کال کنم فلاپ بعدیو. ولی یارو اون کال میکرد، اون اسنپ هی کال میکرد، میدونی، هی انقدر وای میساد. یعنی من حتی فکرم میکنم ما حتی اگرم ریحون حتی اگر اون دوره کرونا رو رد کرده بود و حتی به چیز تنها حالتش این بود که انقدر موی دماغ میشد که اکوایر بشی به عنوان سکند پلیر. ولی فکر کنم در این که اونا انقدر خرج میکردن تا تو بازی بری بیرون، آره اصلا فکر کنم اینویتابل بود، یعنی امکان نداشت اتفاق نیفته. اونا انقدر این کارو میگن تا بازی بری بیرون. بلوغ به نظر من مثلا این نیست که یه چیزی بری بخری بیاری، یا اینم باز به نظر بلوغ ارتباط بوده که اونا نداشتن. مثلا ما اینو ساختیم چجوری، راهنمای سری گدرینگ‌های جالب داشت که آدما میومدن توش چیز میکردن، صحبت میکردن و با هم دیگه دوست میشدن و این گدرینگ کلی ارتباط ساخت برای ماها. ولی فکر نمیکنم مثلا اگه خودت نخوای که با یکی صحبت کنی اون فرصت کنه که بری با یکی مرجر اکوزیشن انجام بدی. میدونی چه برسه به اینکه بخوای کلابریشن یا مثلا یکم. آره ولی خواستنی نیست. بانکه داره بهت میگه چیکار باید بکنی، حساب باید بانکه. بگه، به نظر من باید بگه. یا مثلا دارم میگم من یه بازه‌ای مثلا بذار بگم، مثلا دارم میگم من شاشیدم به این اکوسیستمی که تو مرج شدی به خاطر چی؟ تو وقتی ما مرج میشیم با چیلیوری یعنی دیل بستیم، یعنی که آقا این برنامه ما اینه اینقدر پول تزریق میکنیم میریم این کارو میکنیم. تو مرج میشی پوله نمیاد، پوله که قولشو دادم بهت نمیاد. فقط مرج شدی. بعد بد شد اصلا مرج شدی. ای کاش پس مرج نمیشدم. میدونی پس چرا مرج شدی؟ مثلا به ضرر شد. کمپانی منو کشتی بدون اینکه به علیل خاصی داشته باشه. میفهمم. مال خودت هم کشتی. مثلا من از من موقع ریحون برند قوی تری بود. معلومه بود. ولی ازگل بازی. میدونی چی بگم اسمش دیگه. تقصیر بعد میخوای چیکار کنی؟ بشینم بگم تقصیر من به عنوان مدیر عامل تقصیر من بود. خب قول دادین دیگه. خب قول دادیم مرج شدیم. رفتی ایونت چیز گذاشتی. پی آر گذاشتی که دو تا در استارتاپ اکوسیستم ایران دو تا کمپانی اخبار خوب مرج شدن. میدونی؟ میفهمم.
خیلی شواف جلوش خیلی بیشتر از کیاس پشتش بود. دقیقاً چون باش درگیر بودم میفهمم. یه اتفاق دیگه افتاد. راهنما پیشنهاد داد که یه نفری بیاد کمک من کنه برای مدیر عاملی. در واقع همون چیزی که تو سیلیکون ولی اتفاق میفته تو این سریال سیلیکون ولی. یه نفری اومد که اونم دانشجوی سازمان مدیریت صنعتی بوده قبلا و خیلی مدیریتی بود و کارش و اینا، پرکتیکال نه آکادمیک. من و تیم خیلی گارد، من یکم کمتر، بقیه خیلی گارد گرفته بودن نسبت به اینکه یه نفری از بیرون فورس شده توی تیم، صبح به صبح میاد اونجا میشینه و قرار بود که اول بیاد مثلا یه ماه ببینه ما چیکار میکنیم، بعد بره پلن در بیاره و بیاد کمک کنه. واکنش‌های عجیب غریبه مثلا عاطفی و اینا داشتیم. ما سنمون هم کمتر از بقیه بود. خیلی سن مهم بود تو این چیزی که دارم میگم. من خودم بلوغ نداشتم دیگه، بلوغ ارتباط بیزینسی بفهمم که او الان داره چه اتفاقی میفته نداشتم. فکر می‌کردم الان قرار بیزنس از دست من در بیارن. و اینطور بودم که وات د هل، اصلا من بمیرم نمیذارم اتفاقی بیفته. ولی چه اتفاقی افتاد؟ این آدم میومد مثلا بچهای ما لج میکردن باهاش، صبح به صبح مثلا ساعت 6 میومدن، همه صندلی‌ها رو میشستن روش، این یارو میومد جا نداشت بشینه، میرفت آشپزخونه میشست. و یه عالم اتفاقای چیز افتاد. این آخرش گزارش داد که آقا گزارشش مثلا یه جایش خیلی درست بود، ما انجام دادیم نتیجه خوب گرفتیم، یه جایش انجام دادیم نتیجه بد گرفتیم، یه جایش من وایسام گفتم من این کارو انجام نمیدم. مثلا ما الهیه و یه سری منطقه‌ای که سفارش‌های کمی داشتن و تایم عصر رو کم کردیم که هزینه‌مون رو بتونیم کنترل کنیم و خیلی جواب خوبی گرفتیم. من نمی‌فهمیدم اینو. ولی در نهایت آدم پذیرفته نشد به عنوان CEO، نه توسط ما نه توسط بچه‌ها، و خودش هم اینطوری بود که من بیام اینجا دهنم سرویسه و دیوونم مگه این کارو بکنم و اینا. همزمانی پیدا کرد با این داستان میاره هم که نشد. من رفتم به اونجا گفتم خب آقا میاره نشده بزنیم ما الپی کار کنیم. گفتن نه، من 7 تا پیشنهاد برده بودم که پیوت کنیم، مثلا روی این اسم بوکچر نگار داریم این کارو بکنیم و فلان فلان و فلان. از اون 7 تا پیشنهاد آخرین موردی که وجود داشت که بستن بوکچه بود انتخاب شد و خیلی توی جلسه هیئت مدیره بودیم و اینا گفتن خواهشم اینه که ببریم بوکچر اصلا بی خیال شیم و اینا، برسیم به زندگیمون، این ریسورسی که الان مونده هم استفاده مالی ازش. چجوری انحلال شد آخر؟ به انحلال رسیدین؟ رفتیم همه ضرر دادین، چیکار کردین؟ همه چیزا رو صفر کردیم. یه قسمت بدهیش افتاد رو دوش من به صورت شخصی که نباید میافتاد متاسفانه. 2 تا قسمتش در واقع، یه بدهی مالیاتی، یه بدهی وامی که من با اسم شخص گرفته بودم برای اینکه حقوق پرسنل رو بدم، چون ما با پیک در ارتباط بودیم، شوخی نداشتن، چاقو میکشیده و کار تمام بود. من یه بار سر 20000 تومان روم چاقو کشیده شده و این با بقیه بیزنسایی که راهنما درگیرش بود فرق می‌کرد لاجستیکش. و ما خیلی مثلا مردونه وایسادیم جلوی که سینه سپر کردیم آقا پول می‌خوای بیا مثلا فلان، بعد بود نداشته باشیم و اینا. بین 2 تا راند سرمایه‌گذاریمون بود، من رفتم یه وام شخصی گرفتم و اون وام آخر افتاد دوش خودم پرداختش که همین چند وقت پیشم تموم شد متاسفانه. ماجرای دیگه این بود که نه پول داشتیم تو حسابمون، بستیم، تصفیه کردیم، وسیله‌ها رو فروختیم. در مراحل انحلال چون شرکت دانش بنیان بود، من 1% امید داشتم که بتونم سربازی خودم حداقل باش درست کنم و اینا. شرکت رو خریدم از مجموعه راهنما، یعنی شیر اونا رو خریدم و شرکت رو مال خودم کردم و اون بدهی مالیاتی هم اینطوری افتاد دوشم. میدونستم هست، نمیدونستم چقدر، چون مالیات اصلا درک نمیکرد ما داریم چی کار میکنیم. آره مثلا ما علل رأس شدیم. حالا شاید گفتنش خیلی درست نباشه ولی دونستنش مهمه. یه عددی رو نوشته بود، مثلا فرض کن x تومن، عدد بزرگی بود. اون رونیوی بود که ما از طریق شاپرک گرفته بودیم، کلا ما فقط از طریق شاپرک میگرفتیم. یارو به عنوان سود داره نگاه میکنه اونا، کلش که سود درآمد گرفته بود، 1/5 اون مالیات بریده بود. عدد رو من حساب کردم گفتم خدایا اون x تومنه 1/5 نمیشه، این هرچی بالا پایین کردم با این حسابدارامون اینا صحبت کردم دیدم نه نمیشه. رفتم به یارو گفتم گزارشی که باهاش من عرض کردی به من بده، من عکس بگیرم. تو گزارش نوشته بود اینا x تومن از طریق درگاه شاپرک گرفتن پلاس x تومن هم احتمالاً دستی گرفتن چون اون دریافت می‌کردن و با 2x 1/5 رو بریده بود و یه معادله 2 برابری ساخته بود. قانون علل رأس اجازه رو بهش میده، دقت کنید، یعنی چیز غیر قانونی نیست.
یا مثلا ما یه چیز عجیب غریبی داریم توی بیزنسمون، مثلا ما بالاخره نفهمیدیم بالاخره این نونه رو ما داریم می‌خریم می‌فروشیم بعد مالیات بدیم، یا نمی‌خریم می‌فروشیم، یا اون کمیسیونه بر مثلا مالیات ماست، یا اون سرویس مالیات ماست، اون بسته‌بندیه حالا چی میشه، حالا چی رو از این خارج کنیم اصلا. ما یا مثلا اینور ما با یه سری نونوا در ارتباط بودیم که یارو کد ملیشو مثلا به زور گرفته بود، پولاشو تو بالش نگه می‌داشت. من آخر روز بعد یه پیک میفرستادم به عنوان چیز، میرفت پول نقد از بانک میگرفت، اینا رو دونه پیاف میکرد. اینا دیگه اون چرک و کثافت‌های ته کاره که ما باش دیل کرده بودیم دیگه. ولی ماهیتا میخوام بدین رو بگم که ما یه مارکتینگ کمپانی ساختیم و یه لاجستیک کمپانی، دوتا کنار هم. لاجستیک کمپانی رو می‌خواستیم خاموش کنیم و تکنولوژی یا دانش یا مایندست یا همه تلاشایی که کردیم رو بدیم به یه شرکت دیگه مثل الوپیک میاره یا هر کس دیگه‌ای که میتونست این کارو بکنه و خودمون رو به عنوان مارکتینگ کمپانی بزرگ کنیم، پروداکت بیاریم و یه کاری کنیم یه آدمی قول بیاد ما رو بخره. قول مثل دیجیکالا اون موقع البته این معنی نداشت، ولی یه قولی این شکلی بیاد ما رو بخره که نشد. تو جلسه هیئت مدیره هم تصمیم هفتم انتخاب شد و بخشر بستیم. بستنش خیلی به من فشار آورد. کل پروسه بخچه پروسه برد بود برای من، هرچند که اسنپ شاتی بهش نگاه کنیم باخت محسوب میشه، ولی واقعیت این که برای من سراسر تجربه بود. اداره ای نیست من باهاش سر کله نزده باشم. توی سن قبل از 20 سالگی 22 سالگی تقریبا جایی نیست که نرفته باشم. نمیدونم نهاد و ارگانی نیست که مثلا ما یه چیزیمون بهش مرتبط نباشه. تا استخدام، اخراج، پیک موتوری، نمیدونم آدم مثلا من متولد 46 توی شرکتم داشتم، بازنشسته شده بود از ایران خودرو، تا آدم مثلا نمره 2 تا نمره 20 دانشگاه تهرانو که رنگ بودن و من تا ندیده بودم، بهشون گفتم بیان کارآموزی کردن تو شرکت من. همه اینا یه تجربه کامپکت جمع و جور جذاب که من دانشگاهم نمیرفتم یهو و زمانمو فولی درگیر این کرده بودم و ترکوندش هم این بود که آخرش منفجر شد، ولی یه بادکنک خیلی خوشگل بود، توشم پر از این برفای شادی و این چیزای براق و اینا بود. ما بخشر بستیم. یه پرس ریلیز دادیم که من نوشته بودم، نمیدونم یادته یا نه. خیلی دلی نوشتم، یه روز نشسته بودم خیلی حالم بد بود و اینا، دیدم هیچ جوره من نمیتونم اینو به بیرون از خودم بیارم. بعد مثلا یه روز صبح بیدار شدم، داشتم دیرتر بیدار شده بودم و اینا، من تنها هم بودم تو دفتر، همه رفتن، بعد وسیله‌ها رو میفروختم تو دیوار و اینا. یه روز صبح بیدار شدم اینا، سر صبحونه مامانم گفتش که فلانی نمیخوای بسن به دختر خالت بگم که بری کارمند بانک فلان بشی. من اینطوری بودم که شت، اینا چه تصوری از من دارن، مثلا مامان من داره چی فکر میکنه در مورد من. من تو که مامان من کارمند چی؟ بانک؟ کارمند بانک؟ نه. و یه عالمه فشار روی ما بود. مثلا یه خانومی بود که کامنت، یعنی مسیج داده بود به چیزمون، دو نفر بودن، یکی یه فرد دارای معلولیت بود، یکم یه خانم حامله‌ای بود و اینا. اون گفته بود که من روی ویلچرم، طبقه فلانم و اینا، آسانسورم نداریم و اینا، برادرم اینجا با من زندگی میکنه. من وقتی بخچه اومده انقدر حس حال خوبی دارم صبح که برام استثنایی بوده، بیاین به من بگین که این کاری که کردین شوخیه. فشاری که این پیام به آدم میاره وحشتناکه. یه زن حامله‌ای هم بود که اونم دقیقاً همچین چیزی گفته بود. و یه سال چی شد که یهو به این نتیجه رسیدین که باید شادام بشه؟ میخوام ببینم چقدر از قبل قابل پیش بینی بود، یعنی این گروث رو نداشتین، رشد رو نداشتین، اوج بودیم. بعد از ماه رمضان بود. هزینه هاتون یهو رفت بالا، چی شد؟ نه، هزینه‌مون هم خیلی کنترل کرده بودیم، اومد بود پایین. خسته شده بودیم، مشکلات زیاد کوچیک داشتیم و 2 تا خودمون رو پند این کردیم که بالاخره لاجستیک رو بدیم بیرون. یعنی آوردیم روی بند مو متصل کردیم، گفتیم میریم تو این جلسه یا میشه یا نمیشه، اگه شد دوباره میتره کنیم، اگه نشد میایم بیرون. آره، یعنی شما بیزنستون چیز نداشت، استی که مثلا بگی من لاجستیکمو نداشت. ولی میتونستیم یه برند خیلی خفن بود. ببین به هر کی میگفتی مثلا 10 تا استارتاپ ایرانی نام ببر، میگفت دیجیکالا، کافه بازار، نمیدونم بخچه. ما رفته بودیم لای اینا.
یا مثلا من همیشه میگفتم به بچهای اچ آر مون اینا میگفتم که ببین ما باید یه تصویری بسازیم مثلا ساختمون سازمان بورس. آدمو فکر کنم یه برج مثلا 10 طبقه است و اینا، نه که یه واحد کوچیکه مثلا 60 متری 70 متری وسط سیسمونی فروشای مثلا خیابون بهار. و آدما واقعا اینطوری بودن میگفتن شرکتتون اینجاست شما که دارین این کار خفنو میکنین. مثلا من اینطوری بودم که آره اینجا مثلا شعبه دوممونه، اینجا مثلا پیکام میان مراجعه میکنن. یه وقتی مثلا می‌خواستیم یکی مثلا ایمپرس کنیم، یکم آدم سینیورتری بود، قرارمون رو راهنما می‌ذاشتیم، طبیعتاً دروغ هم نمیگفتیم، شعبه اولمون راهنما بود. این قضیه تمام شدن رسید. یک اتفاق نبود. نه. مثلا اینطور نبود که پول نداشتیم آنگاه بستیم، لاجستیک سخت بود آنگاه بستیم. یه عکسی توی ارائه من در مورد فیل نشون دادم، یه ساحلیه که توش یه عالمه آشغال رنگ و رنگ ریخته. انقدر این آشغالا ساده است، اصلا خنده داره. مثلا کامیون داره نمیدونم کجا تو استان فارس اعتصاب کرده بودن، کامیونی که بسته‌بندی‌های ما رو می آورد یزد که بسته‌بندی درست بشه بیاره تهران، کامیونه رو وسط راه چپ کرده بودن با دست. خب یه اتفاق خنده‌دار و ساده است، حل شدنیه فلان. اینو در نظر بگیر که ما مثلا نون تو پلاستیک می‌آوردیم تا اینکه یه نفر مثلا رفته بود نمیدونم یه به یارو گفته بود نونو که دارم تحویل میدم به من چیزام بده، پول بده. مثلا اینا که میان شیشه ماشین رو تمیز میکنن و اینا، اونم زنگ زد به ما فلان. بعد این فکر کن تو 2 میلیارد تا از اینا داشته باشی که تک به تک خنده دارن ولی جمعشون کسی بهش رسیدگی نکرده. مشکل اسکیل دیگه باز. دقیقاً مشکل اسکیل، تازه توی 2 تا دست و پایی که خودشون بزرگن. تو از یه طرف اوردر بیاری، از یه طرف لاجستیک هندل کنی، لاجستیک هم خودش 20 تا مسئله داره. این شد که خستگی بیشتر. خب من همین اول پادکست اصلا گفتم دیگه، سورپرایز شدی یا نه رفتی دیدی که همینجوریه؟ یعنی مثلا من اگه قرار بود مثلا بیزنس خوشای انتخاب کنم میگم که آقا این خیلی سخته. نمیفهمیدم. نفهمی و کودکی من جسور بودنمو ساخته بود و مگه آخرین نفریه که من نمیگم کار غلطی کردی. نه من خودم اینو نمیگم. میگم انقدر نمیفهمیدم که انجامش دادم، ولی یه بار انجام دادم ببینم میشه یا نه. ببین من بچه ترین کسی بودم و آخرین کس احتمالاً که به این موضوع فکر کرده. این دوتا کنار هم. یعنی من مثلا من اگر خودم افتادم تو جای خوبی که حالا هم نیفتادیم آرگوبلی همش داریم سوخت میدیم، ولی انتخاب ایده خیلی همیشه برای من مهم بوده، برای اینکه ببینم کارم قراره چجوری خواهد باشد. و قبلا یه موتویی بود که همیشه It's not about idea, it's execution. همیشه ایده مهم نیست، اجرا مهمه. هر ایده ای رو با اجرای خوب میتونی. و من هیچ وقت به این اعتقاد نداشتم ایده که مثالش هم زدیم تو ممکن بیفتی یه جای خوب، خیلی بیزنس راحت تریه، توش هم پول زیاده، خوبم مشی گنده، همون داستان وس به اون سختی نیست، پولش هم زیاده، بعد میتونی بری کار دیگه بکنی ها. چون ما برای یه رت ریسی داریم. ببین اگه تو بخوای نگاه بکنی تو زندگی تو، ما یه رت ریسی داریم که از این رت ریس اول باید بیای بیرون، بعد هی یواشاش بیای بیرون، بعدن که پول شدی والا هر کاری دوست داری بخوای بکنی بکن. ما کارهایی رو می‌خوایم الان بکنیم که مثل میمونه که ووشینا اول هدفون رو بزنن بعد برن وس رو بزنن. خب نمی‌تونه وس رو نزده بود، نمی‌تونه هدفون رو بزنه دیگه. مثلا شور کسب و کار نداشتم اون موقع. فقط تنها چیزی که منو نجات داد و ترکوند منو و میتونم بگم مثلا اگه این نبود احتمالاً الان من مثلا مسیر زندگیم جای دیگه بود، سازمان مدیریت صنعتی بود. چون من کنار آدمایی قرار گرفتم که بحران‌های من نگرانی اونا هم نبود. بحران من نگرانی اونا نبود و بارها از این مسئله عبور کرده بودن. به قول پادکست بی پلاس پاد شکننده شده بودن. انتی فراجایل. و واقعا شده بودم. مثلا من یه زمانی یه روز به هم ریخته بودم، یکی از کارمندای من رفت تو شکایت کرد مثلا اداره کار و اینا، یکی اینا اومد دستت گفت چته از صبح تا در دیواری، گفتم مثلا اینطوری شده اینا. گفت اولین باره؟ گفتم آره. گفت همون دادگاه همون جایی که الان این آدم رفته 20 تا از کارگرای من تو کارخونه فلان الان اونجان. میخواد بگم با هم دیگه دوست بشن. اصلا این نکته که گفتی که فکر کنم ماها همه راجع به همونیم، همین داستان پاد شکننده است که ترجمه فارسی شده که یکم ترجمه فارسیش معنی رو به من نمیرسونه. به نظر منم کثیفه. یعنی چی پاد شکننده؟ اصلا من هم نمیتونم الان به یکی فکر کنم تو خیابون داشت پاد شکننده عمرن نتونه بگه معنی چی. ضد گلوله قشنگ‌تر. شاید ضد گلوله، ولی ضد گلوله هم آخه معنیش بزن اینجوری، ببین معنیش یه اصطلاحی بهش میگن انتی فراجایل، به معنای اینکه حالا غیر یا شاید معنی انگلیسی بخوای ترجمه کنی شکننده، ولی چیزی مثل سیمانه که تو با تزلزل
اصلا فکر کنم همون what doesn't kill me it makes me stronger دیگه. اون تو با این فشارا نه تنها به هم نمیریزی که قوی‌تر هم میشی، میدونی؟ یعنی ضد گلوله، چون فقط تو ضد گلوله ای، شاید 1000 تا گلوله بخوری هی از این جنسیت ضد گلولگیش کم شه. توی حالت انتای فراجایل تو هی ضد گلوله هی بهتر هم میشه هرچی گلوله بهش میخوره و یه همچین خاصیتی داره که یعنی ما این فلکسیبیلیتی رو داریم که هی این اتفاقا برام میفته، نه تنها پاکی در نمیایم که یه 20 قوی تره، یه قول بیشاخ و دمتر قوی تری هم هستیم و بعد یواش یواش خیلی اتفاقا برات میفته، یواش یواش ایموشن رو کیل میکنی، یکم دیگه با آدما خیلی جدی تری دیگه واقعا. یعنی مثلا من واقعا احساسات آدما خیلی مهم هست، نمیگم نیست، ولی دیگه توی لeveli دیگه اینجوری که داشت خودت گو فیگوری، مگه مال من کسی حواسش بود به احساسات من؟ مگه کسی حواسش بود که حالا من میخوام حواسم به تو باشه؟ بعد دقیقاً اون روزی که من گفتم تموم شده بریم، تا ظهر نرسید همه رفتن، من جمله شریک. نه که ناراحت بشم و فهمیدم که همینه زندگی، همینه، تنهاییه. آره. بعد به خودم گفتم که ببین خب کی شروعش کرده؟ تو. کی پاش وایساده؟ تو. حالا تو میخوای یکی دیگه جمعش کنه؟ بی خیال. آره ببین واقعیت یه سری واقعیت هست میدونیم، باید دلت بشکنه فکر کنم، یعنی نمیتونی بخونی اینو، باید نمیتونی بخونی. اتفاقا دیشب داشتم یه فیلمی میدیدم، فیلم خیلی قدیمیه 1999 8 فکر کنم، Good Will Hunting، که بن افلک توشه، هم بچن، بن افلک توشه، نمیدونم مت دیمن توشه، رابین ویلیامز توشه، بعد راجع به یه پسر است که خیلی جینیس و ایناست و حالا فکر می‌کنه چون خیلی کتاب خونده و اینا خیلی میتونه همه چیو بفهمه و رایت داره اینا، و حالا این حتی یه تیکه از برداشت فیلم‌ها، ولی کلا موضوع قضیه اینطوری بود که داشت با یه روانشناسی صحبت می‌کرد که رابین ویلیامز بود تو اون فیلم، میگفتش که تو حالا هر چی من بهت میگم هی یه جوابی برای من داری، تو اگه تو یتیم باشی من میتونم برام راجع به کتاب یتیم بخونم بعد بیام به تو راجع به یتیم بودن صحبت کنم، تو فقط با کسی که یتیمه میتونه این داستان رو بفهمه. تو با خوندن اینکه یتیمی نمیتونی حالا بیای خیلی ادعا بکنی که من خیلی میفهمم و خیلی میفهمم و خیلی میفهمم. همین قضیه است که میگم ما خوندیم که آقا مثلا باید حواست به ایمپلویا باشه، حواست به همه باشه، باید پاچه کننده باشی، ولی باید بری بشی و چه بهتر که زودتر بشی، همون بحثی که تو سن بالاتر، چون تو میگن دیگه دوره 20 فقط دشین نگاه کن، دوره 30 فقط امتحان کن، دوره 40 دیگه واقعا اجرا کن. میدونی حالا درست الان 30 هم هست که ما داریم اجرا میکنیم توش، ولی هنوز قدرت خطا ما داریم، یعنی ما هم فکر کنم نمیدونیم که داریم اجرا میکنیم یا نه بالاخره. آره نمیدونیم، چون موقع من فکر میکنم دارم اجرا. آره منم موقع فکر میکنم دارم اجرا میکنم. من خیلی شانس آوردم زود موفق نشدم. آره اینو یکی از دوستام بعد انشو در می آوردیم اگه میشدیم. آرش رو فکر کنم بشناسی، آرش برحمند. من خیلی داغون بودم و اینا، این به من گفتش که چیه فکر می‌کنی مثلا موفق میشی؟ گفتم آره با مطمئن بودم فلان من 10 سال زندگیمو گذاشتم برای این. گفت این برو خدا رو شکر که موفق نشدی. گفتم فلان شده، من تو این وضعیت روحی تو داری به من همچین چیزی رو میگی؟ گفت حالا بزرگ میشی یکم آرومتر میشی اینا بهش فکر می‌کنی میفهمی. الان میفهمم چی داشت میگفت. یعنی وای به حال این که بخچه موفق میشد، وای به حال من اگه به پول میرسیدم. بعدش هم اتفاق افتاد، خدا رو بنده نبودیم. همینطوری من الان مثلا اینطوری هم که باد بندازم تو قهقرام، بعد برم شبا مثلا با چکش این براده ما هم یعنی انقدر باختیم اینم اعتقاد داریم. تازه هیچی نداریم کف زمین، مثلا صفر منفی. من میرم شبا این چیزای اضافی رو بدنمو میکنم که آقا یارو بهم گفت اینجا اینطوری، یارو بهم گفت اونجا اونطوری، چرا تشویق کرد، تایید کرد، گفت باشه، گفت نه، گفت اینطوری. خیلی اینا چیزای پیچیده‌ایه. آره و بعد یواش یواش یه اتفاق بعدی هم که داره میفته، یکم احساس فیکی داره بهمون درس میده. آره. امای فیک، میدونی، یعنی با این همه ادعایی که هی میای اینجا، حتی مثلا من خودم دارم میگم، یعنی میای آقا من اینقدر میفهمم، من مثلا پادکست درست کردم من میفهمم و اینا، بعد تو کار خودت اصلا نمیتونی کار خودت رو اکزیکیوت بکنی. و بعد جنبه تربیتی آموزشی داره بیشتر، مثلا پدر مادر میمونه مثلا، ولی فیک بودن آدما باز اونجا خیلی جاج میکنن بیشتر. مثلا من فیک بودن و برعکسش هم حس میکنم که در حق خودم ظلم کردم. دلیلش هم میگم بهت، این پرسلیزا اومد بیرون و ترکوند، یعنی 4 تا آدم بخچه نمیشناختن هم شناختن، بعد رفتن نمیتونستن اوردر بدن و فهمیدن که بخچه فیل کرده و فیلیرش ترکوند. فکر کنم 2 برابر کل کاری که ما ترکوند. یعنی مثلا جلد شنبه کار میکرد، به من توی یلده کارآفرینی تندیس شکست دادن بین یه سری آدم موفق، پنل شکست برگزار میشد پشت سر من یه عالمه استارتاپ دیگه که روشون نمیشد شکست اعلام کنن، اونا شکست اعلام کردن.
تو توییتر ترکوند به معنی واقعی. دوستا چیزی بگم، اون برگردیم به اون مدیاه و ببین چقدر موثره. یه اسمسی بود که یارو 1 میلیارد خورده پول براش واریز شده بود، موجودی حسابش شده بود 16 میلیارد و نمیدونم چی یه همچین عددی. آدم‌ها اینو اسکرین شات می‌گرفتن، می‌نوشتن که یه چیزی می‌نوشتن، مثلا یکی می‌نوشت که نمیدونم فلان، یکی می‌نوشت که 20 سال. خود اون کسی هم که من ازش اسکرین شات گرفته بودم اونجاش نوشته بود که خدا رو شکر ایدی امسال هم بابام واریز کرد. من نمیدونم چی نوشتم، ولی اینطوری بودم که من فقط اسکرین شات رو گذاشتم و همین که مثلا ببینم ریاکشن آدمو چیه و من خیلی کرم دارم تو این چیزا. کمپانیو فروختی؟ چی؟ کمپانیو فروختی؟ نه، گذشت. استوری ریپلایش خورد، ماجرا تموم شد. یه بار دیگه استوری گذاشتم، این تابلوی دم در رو کنده بودم، داشتیم دفتر رو جابجا می‌کردیم از خیابان بهار به میدون انقلاب. اسکرین شات عکس گرفتم، تابلو دستم بود، نوشته بودم بای بای. مثلا قبلش هم کلی استوری گذاشته بودم که نشون میداد که ما داریم اسباب کشی میکنیم و اون بای بای از اون دفتر به دفتر جدید بود و بعدش هم شروع کردم رو اون دفتر جدید فرآیند ساختنش رو آوردم بالا. چون من عاشق این کارم، عاشق دکور، عاشق مثلا محیط. اصلا آدم به نظرم بعد از جایی که توش لذت میبره عکس بذاره، چون این تقویتش میکنه و میفهمه که این دیگه داره لذت نمیبره. اون هم بود، یعنی تابلویی که بقچه است بالاش نوشته بای بای. خب و چیزهای دیگه این شکلی رسید به این توییت ها. ببین آدم ها اینا رو در آورده بودن که مثلا عکس اون چیزا رو گذاشته بودن، آدمای شناسا، آدمایی که توی شرکت آیتی کار میکردن، نه آدم مثلا گریگوری، آدمی که اکانت فلان توییتری، نه، آدمی که رافلی توی شرکتی داره کار مشخص مارکتینگ میکنه و خودش پتانسیالی داره از همین ابزار استفاده میکنه برای مایند مانیپولیشن. اسکرین شات رو گذاشته بود، نشون معلومه که بیزنس که با پول گنده بشه اینطوری میشه. معلومه که سرمایه گذار فلان پیدا کنی، بات کنه که تو هی بات کنه یهو میترکی. اون یکی اومده و نوشته بود که خب اینجا که معلوم بود اینا بقچه رو بستن. بعد اون موقع که من اون استوری بای بای گذاشته بودم، اینو یه روزنامه کار کرده بود که بقچه بسته شد. ما باز بودیم، ما تو اوجمون داشتیم، جا نمیشیم تو اون دفتر، داشتیم از دفتر میرفتیم توی دفتر دیگه و هیئت مدیره من مثلا منو قاچ کردن سر اون و تنها دفاع من این بود که بابا به خدا این اکانت شخصی منه، پرایوته، چی داری میگین، بی خیال. بعد یه جام گرفته بودن که مثلا من توش مشخص بودم و اینا و اصلا اون یکی که اصلا قصه داشت، بابا اسباب کشیه، مثلا تو نمیری بمیری که. و یه عالمه چیزای دیگه. تفاوت من با تو این بود که اینجا برای من خیلی مهم بود. من به اون آتیش دامن زدم. من رفتم گفتم که اگه کسی حرفی داره بیاد بزن، این اکانت شخصی منه، هر سوالی داری من جواب میدم. که تا یه جای خیلی زیادی من جواب دادم. اگه کسی مثلا بد و بیرا گفته بود، فحش داده بود و اینا، من سعی کردم خیلی محترمانه بهش بگم که ببین تو اصلا عددی نیستی که این حرفو بزنی و مثل جدا کردن دو تا آدم توی رابطه میمونه که بعدش آدما میان تز میدن، آره فلانی هم اونجا این کارو کرد، فلانی هم اینجا این کارو کرد و اینا. بعد تنها کسی هم که تو اون چیز آدم بیرونی بود من بودم تقریبا. مسئولیت خودم میدونستم که این اتفاق بیفته. راهنما و اینا هم خیلی معروف شد به خاطر این ماجرا، به خاطر اینکه انقدر جسورانه مثلا یه بیزنسی رو کیل کرده. و من یه استفاده پرسونال برندینگی خوب کردم اونجا و یه جایی به بعد دیگه من مثلا میگفتن شکست، میگفتن اسکندری. یعنی قبلش مثلا اسکندری در کار نبود، میگفتن آقای بقچه، مثلا یارو اسم من یادش نمیومد. بعد شدم دیگه معنی شکست تو لغتنامه میفتم بالا، میگفتن خب شکست چطور بود، بقچه چرا شکست خورد. هنوز هم میدونی مثلا با هر کی حرف میزنم بقچه رو میشناسه، میگه آقا بقچه چی شد. اینطوریه که what the fuck، تو رو خدا، تو نه هر کسی دیگه. این قضیه شکسته خیلی بر من چیز شد، بولد شد و اینا. تصمیم گرفتم یکم فاصله بگیرم و برم توی حاشیه، به معنی اینکه نباشم واسه اینکه این تصویره یکم عوض بشه، با همه اتفاقات خوبش، با همه اتفاقات جذاب و جالبی که داشت و بسیار دوست داشتنی بود برای من شخصا. یه برد شخصی و یه عالمه کانکشن و ارتباط که داشتن همه از ایران میرفتن. متاسفانه خورد به سال 97 دقیقاً، بازی که هم مسائل شخصی برای من به وجود اومد، هم برجام، هم اتفاقات دیگه، رفتن آدمای مهم و 98 کرونا و اینجا زندگی من یکم افتاد دور تند. من یه ایجنسی زدم، یه استودیو زدم به اسم گرافیکس
چرا؟ چون 6 ماه توی دفتر تنها بودم و حوصله‌ام سر رفته بود. به وکیل و حسابدارمون اینا گفتم آقا سایت می‌خوای برات بزنم، سوشال مدیا می‌خوای برات هندل کنم. شروع کردم استودیو زدن. استودیو بزرگ شد، خیلی خوب پول در می آورد و اینا. ما اینو فروختیم به یکی از دوستامون، من و یکی از دوستام. چرا؟ چون درگیر بیزنس جذابی شدیم به اسم باکس که سابسکریپشن باکس پلتفرم بود. ما اومدیم سفارش‌های خونه‌ها رو ببریم اول به صورت هفتگی و ماهانه. بعد فهمیدیم که خرید برای خونه‌های ایرانی یه تفریحه، اگه بگیریم ازشون هیچکی استفاده نمی‌کنه و سودی هم نداره. همینو به شرکت‌ها پیشنهاد دادیم، اسمش شد بیز باکس. بیز باکس ترکون شرکت‌ها خیلی دوستش داشتن، شرکت‌های متوسط، نه اینقدر کوچیک که مثلا مدیر عامل بره خرید بکنه خودش مثلا کیسه بگیره دستش بیاد، نه اینقدر بزرگ که سرایدار و طبقه باشن. شرکت‌های متوسط زیاد هم هستن تو ایران. بعد براشون چای و قهوه و اینا برندش مهم نیست، میگن آقا بیار دستمال کاغذی بیار، حالا میمونه اینجا انبار می‌کنیم. بیز باکس هم مشکلی که داشت برای ما این بود که ما خیلی بدبختی مالی پیدا کرده بودیم. نقدینگی که این شرکت‌ها می‌خواستن خیلی زیاد بود و تازه چک میدادن به ما بیچاره میشیم برای پرداختش. انگار مثلا ما سولوشن پرداختمون رو بودیم بیشتر تا سولوشن تهیه‌اش، چون اون موقع نقد میدادن، اینجا داشتن نسیه میدادن. یه روز اتفاقی توی سوپرمارکتی من از یارو پرسیدم که آقا تو چیو بیشتر از همه تلفنی میفرستی؟ داشتیم خرید می‌کردیم برای این شرکت‌ها تو ولنجک. اتفاقا سوپرمارکت یکی از دوستانمون بود، فکر کنم بشناسی، آریان افشار. همینجاست آریان. برج بغلی. چه خوب. اگه صدای من میشنوه. آریان یکی از آدمایی که به من تو این مسیر خیلی کمک کرده. واقعا دمش گرم. سوپرمارکت اونا بودیم داشتیم خرید می‌کردیم و اینا. یارو گفتم آقا این چه جوری، مثلا انتظار داشتم بگه شیر، ماست، نمیدونم پنیر، این چیزایی که آدم‌ها بیشتر می‌خرن، ولی گفتش که معلومه نوار بهداشتی. من یکم تو بودم که خب چرا، چی شده فلان بیسار. توضیح داد که آره نه معلومه که نوار بهداشتی. ما همین که اومدیم پایین شروع کردیم هر سوپرمارکتی وایسادیم و پرسیدیم. من یکی از دوستام که اسمش علیرضاست، من علیرضا وایسادیم همه سوپرمارکت‌ها رو پرسیدیم که آقا نوار بهداشتی فلان. گفت آره معلومه نوار بهداشتی فلان. اومدیم پایین، کل اون بیزنسی که رو دوشمون جنس موفقیت داشت ولی بیچارهمون کرده بود و پیاده کردیم. فرداش بیزنس جدید آوردیم بالا به اسم روز باکس. پلتفرم هم داشتیم، هی تغییر میدادیم، باکس جدید میساختیم. قبلی هم شاتداون میکردیم. چالش جالب دارین داستان تعریف کنید، چون من با یکی از دوستام نیما که اون الان سابسکریپشن گربه رو داره، پیشی باکس. میشناسمشون فکر کنم. اون موقع که من ایران بودم، ریحون بودیم، داشتیم مثلا همین رو صحبت میکردیم. اونا میخواستن یه پکیج ماهانه طور برای خانم‌ها درست بکنن، چون فقط همون نیست، خیلی مثل که خیلی دم و دستگاه دیگه زیاد دارن که باید هی بفرستی. ما یه باکس قشنگی طراحی کرده بودیم، حالا عکساش توی مثلا آن اسپلش اینا هست، میتونن بچه‌ها ببینن، ولی ما کیت ساخته بودیم. کیت آرایشی، کیت بهداشتی که در واقع نوار بهداشتی، تامپون یا کاپ یا هر چیز دیگه‌ای که محصول بهداشتی بود انتخابی بود برندش، ولی کیت ها چیز بودن، فیکس بودن. کیت خوراکی، کیت بهداشتی، کیت آرایشی و کیت یه چیز دیگه که یادم نمیاد، با یه دونه روزنامه که در واقع چیز بود. بعد رفتیم دامین rozbox.ir رو خریدیم دیگه، اصلا ترکونده بودیم دیگه، اصلا همه میشناختن. یه دونه پریود ترکر ساختیم به اسم روز اپ که اونم ترکوند و اینا. ترکون که داری میگی راجع به چه عددی داری؟ میگم مثلا جعبه ما توی 2 ماه تقریبا 200 تا فروخت و ما بیچاره میشدیم چون پول نداشتیم اینو اسکیل کنیم. رفتیم سرمایه گذار بگیریم و اینا. اون یکی توی 2-3 هفته 500 نفر ارگانیک اومدن توش. تو باز بیزنس بعدی تو رفتی یه چیزی که باید پیکاپ کنی دوباره دلیور کنی. متاسفانه اینجا دیگه پشت دستمو داغ کردم برای لاجستیک. گفتم آقا ببین تو نمیتونی اینو ببری. اصلا مشکل واقعا لاجستیکه، یعنی واقعا هست. ما تو اینجا دیگه مثلا خیلی ارگانیک و اینا پارکینگ یکی از دوستان وگرنه همه چی بفروش، هر چی دیجی کالا بزن، تو اگه یه دونهشو بتونی بفروشی همه رو میفروشی. تو فقط مشکل لاجستیک رو حل کنی. خیلی سخته واقعا. من فکر کنم به خاطر اینکه بیشتر به سمت مارکتینگش هی اول فکر می‌کردی اوکی من نونو میتونم بفروشم، اوکی من نوار بهداشتی میتونم بفروشم. ولی ببین حرص و عصبانیت هم از اون لاجستیک هم خاموش نشده بود. عصبانی بودم قشنگ، یعنی عصبانیت اولم از صداگرافی بود به بقچه، دومی از بقچه بود به این، و بینش هم هر کاری کردم هی گیر لاجستیک بوده، من نفهمیدم. من یه دورم این وسط با اسم دستیار که عکس اسب بود اون موقع بیزنس اینستاکارت رو انداختیم، پرسونال شاپینگ رو. با بازم اون نشد. انقدر این لاجستیک تو مخ من بود دیگه، اینجا گفتم آقا ببین تمومه. بحث کالچرال هم هست، بحث فرهنگیش هم هست.
یعنی مثلا یه چیزی مثل اینستا، ببین مثلا اینستاکارت اومد به خاطر اینکه قبلش 2 تا بیزنس مشابه بودن، هندی منتور و تاسک رابیت و مثلا خب روال بود یه چیزی مثل تاسک رابیت که تو یه کاری بدی که برات داره بکنه، یهو تو بعد مثلا بعد اونجا دانشجوها هستن به صورت اینترنشنال اومدن، اوکیه تو مثلا ویتر باشی و ویترس باشی و بری یکم خرید بکنی، یهو مثلا بگی داشی میری برای من خرید بکنی و به یکی به من بگه، اونجا اصلا تو به من بگی میکنی من جواب بگم بکنم، اینجا تو به من بگی اینجوریه که چی من برام برات سیگار من برام برات بخرم بیارم. میدونی یکم بحث کالچرال هم هست. یه مشکلی هم که ما خیلی ما یه اشتباهی که هی می‌کنیم اینه که ما بیهیویر جدید می‌خوایم خلق کنیم، یه رفتاری که قبلا اتفاق نمی‌افتاد ما می‌خوایم خلق کنیم. قبلا آدمای دیگه نمی‌رفتن برای که خرید کنن الان بیارنش، به غیر حالا مثلا اون جیمی و داستان و اینا، و یهو با یه بیزنس مدل میگه اینه. ما در صورتی ما فقط اپتیمایز الان باید بکنیم توی این استیج، تو اونم تو ایران. آره ببین مثلا یه چیزی که آقای ووشی اون موقع اون اولا که بوقچه رو انداختیم داشت میگفت در مورد همین اینستاکارت، خیلی اینسایت فول بودن یه آدمی که بیرون بیزنس خیلی کمک میکنه، این جزء اون دسته است. گفتش که ببین فقیر و غنی تهران با یه خیابون جدا میشن، شهر که قرار با سعادت آباد هم با یه خیابون جدا میشن، یعنی این ور دادمان و اون ور دادمان قیمتش فرق میکنه، خب آدماش هم فرق میکنن، ولی توی اونجایی که مهد مثلا تو هند شهرها اینطوری جدا میشن، اصلا توی چین شهرها جدا میشن فقیر و غنیش. توی آمریکا غنی صبح به صبح میره تو شرکتش میشینه، فقیر میره توی شرکت اون آدم کار میکنه، یا میره تو محله اون آدمه مثلا سرای داره، میره تو محله اون آدمه اکتیویتیش اون بالاست، پایین بیزینسی در جریان نیست، حالا پایین و بالا در نظر بگیریم و فقیر و غنیش بکنیم، یعنی قطبیش کنیم. ولی اینه که اون چیزا رو اجازه میده اتفاق بیفته. مثلا تو الان یه قشر زیاد پیک موتوری که تو خیابون 15 خردادن تو نیاوران نمیتونی داشته باشی، بعد بری اینا رو بیاریشون. آره. اونجا نمیتونی راه بری اصلا با موتورا. آره. حالا بیا مثلا بیزنس را بنداز که هم موتوری از سرویس مثلا فلان میخوام. آره خیلی مسئله اصلا یه بحثی که وجود داره به نظر من کالچرال، هم کالچرال هم این که ما بیزینس و اونی که هست نمیبینیم. من راجبه اینم اتفاقا داشتم با لنا وفایی صحبت میکردم که پیاده رو داشت. بله. که ما تو فکر میکنی تو بیزنس نونی ولی تو بیزنس نون نبودی، تو فکر میکنی تو بیزنس سابسکریپشن مثلا روز باکسی ولی نبودی، تو جفتش لاجستیک بودی. میدونی تو همش تو زندگی من تو لاجستیک قرار گرفتم. و میگم مارک کوبن اینو خیلی خوب گفت. مارک کوبن که دالاس ماوریکس رو الان داره NBA و کلا هم مثلا broadcast.com و فروخت به یاهو، دوست داشتنیه، خیلی آدم باحالیه. تو شارک تنک هم هستم اینا. وقتی رفت تیم دالاس رو خرید بسکتبال NBA رو، اینطوری بود که داشت به بچه‌ها میگفت، این اتلیت میگفت شما پروفشنال بسکتبال پلیر نیستینا، شما توی اینداستری ورزش نیستینا، شما توی اینداستری، توی اینترتینمنت اینداستری، شما توی بیزنس سرگرمین. شما باید ببینید اینجا یه بازی ارائه بدین که آدم بیاد توی این استادیوم بشینه. من مهم نیست برام چقدر تو خوب بازی می‌کنی، سری بعد آدم نیاد اینجا، این اصلا دیگه مهم نیست. و بیزنس ما اینه که آدما رو بکشیم توی این استادیوم. و من فکر می‌کنم ماها خیلی سخت داریم یاد می‌گیریم که رقیبمون که بیزینسمون چیه، با کی کار داریم، فکر میکنیم میدونیم. بیزنس مثلا ریحون رقیبش اسنپ نبوده، ریحون رقیبش تلفن بوده. میدونی، و تو هم تو بیزنس لاجستیک نبودی، تو بیزنس سابسکریپشن نبودی، تو بیزنس لاجستیک بودی. دقیقاً. و این چیزایی که ما میسش میکنیم. آره. مثلا ما می‌خواستیم اون اپ رو بیاریم بالا و ببینیم چی میشه، که خیلی خوب بود و اینا، خورد به آوار. ولی باحاله، یعنی من در اینی که باید میکردیم و کردیم هم دمت گرم، مثلا شکی ندارم. یعنی ممکنه حتی الان بری قبلش دوباره میتونی پیش بینی کنی ها، ولی باز میکردی. آره میکردم. ببین یه قسمتش لاجستیک است، یه قسمتش مثلا رانگ تایم بودن اون ماجرا است. یعنی مثلا همین نوار بهداشتی در نظر بگیر، مثلا یه کالای 6 7000 تومان پولشه، کمودیتی اصلا. بعد آدمه یه باکسی میخره 100000 تومان. 6000 تومانه؟ نه الان مثلا 20000 تومان. گرونه فکر میکنم. من فکر کنم خیلی گرونه. نه کمودیتیه و خیلی ارزونه. آخه کمودیتی الان تو ایران گرونه اصلا. چیز ارزون ما نداریم الان. عددش اونقدر نیست. مثلا چیزی زیر 10000 تومانی ما داریم تو ایران. آره. تک تک. من الان واقعا میرم سوپرمارکتی که مثلا در حد اینکه آقا واقعا یادت مثلا تی تاپ بخری با یه آب میوه یا مثلا 70 تومن 80 تومن، اینجوریه که یه چیزی غلطه. و من برام جا نیافتاده هنوز با عنوان کسی که الان یکم تازه برگشتم. همه چیش تقریبا درسته و یه چیزیش غلطه که اون چیزه باعث میشه که اون حلقه ضعیف زنجیر بشه.
اونم اینه که کسایی که اونر بیزینسن معمولا تو این فضاها یا خیلی برنده میشن یا خیلی بازنده. مثلا تو میای حقوق آدم رو زیاد میکنی هر سال، قیمت کالاهات هم زیاد میکنی، یه سری رو خورد یه سری رو یهویی، کمودیتی ها رو هر چند سال یه بار پله‌ای زیاد میکنی، همه چیزو داری انگار زیاد میکنی، درآمدم داری زیاد میکنی، نقدینگی هم زیاد میکنی، تورم هم زیاد میشه، مثلا گمبلینگ و نمیدونم بورس و کریپتو و نمیدونم قمار و اینا هم داری زیاد، همه چیزو داری زیاد میکنی که اینا رو به هم میزنه، جریان پولو داری بین آدما زیاد میکنی. به آدم میگی تو اگه تو خونت هستی آنلاین شاپ بزن، تو اینستاگرام جنس بفروش، پولو از این میگیری میدی به این خودش بعد به جنسو بخره از یکی دیگه. خیلی باحاله، خیلی جذابه. یه جایی که اینجا یه اتفاق بدی میفته، کسیه که داره حقوق میده. اگه اداره باشه، اداره دولتی باشه و اینا که احتمالاً خیلی براش مهم نیست، حتما قبلش حساب شده. اما بیزنس تقریبا داره دست عده غیر این شکلی میچرخه که اون آدما هیچیشون اینطوری بالا نمیتونه بره. مثلا ما الان نمیتونیم تعرفه‌های 1401 مون هنوز اعلام بکنیم، با اینکه حقوق بچه‌ها زیاد شده، فلان زیاد میشه، نمیدونم 4 تا چیز دیگه به اجارهمون به زودی زیاد میشه، همه چیمون داره زیاد میشه. مگه اونا رحم میکنن به ما؟ اصلا قاعده منده که تو قرارداد اجارت میرسه باید زیاد بشه. ما الان یه درگیری که داریم که همسایه بالایی و پایینی ما ارزان‌تر از ما هن. خب یعنی من دیگه نمیفهمم، خونه ما تازه رنگم نشده بوده، آقا من چرا باید گرونتر بدم به اونا؟ ولی یارو میاد امسال و میاد گرونتر هم میده، میگه آقا نمیخوای پشت، بعد من پشتم بعد بره ارزونتر بده. ولی این بازی کثیف اونرشیپه. یعنی اونرهایی هستن که ضرر میکنن وحشتناک و مجبور میشن دان سایزینگ انجام بدن. من مثلا پدر یکی از دوستام سر همین ماجرای کرونا سکته کرد، یه ماجرای بیرونی، سر چیزی سر که کارمندش رو اخراج کرد، مثلا کارمنده رفت و گفت آقا من اینطوری شدم و اینا و مثلا الان مثلا میخوام این کارو بکنم، انقدر پول لازم داشتم نتونستم بکنم. بابا یارو سکته کرد. آقا بیخیال، این بهای کارآفرینی توی این فضای نبوده و نیست و نخواهد بود. از طرف هم یه سری آدم بسیار پولدار میشن. من دقیقاً بازی که کرونا شد، اینجا رو بگم تمامش کنم این روزباکسو، چون اونجا خیلی جذابه. روزباکسو با روز اپ و ما هی رفتیم باهاش سرمایه‌گذار پیدا کردیم، اینا دیدم نمیشه. خورد به قطعی اینترنت آبان دیگه، یه بهونه شد و اینا، ما شاتدان کردیم، تموم شد. شاتدان کردیم و خاموش کردیم، گوشیم کنار، خسته دیگه دیوونه شدیم. نفع هم خستگی مالی داشتیم، کلی بدهی و پول و اینا جابجا کرده بودیم، هم کلی پول نگرفته بودیم نمیتونستیم بگیریم، هم یه عالم چیزای دیگه خرج کرده بودیم، اپ ساخته بودیم فلان. کسی هم نمیدونست پشت این اپ دو تا پسرن. جواب مثلا آدم‌ها رو تو اینستاگرام میدادیم به عنوان مثلا مژگان و منیژه و اینا فلان، و خیلی هم آدم‌ها اعتماد داشتن، دوستامون داشتن اینا. خدای سوء استفاده هم نکردیم. این فضای رفت به سمت اینکه این اتفاق بیفته. ما با یکی از این سرمایه‌گذارا که کارش واردات بود، یکیشون که کلا جمع کرد از ایران رفت، گفت من دیگه تو ایران سرمایه‌گذاری نمی‌کنم، تازگی‌ها برگشته. یکیشون گفتش که من اینو بفروشیم به من، بیخیالشین. ما رفتیم پیج اینستاگرام روزباکس رو فروختیم به این، بقیه چیزاش هم شاتدان کردیم همه رو. اونم پیج رو اسمش رو عوض کرد، اسم پسرش رو گذاشت روش و یه سری کارهای کثیف و اینا کرد و کلا هم بستش، تموم شد. اینجا دوباره در مشورت با یه دوستی گفت به من ببین علیرضا تو 1000 بار دیگه هم بری همین مسیر رو طی می‌کنی، همین چیزی که شما میگی، بیا برو مثلا آدم بشین یه جا ببین یه آدمی که داره کار واقعی میکنه چه شکلیه، یکی از دیگه 10 تا کارمند نداره 100 تا کارمند داره چه شکلیه، دغدغه‌های تو رو داره یا نه. گفتم من برم فلان 20 سال اینا، برو بابا. خلاص متقاعد شدم برم مصاحبه. رفتم مصاحبه چند جای مختلف و اینا، مثلا از اسنپ باکس و نمیدونم اسنپ و دیجیکالا دیوار فلان تا صنعتایی که یکم دورتر بودن و من موقع خیلی علاقه‌مند شدم به مالی، قبل از اصلا جریان‌های بورس و اینا هم بود، یعنی من مالی رو خیلی دوست داشتم و اینا. فیروزه و کیان و شرکت‌های مالی این تیپی هم رفته بودم و اینا. خیلی فیروزه رو دوست داشتم برم به خاطر آدماش، تعریف آدما رو شنیده بودم، دوست داشتم پیش اونا باشم، ولیوهاشون هم با من خیلی سینک بود و شرکتایی که رفتم مصاحبه ولیوهای منو نه تنها نداشتن که براشون برعکس بود. زور زدم برم فیروزه و نشد. بالا پایین رزومم از 200 جای مختلف فرستادم. دیگه خلاصه در ناامیدی مطلق یکیشون به من زنگ زد از اچ آر، گفتش که آقا بیا ببینیم تو اینا. گفتم باش میام. خیلی خوشحال و خندون رفتم اونجا. مسئول اچ آرشون با من مصاحبه کرد، گفت چیکار کردی اینا، گفتم اینطوری. گفتش که
ببین راستشو بخوای ما یه شرکت بورسی بزرگیم و اینا، صندلیامون اصلا اول سال تعیین میشه، بودجهمون و اینا اول سال بسته میشه. الانم آذره و چیز نمیتونیم بکنیم، کسی جدید نمیتونیم بیاریم. تا هم که سن و سالی ازت گذشته و تجربه داری و اینا، ما نگه می‌داریم. حالا هر موقع که شما فهم اصلا تو کی 20 نفر مختلف رزومتو بر من فرستادن گفتن این به درد شما میخوره، چرا اصرار کردی بیای اینجا اینا؟ گفتم آنداش میگفت اینا، گفت کارآموزم که نمیتونی بیای و اینا. گفتم کارآموز میام. گفت چی؟ کارآموز میای؟ گفتم آره کارآموز میام و اینا. گفت باشه بیا اگه میخوای کارآموزی بیا اینو. 3 ماه کارآموزی. من رفتم 3 ماه کارآموزی کردم توی اوج دوره مثلا بدبختی بدهی و فلان و اینا، بستن و فلان، و به علاوه یالا مسئله شخصی به درد نخور. کارآموزی اونجا تموم شد، وارد دوره کاریم شدم، همزمان از دانشگاه اخراج شدم، دانشگاه تهران. بعد ام بی ای هم تموم کردم و چیکار کردی اخراج شدی؟ نرفتم. ام بی ای تموم کردم، مدرکشو نگرفتم، دی بی ای رو شروع کردم، وسط دی بی ای بودم، رفتم فیروزه اول شدم وی سی، کارشناس وی سی. بعد یکم جلوتر هم کارشناس وی سی بودم، هم به عنوان نماینده هیئت مدیره رفتم توی یکی از بیزنس هاشون به اسم تازه‌بار که لاجستیک بود. و کی بهتر از من برای رفتن به اونجا که تازه‌بار رو یکم کلا سر و سامون دادم و اینجا یه چیزای جدیدی یاد گرفتم، مثلا کورپوریت گاورننس یاد گرفتم. دیدم که نه، اون چیزی که من فکر می‌کردم اشتباهه. مثلا رول مدیر عاملی رو من اول به خودم اساین کردم، بعد به صورت کلی حذفش کردم. بعد از اینکه من رفتم سربازی، بعد از این دقیقاً فاز من وارد سربازی شدم، مدیر عامل نداشتن و دیگه ندارن. خب این تصمیم کلا عوض شد. یه تجربه جدید و هیجان انگیزی بود برای من و دیدن آدم‌های جدید. دایره آدم‌ها خیلی کوچیک شده بود. وقتی راهنما کلا به سمت کوچیک شدن حرکت کرده بود و بخشم تموم شد، من آدم‌های جدید خفن کم میشناختم، کسی هم کلا نداشتم و همش درگیر چیزای مسخره شده بودم که نه اصلا حال به هم زن شده بود و تکراری. یعنی شکست برای من مثلا اینطوری مثل قرص جوشان شده بود. خب یکم قلقل می‌کرد و اینا، ولی مثلا بودم که خب تموم شد دیگه، تموم. فیروزه من این فرصت رو داد که با یه عالمه آدم جدید در ارتباط قرار بگیرم، هم کسایی که برای بیزنس کردن اومده بودن پیش چیز سرمایه جذب کنن، هم آدمای داخلیش، آدمایی که باش ارتباط پارتنرشیپی داشتن و فوق العاده تجربه جذاب و هیجان انگیزی بود. و من یکم نشستم رو زمین، فهمیدم آقا ساستین کردن خودش خیلی کار سختیه. اتفاقا من شروع کننده خوبی ام ولی ادامه دهنده خوبی نیستم و یاد گرفتم که چجوری باید اینو بسازمش. دقیقاً منم همینم. منم شروع کننده خیلی خوبی ام ولی افتضاح تو ادامه. دقیقاً. روی پروژه‌ای هم کار کردم که خیلی دوستشون داشتم، همکار و مدیر و اینا خیلی خوبی هم داشتم و اینا، که مسعود حمیدزاده مثلا الان شده مدیر پرنیشا، رادمان بود اونجا و هست مدیر من بود و خیلی چیزا مثلا من از ایشون یاد گرفتم. و یه قسمتی از من که اصلا خاموش بود روشن شد، اونم این بود که آقا من یه دید لاجیکال مثلا ریاضی مثلا فلان مالی و اینا دارم، ضعیفم هست ولی یک کم بعد قوی بشه، چون این همونیه که منو تو بیزنس‌ها میزنه زمین. هی و چیزای دیگه مثلا کورپوریتی مشخص که آقای شرکت چجوری صبح آدماش میان، شب چجوری میرن، چیکار میکنن و اینا، چجوری گزارش میدن، چجوری پرزنتیشن آماده میکنن، همه‌شو میدونستم ولی پازلر رو کنار هم دیگه نچیده بودم برای خودم. چرا؟ چون کیس استادی موفقیت برای من اشتباه تعریف شده بود، همش تو فضاهای گوگلی و گوگلی مگولی که به قول خودت پولش داره از یه جای دیگه میاد که اصلا ما درگیرش نبودیم در واقع اتفاق افتاده بود. من اونو کرده بودم رول مدل خودم برای ساختن شرکت و هی شرکت مثلا هی می‌خوردن، هی شرکت هی می‌خوردن. به علاوه اینکه کمک کرد بدهیام هم یکم صاف شه، خیالم راحت شه. از دانشگاه هم هر کاری کردم نتونستم چیز کنم، اخراج شدم. با دیپلم رفتم سربازی مهر 98 آره دیگه فکر کنم اگه اشتباه نکنم 99 ببخشید مهر 99. سربازی برای من نقطه عطف زندگیمه تا به امروز و بسیار هیجان انگیز. با همه تصوراتی که داشتم فرق می‌کرد، با همه شنیده هام فرق می‌کرد و سنم بالا بود اونجا. من رفتم سربازی، یه ماه رفتم تو کویر آموزشی، بعد برگشتم رفتم رو برجک، از برجک اومدم پایین شدم سرباز دفتری، از دفتری شدم سرباز یه بدنسازی، بعد از بدنسازی شدم سرباز استخر و بعدش هم تموم شد سربازی. یعنی تصمیم گرفتم با خودم هر 3 ماه به طرز ملموسی اوضاع سربازیمو بهتر کنم و این کار کردم و
دیتیلش خیلی زیاده. چیزی که اونجا خیلی خوب یاد گرفتم و بهش احترام تونستم بذارم، زورکی، این بود که باید به تفاوت آدم‌ها و زندگی کردن با آدم‌های دایورس احترام بذاری. و دایورس بودن آدم‌ها، حالا آموزشی که واقعا همه از هر جای مختلف ایران و فلان و بیسار، توی دوره یگان هم آدم‌های متعدد، یکی تعویض روغنی داره، یکیش نمیدونم فلان، یکی باغبونه، یکی توی شرکت دیجیتال مارکتینگ کار میکنه، یکی باباش پول داره اصلا کار نمیکنه. بعد تو میری توی فضای بسته، تمام وابستگیات هم میذاری بیرون. حالا من مثالش یکم شاید باب میل پادکستی نباشه، به دوستام همیشه میگم و اینا، میگم ببین تو مثلا لباس زیرت هم بعد لباسی که سربازی بهت میده بپوشی، یعنی همه چیزا رو باید کات کنی. و این تو مغزت سخت این قسمتش. مثلا من نبودن گوگل رو توی آموزشی حس کردم که یه چیزی میخوام سرچ کنم و نمیتونم، و زنگ میزدم به دوستام میگفتم میشه تو گوگل اینو سرچ کنیم ببینیم چی میاره. شب مثلا یه 2 ساعت برای زمان مثلا تماس، مثلا این تو مغز من میپلکید که آقا این چرا من وابستم به این سیستمه، چرا من دارم همه کارا مثلا با ماشین حساب انجام میدم. که خوب و بعدشو نمیخوام قضاوت کنم، ولی آدم 2000ش میفته بالاخره. زندگی کردن با آدمای متعددی که دنیاهای مختلف دارن بهم یه دیدی داد که خیلی به عنوان نقطه عطف زندگی میتونم در نظرش بگیرم، و بهم آرامش اینو داد که ببین تو با احترام گذاشتن، با ادب کردن و با کنترل کردن، که حالا یه قسمتش هم به خاطر سن من بود نسبت به بقیه که همه 80 و 81 بودن، هم خدمتای من که کرونا زده بود با دیپلم اومده بودن همشون سربازی، با این 2-3 تا ابزار ساده و با مذاکره تو میتونی یه مسئله بسیار بزرگ تو زندگی یک پسر که سربازیه و یک چیز مثلا واقعا غیر قابل مذاکره است برای هر کسی، اینو به طرز ملموسی هی بهتر و بهتر و بهتر کنی. مثلا اونجا من پتانسیلی 10 بار میتونستم مثلا بازداشت بشم، بازداشت نظامی توی سربازی، و نشدم به خاطر اینکه خودم کنترل کردم، یا تونستم ادب کنم یه نفریو و اون آدم بره فرداش بیاد معذرت خواهی کنه، بگه من رفتارم تون بود، منتظر بودم تو بزنی زیر گوشم و بزنم تو رو دهنتو سرویس کنم و خودم مثلا بیام بیرون اصلا، و تبعید شم به خاطر این. یا مثلا چیزای مختلف انقدر زیاد که یادگیریش انقدر بزرگ و عجیب بوده. من اینو بعدش توی کار بعدیم شروع کردم اضافه کردن و انجام دادن. سربازیم که شروع شد، من از فیروزه اومدم بیرون، باز دیدم که همون حالت بخچه شده. من یه تایم بیکاری دارم که نه کسی منو میپذیره نه میتونم کاری بکنم. گفتم خب چیکار کنم چیکار نکنم. این دفعه هم شروع کردم پروژه زدن رو شروع کردم، باز دوباره با همون تفکر، ولی اون دفعه قبلی رو که فروختیم سودآور بود و فروختیم. اینجا ما اشتباهمون این بود، ما فروختیم و دادیم رفت و پروژه هاشم آروم آروم هی رفت و خاموش شد، چون آدم هم استفادهشو کرد و دمش هم گرم، خیلی اتفاق خوبی افتاد. اعتبارشو ما آورده بودیم، یعنی مشتری جدید بهش اضافه نشد خیلی. این دفعه من همه اون چیزا رو داشتم، میدونستم این بعد پول در بیاره، میدونستم قرار نیست من توش این دفعه کاری بکنم، و استارت یه استودیویی خورد به اسم وانا استودیو، که وانا هم در واقع این دفعه چون من همه دوستام علیرضان و علیرضا به خودم جذب میکنم، اگه شنونده ها کسی علیرضا هست بیاد حتما بگه بهم. این دفعه we are not علیرضا بود این وانا. کسی هم فکر کنم زیاد نمیدونه اینو، به کسی هم نگید، ولی به معنی خواستن سریع هم بود، چون این وانا با یه 2 تا ان یکم دوره، ولی یکم یه دونه ان کمتر داره، حس چیز میده، با دبلیو هم نوشته میشه. وانا رو شروع کردیم. این دفعه من شروع کردم همه کارا رو از طریق آدمای دیگه انجام دادن، با آزمون و خطاهای زیاد. دوست آشنا رو درگیر کردم، برندهای مختلفی که این دفعه میشناختم آوردم، شروع کردم سرویس‌های مارکتینگی، برندینگی، دیولپمنت و پروداکت و کانتنت دادن. چیزایی که اول از همه خیلی تمرکز روی این داشتم که اینا کوچیک باشن، کلاینت‌های خاص باشن، خیلی خلاقانه باشه. مثلا من تو اسم گذاری خیلی خوبم. خب شنیدم این توی چیز مستر هانتر داشتی میگفتی، من خدای این کارم. بگو اگه اسم ترایب داری بگو. اگه داشتم بهش فکر می‌کردم انتخابم اگه کردیم از هزینه‌شو پرداخت می‌کنیم. حتما اتفاقا داشتم بهش فکر می‌کردم، به حتما میگم پیشنهادم، ولی
همه کارهای من یه اسم جذاب درایوش کرده به جلو، خیلی اسم کمکش کرده. حتی مدل MVP من اسم مخصوص خودش داشته، اصلا من بدون اسم نمیتونم کار کنم. آره دیگه، یه هویتی میده به خودم، چندین کانسپتی که با هم راجعش حرف میزنی. دقیقاً به خودم مثلا. و یه سری چیزا تو من تشدید و تقویت شد، یه سری چیزا شاتدان شد. طمع کارآفرینی و استارتاپ برام شاتدان شد. مثلا کلمه استارتاپ میشنم پنیک میکنم. یعنی که میگه استارتاپ، میگم ای بابا دوباره اینم از اول مسیر داره حرکت میکنه، این جالیش نیست. بی احترامی نیستا، میدونی انقدر انگار مثلا تو رفتی تو صنعت مالی داری کار میکنی، بعد میگی سود و زیان این شرکت چیه؟ آخه ببین، ما اتفاقی که برامون افتاد این بود که ما با استوری و داستان‌های سیلیکون ولی اومدیم توی ایران. تو ایران داری بیزینس سروایوال مود درست میکنی، اونجا تو داری میری یه چیزی ببینید میشه یا نمیشه. این فرق داره با اینجا. من برخوردنم با این آدمای بازاری خیلی. تو فکر کن کاری که تو سیلیکون ولی مثلا فکر کن تو اینجا می‌خواستی کاری که اونجا دارن میکنن. ما حالا الان داریم راجع به اوبر و اینا صحبت می‌کنیم. این چقدر مثلا سافت ورهای کوچولو کمپانی کوچولو باحال هست اونجا که اصلا نمیتونن تو ایران به وجود بیان. مثلا هدفون، مثلا وینامپ یا رو ساخته اونجا، میدونی؟ ولی نمیتونی اینجا همچین کارایی بکنی. آدم بازاری‌ها به نظرم این دیده رو به من دادن. مثلا یکیشون یه بار به من گفتش که ببین این چیزایی که بلدی بذار کنار، برو بپر رو شونه یه آدم گنده، یه غول، خب که هم جلوی چشش نباشی که بخورتت، هم استفاده کنی از این شاخکاش بگیرش. اینطوری هر جا هم تکونت داد انداختت پایین، تو به جای بهتری هستی از اینی که الان هستی و میتونستی باشی. من به این توصیه عمل کردم، گوش کردم. خب این کجا درسش میدن؟ کجا یادش میدن؟ کجای دنیا جز اینجا کاربرد داره اصلا؟ هیچ جا. یا این دوستم وقتی داشتم من میرفتم فیروزه، بهم گفتش که ببین دوره‌ای که تو ازش اومدی و شنیدیش که آدما بدون ارتباط نه به معنی ارتباط بد، ارتباط خوب، ارتباطی که من دارم براش میجنگم، هزینه میکنم، اصلا عاشقشم، همه کاری که میکنم ارتباطه. آدما به خاطر ارتباط و با پول فقط میتونن موفق بشن. این کلیشه، این که یه نفر توی پارکینگ خونه مامانش اینا نمیدونم اومده این کار کرده، ترکونده، اینطوری شده، این اصلا افسانه بوده، هست و خواهد بود. این شعاف اون ماجراست، چه ایران چه جای دیگه. تو ایران که اصلا نمیشه افسانه‌ش هم نشه تعریف کرد. تو افسانه‌شو بگی همه میخندن بهت. تو ایران همه چیزا مثلا جنگ بوده، رستم دهن اون یکی سرویس کرده، این ایتریشن بعدی مثلا این دهن اصلا همش در حال جنگ بوده همه چی. ولی نوع ساختار کشور امریکا به خاطر کپیتالیسم و امریکن دریم، ببین مثلا دلیل داره فورد و اینا هم همه اونجان دیگه، تسلا هم اونجاست، فورد، یعنی حتی کمپانی قدیمی ها، کوکاکولا، اینا هیچ جای دیگه نمیتونه اتفاق بیفته. میدونی؟ یعنی ببین اونجا این مدل وجود داره، اونجا به نظر من انقدرم دور از این داستانا نیست. ولی خب دنیا یه مقداری الان به یه سمت دیگه هم رفته. آره ببین مثلا کپیتالو ایرانی‌ها انکار میکنن، میدونی قصه هر یه تیکش میشنون. بعد اصلا ساکسس استوری آدم ها وقتی اتفاق میفته، تو بعد بری ببینی یارو کجا دهنش سرویس شده که این ساکسس اتفاق افتاده، نه که ساکسس رو برداری بری دنبال مستاقاش بگردی تو زندگی آدمه. مثلا من الان میگم که مثلا سهیل علوی موفق شده چرا؟ چون تو خونهشون مثلا پر از درختای کاکتوس بوده و مثلا موهاش مشکی رنگه و این چون مثلا هدفونش اینطوری موفق شده. و این غلطه. ببین بر من الان اینطوری انقدر دور و مثلا اگزاجوره نیست. اون چیزی که دارم بهت میگم مثلا اینطوریه که میگم سهیل علوی موفق شد چون هر روز با ذوق و شوق صبح ساعت 6 از خواب بیدار میشد. انگار درسته ولی در واقع غلطه. چیز داره، کورولیشن شاید بعضیشون داشته باشه ولی کازیشن ندارن. مثلا اون مثال معروف بستنیه، نمیدونم شنیدی یا نه، که میگه تو تابستون مصرف بستنی میره بالا، خودکشی هم میره بالا، پس آنگاه هر چقدر مصرف بستنی بره بالا خودکشی هم زیاد میشه. نه ببخشید، غرق شدن تو آب زیاد میشه. غرق شدن بود اصلا اون مثال. این کازیشن نداره. خودکشی چی باشه؟ غرق شدن به خاطر گرما داره زیاد میشه، چون گرما داره زیاد میشه، بستنی آدم به خاطر اون میخرن. این دو تا کورلیتن به گرما. این مثال توی کار ما خیلی هست، انقدر هست که ریفرنس علمی چاپ شده نمیدونم پیتر دراکر اصلا با پول بابات هم رسیدی دمت گرم، بدون پول بابات هم رسیدی دمت گرم، اصلا هر جور رسیدی دمت گرم، اصلا هر جور رسیدی دمت گرم. اصلا بحث این که حالا پول بابات یا ای ما پول نداریم برو فاز ویکتیم ورد چیکار کنم؟ اصلا مسخره بازیه.
میدونی من همین فیک بودن است. اصلا پول داری کارم نمی‌کنی دمت گرم. آره والا. با من یکی از دوستان بهم میگم یه جمله به من گفت من نابود شدم. نابود. نشسته بودیم و بعد دیر پا میشد و نمیدونم بیزی بود ولی همش تو حالت مثلا ورزش میکرد و میرفت اینور اونور و اینا. باش گفتم اسمش هم سهیل بود. گفتم داداش تو چرا کار نمی‌کنی؟ مثلا داشتم مثلا تیکه مینداختم مسخره‌اش هم می‌خواستم بکنم و گفتش که داشت من وقت نمی‌کنم کار کنم. و من یه دقیقه اومدم به این تیکه بندازم و بخندم، یهو وارد این بحث سنگین این که چقدر این حرف دیپه آجی، یارو وقت نمیکنه بره کار کنه، میدونی؟ و اینجوری که ای بابا دمت گرم، راست میگی. اصلا خیلی خوشم اومد اصلا، میدونی؟ اصلا به اون قضیه از اون زاویه نمیتونستم به قضیه نگاه کنم که تو وقت نمیکنی بری کار کنی، میدونی؟ داره هر کاری که دوست داره دیگه الان داره میکنه دیگه. و اونم دمش گرم. اصلا هیچ گلوریفای کردنی من تو این قضیه نمیبینم. من کرم خودته، میدونی؟ من راجع به کرم‌های خودمان داریم صحبت می‌کنیم. نه دنبال اینم که بگم استارتاپ باله، نه اینکه مثلا بریم استارتاپ بزنیم، نه اینکه خیلی موفقیتش جذابه، ولی دارم راجع به اینکه کرممون رو چجوری پتانسیلش آزاد کنیم حرف میزنم. میفهمم. به نظرم بهونه بوده اون کلمه، چیزی دیگه هم نمیتونست جاشو پر کنه. یه زمانی هم بیزینس کردن اون بود، یه زمانی هم مثلا چه میدونم بازرگانی زدن اون بود. هی میریم عقب چیزا. ولی تو داری راجع به یه تایپ، یه کاراکتر، یه جانوری داری صحبت می‌کنی، داری راجع به یه احساس و یه حسی صحبت می‌کنی. و این هم آدم خشک پولدار و اینا 10 سال هیچ وقت اون نبوده که. نه نبوده. این خیلی فضای جالبی بود برای من. دوباره شروع کردم سرویس دادن. از خلاقیتم دیدم که من نمیتونم در کال بوده استودیو کارمو پیش ببرم. من باید به عنوان ایجنسی کار کنم، یعنی پروژه برای من مهم نباشه، کلاینت مهم باشه، همون چیزی که واقعا برای خودم در نهایت مهمه. شروع کردم کلاینت کیرینگ انجام دادن و از کلاینت ها پروژه در آوردن و پارتنر استراتژیکشون بودن به معنی قسمت دیجیتال. چرا مهمه؟ چرا جذابه؟ بخاطر اینکه من یه سری سابقه دارم تو این کاری که قبلا کردم که باشون ارتباط و تراسته ساخته شده، به علاوه اینکه اینا بغچه دیدن، کارهای دیگه منو دیدن و دوست دارن که شبیه اونا باشه و واقعا هم خیلیاش هست. همین الان امضای خیلی از اونا شبیه همون آدمه، شبیه همون کار است. فقط این دفعه چیزی که وجود داره این که در موردش پول هست، مسئولیت بین ما و اون شیره و من ماکسیموم افورتمو برای اینکه این دیتا بین اینا بچرخه دارم میذارم. یعنی اگه یه تجربه موفقی تو یکی از این کلاینت‌ها اتفاق میفته، این میاد میچرخه تو بقیه. اگه اشتباه تو یکیشون اتفاق میفته، جلوگیری میشه از تکرارش تو بقیه. و فکرم کلا روی بزرگ کردنش به معنی اینه که تعداد زیادی شغل ازش ایجاد بشه. و چیزی که من خواستم بگم یادم رفت اینه که من خیلی با کلمه ها فکر میکنم و خیلی کلمه ها بار دارن برای من و تو طول زمانم خیلی باشون کلنجا رفتم. مثلا کلمه به اسم ویژن برای من وجود نداره و هر بار یه در مورد ویژنی صحبت کردم با کله خوردم زمین. هم اعتماد به نفسم از دست دادم، هم ضرر زیان کردم، هم بقیه که بهشون اون ویژن رو فروخته بودم اومدن اینطوری انگشت اتهام به سمتم گرفتن، هم اصلا نشدنیه، هم اصلا تو اگه به 90% هم برسی کسی نمیفهمه که رسیدی به چی و همه یه عالم دلیل دیگه. فکر کنم کسی ویژن رو یه بار نوشته باشه رو کاغذ بعدش میفهمه که یعنی نه میشنم همینطور و چیزای این شکلی. مثلا استراتژی به نظر من کلمه اشتباهه. مثلا بیزنس ها اومده روز اول کاریشه میگه استراتژی مثلا فعالیت من در فلان چیز باید چی باشه. استراتژی کلمه جنگیه. استراتژی وقتی معنی پیدا میکنه که تو میتونی یه عالمه کار بکنی، به خیلیاشون میگی نه. استراتژی وقتی که تو 200 تا رقیب داری و رقیبشونی. شاید تو توی کلمه گم شدی. پس آره گیر میکنم به کلمه. خودت گفتی با کلمه خیلی بازی میکنی، چون استراتژی بیشتر راجع به تاکتیکه. من اصلا میگم هاو، چه جوری، روش. آره این من در این حد، یعنی من خیلی آدم چیزی نیستم. آخه میدونی کلمه انقدر بزرگه آدم میارتشون بالا میذاره. خب اشتباه میکنن. من خودم قفل کلمه خیلی نیستم. هستن ملت‌ها، یعنی مثلا من تو شرکت خیلی بعضی جمله‌ها رو میگم، مثلا پارتنرم بهم میگه حواست باشه کلمه‌ها معنی دارن و یا اینو میگی یا منظورش اینه، ولی من اینطوری هم که دیگه باید انقدر با هم دیگه کار بکنیم، پینگ پونگ بکنیم دیگه بفهمی یارو داره چی میگه دیگه، انقدر نباید بری تو بازی کلمه‌ها. یه دونه از این
چیزا. یعنی برای من یکم ببخشید ولی برای من از هوش و ذکاوت یارو کم میشه اگه اینقدر تو کلمات داری حساب باز می‌کنی. نه من گیر میکنم بهش، سوال باش فکر میکنم. با تو رو منظورم نبود، با تو شرکت خودمون داشتم. بعد میگم دلیلش هم این نیست که مثلا بگم کلمه بده بعد با یارو جدال کنم سر اینکه کلمه بده بعد ولش کنم بره به امان خدا، بگم خب ببین من ثابت کردم به تو که کلمه‌ای که داری استفاده می‌کنی بده. من مثلا به جای ویژن یه قصه دارم که بفروشمش الان. قصه هم اینه که آدما باید دریمز داشته باشن، رویاها، و تمام تلاششون رو رویاها بکنن. یه شب خواب یکیشو میبینن دیگه، بالاخره دو تاش هم ممکن نبینن. هم تو کسب و کار معنی میده، هم تو زندگی شخصی من معنی میده. ببین مثلا ای طرف هم اصلا تو نمیتونی یه دونه ویژن داشته باشی که همه اون چیزایی که میخوای بهش برسی. مثلا من میخوام که شرکتی بسازم، یکی از رویاهام اینه که بعد از اینکه من مردم زنده بمونه و خودشو باز تولید کنه، یعنی مکانیزم این باشه و به عمر من محدود نشه، به 100 سالگیش محدود نشه. کبریت توکلی اولین شرکتی بود که 100 ساله شد. خنده داره میدونی، ولی مثلا چاقو مورا یه شرکت سوئدیه که فکر کنم 800 سالشه الان. در نمیدونم چی شرکت درسازی چینی 1800 سالشه. دین عوض شده روش، میدونی مثلا اینطوری اون شرکت باقی مونده. مثلا این یه رویاه برای من. یه رویا من مثلا من توی تولدم بود و اینا 26 رو فوت کردم. اونجا مثلا رویام نه آرزو نه هیچ چیز دیگه، رویا ایتس رویا همین. این بود که سال دیگه موقع 27 سالگی من 260 نفر شغل ایجاد کرده باشم. رویاست دیگه، یا میشه یا نمیشه دیگه، یا خوابشو میبینم یا نمیبینم. حتی میتونه بد باشه و تو خواب بپری بگی خب چی نشده، ببین تو هنوز هم آدم سابقی، برو انجامش بده، هر کاری دیگه، برو هم زندگی عادی تو بکن. اپورتونتی به تو میده. یا مثلا همین روش، مثلا آدم میاد میگه خب آقا شما استراتژی، من تو کارم دارم مثال میزنم بهت، میگه استراتژی شما برای رسیدن مثلا به این چیز چیه؟ مثلا استراتژی این کار چیه؟ میگم آقا مگه من میام از شما بپرسم این مثلا انباری که داری یا اون کارخونه که داری روش کار کردنش چجوریه؟ خب تو چه پوزیشنی داره ازت نمیپرسه؟ رفیقته یا رفتی با سرمایه‌گذار داری صحبت می‌کنی؟ نه یه کلاینت منه، مثلا پروژه شما من بده. میگم استراتژی اصلا کلمه چیه؟ به من توضیح بده. من چی الان به تو بگم؟ تو هدف تو بعد من به این شکلی که میگم توضیح بدی. ولی باید یه چیزی حواست باشه، تو به خاطر رفتن یه مسیرایی به یه بلوغی رسیدی که اون ندارتش احتمالاً یا فرق می‌کنه. اصلا آرگوئبله. حالا آرگوئبلی که داره تو یه سوال رگولار میپرسه، یه سوالی که کامنه، یه سوالی که دارن تو سوسایتی میپرسن و تو میخوای یهو اتک کنی بهش بگی من معنی اینو چیه. مثل میمونه که من به تو بگم آقا مثلا داری اینجا کفشاتو در میاری، کفشات چی باید درارم؟ مثلا میدونی یهو از یه در دیگه داری وارد بازی میشی. بعد انگار مثلا میخوای یهو 5 سال تجربیات تو یهو به یارو پول بزنی بگیری. آره و من میفهمم و تو نمیفهمی. میفهمم چی یه جوری اینطوری سفت نیست. آره میفهمم. ولی کلمه‌ها با من بازی میکنه. یه بارم یه جمله‌ای بگم خیلی کمک کننده است. همین مدیرم که داشتم در موردش حرف می‌زدم تو فیروزه رادمان، یه بار یه چیز باحالی به من گفت، من خیلی تو ذهنم هک شد. باز به کلمه‌ها ربط داره، وقتی که کلمه‌ها واقعا خیلی خفنن. گفتش که هر جایی که روی موضوعی دامیننته کلمه تولید میکنه. مثلا آمریکا و زبان انگلیسی روی مثلا موضوع مالی دامیننته. مثلا سرمایه گذاری به انگلیسی چی میشه؟ اینوستمنت. در واقع تو اون ادبیات بانکی میشه فایننسینگ، چون روش های مختلفه. یکیش اینوستمنته. بعد دوباره مثلا فایننسینگ به فارسی چی میشه؟ میشه مثلا مالیگری. کلمه باید بسازی براش. میبینی کلا ما اینور 10 تا کلمه داریم، اونور 500 تا کلمه داریم. نمیشه اینا رو ترجمه کرد با اینا. بعد کلمه بسازیم براشون. چرا؟ چون اینجا مهدش بوده. واسه همینم کسی مالی نمیتونه فارسی بخونه. اینوستمنت اصلا کلمه مالی نیست. اینوستمنت سرمایه گذاری میتونه در حوزه انرژی باشه. انرژی تو بده، زمان تو بده. فایننسینگ یعنی کلمه‌ای که با پول داره بیاد. یا مثلا پول نقد چی میشه؟ میشه مانی یا میشه کش. حالا کش رو به فارسی نمیتونی ترجمه کنی. نه که نشه دو تا کلمه مثلا. بعد ما کشی داریم که نقد نیست. ولی خب کشه. ولی اینا بعضیشون معنای کلمه است. میدونی یعنی شاید طوری که داره توی اجتماع استفاده میشه اون معنی رو نده. میدونی چی میگم؟ و برعکسش هستا. مثلا چه میدونم تو برو به یه نفر بگو شعر فارسی رو ترجمه کن به انگلیسی، بیچاره میشه یارو. به و با و بو داریم ما توی چیز. یا مثلا وسط شعر یه کلمه به کار برده، اصلا گریهش در میاد.
ببین مثلا با 20 تا کلمه ساده یه چیزی ساخته یارو که تو مغزت سوت میکشه، که هیچ قافیه و ریتم و فلان داره که هیچ، معنا داره که هیچ، تفسیر داره که هیچ. بعد تو چجوری می‌خوای ترجمه کنی؟ اصلا دیدی من داشتم یه تحلیل چیز می‌دیدم، آهنگ هیت محسن نگانه هم دیدین یا نه؟ بهت قول میدم. نه من ایرانی خیلی گوش نمی‌کنم اینطوری. این چون ویدیو یک ایران توی یوتیوب فکر کنم 30 میلیون بار دیده شده یه همچین چیزی. یه نفری داشت اینو تحلیل میکرد که این چرا یه ویدیو هیت شده. بعد توی ویدیو اینو کوچیک کرده و گوشه بود گوشه‌ای، من دیدم زیرنویس انگلیسی داره ویدیو. بعد رفتم ویدیو رو باز کردم با زیرنویس انگلیسی، شعر محسن نگانه رو به انگلیسی داشتم گوش میدادم و میگفت من داشتم میدیدم. معنیش به انگلیسی یه چیز خزعبلیه. خب مثلا میگه من به تو قول میدم با تو بمانم تو اگه رفتی فلان، میدونی، ولی به فارسی شاید مثلا یک کسی که مثلا پاپ گوش میده یا مثلا فن محسن نگانه است، این یکی از مثلا بهترین ترک های محسن نگانه باشه، یا مثلا خیلی خیلی زیاده. میبینی این اون قسمت لوکال کردن قضیه است. مثلا من یکی از مهمترین دغدغه‌هام با آدم‌ها اینه که بالاخره میشه یکی یه بیزنسی رو تو ایران بسازه، همینو ترجمه کنه انگلیسی کار بده، نمیشه. تو باید بری کانادا، خب ولو یه روز، خب ببینی آقا این آدمه مثلا چه میدونم هواشون همش ابریه، تو اینو میدونی اینجا نمیدونی. بعد رفتی مثلا چیزی ساختی فکر می‌کنی بی تاثیره ولی تاثیر داره، یا میدونی مثلا آدما اونجا شلن، تو اینو میدونی هیچ کی اینجا مثلا اینجا نیست، نمیدونی. ممکنه ببینی نه خیلی سفتن، ما شل بودیم. این است که اصلا تو شبو ندیدی فکر می‌کنی همش روزه، میدونی اصلا نمیتونی مقایسه کنی، حتی یعنی ابزارشو نداری برای مقایسه. واسه همینم جهان بینی اون چیزیه که آدما با مسافرت کردن فقط میتونن دستش بیارن و پرایسلسه. من ان شاءالله اگه این کارت پایان خدمتم بیاد. ولی شنیدن داستانت خیلی جذاب بود، شنیدن داستان قبل بغچت و اینکه چه اتفاقایی برات افتاد و به چه شوری رسیدی و حالا کاری که داری میکنی و اصلا تفاوت این کارهای خیلی مختلفش، به نظرم این که ایشالا تو این تولد 27 سالگی تو که جشن گرفتی به این آرزوهایی که داری برسید. ما رسما مرز 3 ساعت رو داریم رد میکنیم، یعنی فایل آپلودی که من بخوام بذارم توش از ایران رو باید ببرم کانادا. قصه دستیار رو می‌خواستم براتون بگم کوتاه. بگو. ما یکی از این پروژه‌مون روی باز دوره یکی از این ایدئولوژی‌ها و این خوابای مسخره من سوار شد و اینا، من این اعتقادو داشتم که به زودی اینترنت میشه براوزر، یعنی براوزر میشه اینترنت. چون خودم دیگه تقریبا چیزی رو دسکتاپم ندارم، خودم رول مدل بازی شدم و اینترنت خیلی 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 دیکتاتوریه. یعنی تو نمیتونی بری توی مثلا پروفایل لینکدین سهیل علوی یا علیرضا اسکندری بنویسی این آدم مدیر من بود، آدم بد اخلاقیه، آدم عوضیه. یا نمیتونی توی محصول دیجیکالا بری فوش بنویسی، یا نمیتونی روی فیلمی بری بنویسی که آقا این اصلا نظر کارگردانی اینطوریه. حتی نظر واقعی هم نمیتونی بدی. و کسایی که اونر وب تو ان، کسایی که واقعا دارن ازش پول در میارن، همین تک کمپانیایی که ما داریم در موردشون صحبت میکنیم، حتی خیلیشون صاحب مدیان. خب یعنی نه تنها این، حتی اون. و این دیکتاتوری رو به اینترنت آورده. من یکی از ایده‌هام اینه که این باید دموکراتایز بشه، آدما بتونن حرفشون رو تو اینترنت راحت بزنن و حرف آدما اتنتیکیت بشه. یعنی من اگه بیام مثلا روی سهیل علوی کامنتی بذارم، من باید مشخص باشم که درستم یا غلطم، حتی اگه اسمم مشخص نباشه. 5 نفر از دوستای من باید برن تایید کنن که من با سهیل علوی کار کردم و دارم این کامنت رو روش میذارم. و این یه فیدبک سیستمه. خب چون مستر هانتر رو داشتم اخیراً گوش میکردم، این جنسش این نیست که تو بری قور بزنی، ناله کنی، فوش بدی. جنسش اینه که آدم بره خودش اصلاح کنه، بفهمه کجای کارش اشتباهه، برگرده ردیف کنه. من اگه یه آدمیم که مثلا هر کی باهام صبح حرف میزنه فوش میدم بهش، ممکنه اینو بفهمم و آگاه باشم صرفا بهش. دستیار از اینجا در اومد. من یه چیزی داشتم که آقا این نیو تب کروم مدیاییه که من دارم همش بازش میکنم. چرا کسی این مدیا رو ندیده روش چیزی سوار کنه؟ گفتم حالا ببینیم چی میشه. یک قسمتی از پولمون رو الوکیت کردم به این، یه تیم کوچیک ساختم توی آفیس که هیچ کس هم نمی‌دونه چیکار میکنن. یه یو آی اولیه زدم که ویدیوش هم تو یوتیوب هست. من این کاراکتری هم دارم به اسم پروفسور اسکندری، هم دیدین یا نه؟ هم تو یوتیوب هست هم توی اینستاگرام.
به خاطر اینکه تحصیلات آکادمیکو مسخره کنم و بگم که اگه قرار بود اونجا چیزی یاد بگیرین میگرفتین، بیان جای دیگه یاد بگیرین. یه تلنگر کوچیک میتونه به تو یه عالمه چیز یاد بده. و دارم مثل محتوا کپی میکنم تا ببینم چی باید واقعا انجام بدم. من دارم کار دیتا رو انجام میدم. هیچ چیزیشو تقریبا خودم نمیسازم. من میفرستم ببینید، حتما دوستام نظرت هم بدونم. توی دستیار من اومدم یه کاری کردم، این که یه ایده رو دادم بیرون ببینم چی میشه. اینستال گرفتیم، چند تا مثلا بودن 60 70 تا، آدما عاشقش شدن. ورژن بعدی رو زدیم، شد 170 80 تا. یه توییت من کردم که توییت ترکوند در مورد دستیار که مثلا NFT کردیم توییتر و اینا، مثلا یکم قروفر و مسخره بازی اینا در آوردیم باهاش و اینا. و با توییت من فکر می‌کردم پر 500 تا آدم بگیریم، ولی با توییت 3000 تا یه جا گرفتیم، 3000 تا هم پشتش ارگانیک گرفتیم. و دستیار الان مثلا حدوداً 20 خورده‌ای ببخشید، آره اگه اشتباه نکنم 20 خورده هزار نفر. باید چکش بکنم، چون تمام این آرگومنتی هم که داری می‌کنی واسه خود یه پادکست، یعنی نصف این آرگومنتی که داری می‌کنی من اصلا دیگه نمی‌خوام، چون من واقعا باید یه ساعت دیگه بریم. و مثلا همین داستان وب 2 و این که الان اصلا تو دنیای الان براوزر هستیم یا نه، اینا الان همشون یه جورایی آرگوئبله، میدونی؟ یعنی به کار شما هم خیلی مرتبطه. یعنی ما الان همه حرفایی که زدیم تنها اشتراکش به نظر من چیزه، ریحون و بخچه بودنش. آره به ترایبش نرسیدیم که الان مثلا سیستم بلاک ما دقیقاً همون کاری که احتمالاً من حالا بعد اون رو برم کامل نگاه کنم، یعنی فکر می‌کنم یه کروم اکستنشنیه که میتونه دیفالت تبت باشه و بیشترین بلاک‌ها رو توش داشته باشه. این جزء کارهایی هم بود که فکر می‌کنم اگه اینه، یعنی اگه دقیقاً و تو اینترنتی وجود اومده بود، این اتفاقا جزء اولین کارا بود. اینترنت داشبورد یه چیزی بود که خیلی داشت اتفاق می‌افتاد. یاهو و آی گوگل. و هی هم نشد. و آفرین آی گوگل اصلا. آی گوگل چه بلایی سرش اومد واقعا مثلا می‌دونیم. و میگم اینو باید واقعا بذاریمش، چون توی یه قشنگ یه اپیزود دیگه کامل راجع به این داستان صحبت بکنیم. ولی این داستان بوقچت خب خیلی جالب بود دیگه، به خاطر اینکه یه مقداری هم یه گذشته ای از زمانی بود که هممون توی دوره‌ای بودیم و دوره خیلی باحالی بود. بله. دمت هم گرم علیرضا. دم شما گرم. خیلی حال کردیم، باهات صحبت کردیم. مرسی. و به من خیلی خوش گذشت مرور کردم این خاطره ها رو. آره اصلا مرورش یه حس عجیبی داره. یه آدمی حالش اینجوری که یه دوره‌ای بود چقدر حال میداد، میدونی؟ چون الان دیگه اونقدر الان خیلی وایستر شدی و خیلی برنامه‌هات هم جدی‌تره، ولی اون کله خریه رو نداری، اصلا حال نمیده. یعنی منم خودم الان اتفاق داره میفته. آره واقعا. و من سعی می‌کنم این کله خریه رو دراپ نکنم. بعد جای دیگه انجامش داد. خیلی بیزنس جدی شده. بعد یه بار این سوراخ پوله رو حل کنی، بعد حالا برو 10 تا دیگه بزن چیزو بده. به هر حال ببین داستان دیگه خودمونیم دیگه. ما الان باید سوراخ پول در آوردن رو حل کنیم، از این رت ریس بیایم بیرون. بعد دیگه کسی کاری بهت نره. برو ایلان ماسک رو توییتر رو بخر، الگوریتمش هم اوپن سورس کن. دمت گرم. قربونت.